شاید که گفتین قبول دارم به خیلی از اقوام ظلم شده، حقشون پایمال شده تو این چندین سالی که به هر حال اینا بودن، حقشون داده نشده. آقا الان یه کرد هموطنمون یا آذری هموطنمون یا یه بلوچ هموطنمون حق داره تو استان خودش لباس محلی بپوشه، به زبان محلی صحبت کنه، به زبان محلی خودشون تو درساشون کتابی داشته باشه و خیلی حق و حقوقی که ازشون گرفته شده من اینو قبول دارم. ولی من نظرم خودم میگم، من میگم که ما یک حکومتی که دادگاهش مستقل باشه، یک حکومتی که دموکراسی واقعی به معنای واقعی اجرا بشه، یک حکومت که مردمی باشه، دلسوز مردم باشه و در عین حال قدرت کامل نداشته باشه، یعنی قدرت واقعی دست مردم باشه که هر موقع راهش رو اشتباه رفت مردم بتونن بکشن پایین قبل از اینکه به دیکتاتوری حتی فکر بکنه یا به سمت دیکتاتوری بره. من نظرم اینه و امیدوارم که یک روزی به هر حال حکومتی داشته باشیم که به تمام اقوام ارزش و احترام قائل بشه، به حق و حقوقشون احترام قائل بشه، به کشورمون. و آرزوی من همینه جناب آقای عزیز. ممنونم که وقت دادین صحبت کنم. آقای جو شما صحبت داشتین، اگه مثل قبلش میکروفون زده بودید، من اگه صحبت بگید، من حالا عجله ندارم. نه خواهش می‌کنم. من فقط یه سوال داشتم از جناب دادیار، اینکه فدرالیسم که مد نظر احزاب ملیت هاست، این فدرالیسم قومیه، یعنی که مثلا یه فدرال درست بکنن، فدرال بلوچستان، یه فدرال کردستان، یا همچین چیزی مد نظره؟ نه به هیچ روی. فدرالی که ما پیشنهاد میکنیم فدرال ملی جغرافیاییه. بعضی جاها جغرافیاییه، بعضی جاها ملیه، ولی مفهوم ملی قومی نیست. یعنی ما مثلا در اصفهان، در شیراز، در خراسان، اینها بیشتر اداری هن. جغرافیایی هن. خودشون اداره میکنن، پارلمان های و مخصوص خودشونو دارن اگر چند تا فدرال باشن. فدرال هایی هم که اونا دیگه رو نامشون روشه، مثلا منطقه کردستان فدرال کردستانه برای همه جمعیت ایرانی که در کردستان زندگی میکنن. حکومت کردستان ایران مال کردها نیست، مال همه کسانی است که توی کردستان زندگی میکنن، دارای هر مذهبی هستند، دارای هر زبانی هستند، دارای هر فرهنگی هستند، اونجا زندگی میکنن. پارلمانشون هم پارلمان مخلوطه، پارلمان کردها نیست، پارلمان کردستانه، پارلمان بلوچستانه. حکومتش هم مخصوص بلوچ ها نیست. ممکنه رئیس حکومتش یک اصفهانی باشه در بلوچستان زندگی میکنه، مسئول پلیسش یک کرمانی باشه، مثلا معاون ادارش یه بلوچ باشه، معاون پارلمانش یا معاون حکومتش. رئیس آکادمی زبانش ممکنه یک بلوچ باشه. مثل آلمان، مثل هر جای دیگه. شما ایرانی هستید، این سرزمین مال ایرانه. بلوچستان مال بلوچ ها که نیست. بلوچستان جغرافیای ایرانه. ایران 1,648,000 کیلومتره. هر وجبش مال هر ایرانی، هر وجبش، وجب به وجب خاک بلوچستان. همونطور که من شریکم به همون صورت، نه یک ذره کمتر نه یک ذره بیشتر، مهران حق داره. همه خاک، هیچ کس هم اولاتر نیست. یعنی اگر من و مهران میریم توی اداره برای استخدام، مسئول نمیگیشون تو بلوچی، آقا تو دیپلم داری، اونم دیپلم داره، اون لیسانس داره، اینم لیسانس داره، آها این بلوچ اول این استخدام میکنه. نخیر، این خاک مال هر دوی ما، هر دوی ما
یکسان حقوق داریم. بعد جامعه حقوق بشریه. قبل از اون که اصلا قوانین ایران هم قوانین ایران دیگه نیستن، قوانین اصلشون حقوق بشریه. هر قانونی که با مواد سیگانه حقوق بشر مخالف باشه جز قوانین ایران قرار نمیگیره، مگر چیزای جغرافیایی مثلا منطقه‌ای مربوط به آب و هوا، نمیدونم فصلها، یه هم چیزهایی، روش‌های خاص شیوه اداری، ولی قوانین اساسیش حتما باید حقوق بشری باشه. ما اونقدر حقوق بشری هستیم در فدرال که اختلافات ما سر موازین قانونی خیلی کم میشه، خیلی کم، چون آقای قوانین مربوط به حقوق بشریه. بله، ببینید بفهم. شما تو بلوچستان یکی از حقوق بشر اینه که همونقدری که جنس‌های مخالف حق دارن با هم ازدواج کنن، خانواده تشکیل بدن، هم جنسگراها هم دگرباشان جنسی هم این حقو دارن از لحاظ حقوق بشر. خب دقیقاً شما اینو توی بلوچستان که مذهبی هستن یا بخشی از خراسان که مذهبی هستن، حالا محافظه‌کار شدید هستن، که در حد این که دخترشون و پسرشون دوست دختر دوست پسر هم تحمل نمیکنن داشته باشن، بعد شما میخواید یه قانونش بکنید مثلا از آسمون بیاید مثلا توی بلوچستان یا خراسان اجرایش بکنید، شما فکر میکنید همچین قانون اصلا موفق بشه؟ اون سیستم فدرالی شما 100% فکر میکنید موفق اصلا بشه؟ اینا رو که نمیشه سر گذشت. مثلا فرض میکنیم یه بلوچ اعتقاد داره دخترشو نمیتونه بزنه، یه بلوچ به نه لحاظ زدن، سنتی به ببینید، لحاظ اسلامی نه خب فرقی نمیکنه، من حقوقه. صحبت یک زدن بلوچ نگفتم آقای باورش بر عزیز. اینه، نه فرقی نمیکنه. ببین یه بلوچ باورمند بر این هست که حق داره سنتا اینجوری بهش حالی شده که آقا من بابایم، من پدرم، به لحاظ دینی هم حق دارم دخترم رو ادب بکنم، اینجوری هم یاد گرفته، نمیتونه. قانونه. یه بلوچ اعتقاد داره یعنی که کسی رو شما، کشته، نه خب اجازه من نه اینو یعنی بگم، شما یه مثلا بلوچ میخواید اعتقادش اینه، اجازه آقای یه جمله دیگه آقای میگم، آره یه متوجه جمله شو، دیگه میگم. ببینید آقا، نه نه میخوام شما این مثالای دیگه دارید متوجه بشی. میزنید. من نه یه یه چیز مثال دیگه دیگه میزنم. پرسیدم، یه شما دارم بلوچ کتک یه زدن رو نه میگید. عین همونه یه بلوچ باور داره که اگر کسی پدرشو کشته حتما باید بره خودش با دستان خودش بره بکشه، نمیتونه. اون وقت بگه که من قبول ندارم. کن بلوچانی تن 200 ساله این شعار بلوچاست که من با انتقام خون پدرم و اگر 200 سالم بگذره باید برم توی خواب تو خونه برم بکشمش. این نمیتونه. قانون حقوق بشریه. اینو ما به خب همه بلوچ ها، قانون کشوری به همه میخواید بلوچ ها اعلام میشه. این خب حاکمیت آقای، اینه. خب شما در واقع میخواید یه قوانینی رو خارج از رأی مردم توسط حزب بله خودتون تصویب کنید دقیق. و نه حزب حزب خودمون شما قانون کشوریه، مثل قانون کشوریه. یا تا کشوری، حالا کشوری مثل زمان آره شوروی که مثلا استالین یه چیزی رو تصویب میکرد تو حزب کمونیست، حالا هر چقدر مردم اون منطقه‌های مختلف مخالف بودن به زور به اینا تحمیل میکرد، به همون سیستم شما میخواد نه تحمیل کنید آقای دیگه. مهران، ما آقای حقوق بشری مهران 30 ماده گوش خب حقوق کن. بشر، حقوق چطوری؟ خب بشر. مردم 30 ماده اعتراض آقای میکنن، مهران، استالین نه، 30 ماده مردمی که استالین نه. معترضن رو چیکار میکنید؟ نه نوازشون میکنید؟ مردم خیلی چیز داره معترضن، مردم خیلی چیز داره معترضن. خب بعد قوانین چیکارشون میکنید؟ حقوق بشریه. زندان مردم که میره اگه معترضن بخواد، چیکار میکنید بهشون؟ آقای عزیز میره زندان. توی اجازه گولاک میدیم هم من میفرستینشون، جواب بدم؟ کمپای کار اجباری هم یعنی باید 100% بفرستینشون. میره زندان. کسی که بره دخترشو بکشه میره زندان، نه کسی که نه بخواد دخترشو نه کسی بزنه که میره بکشه زندان. نه، آقای دادیار، نه آره. نه کسی که کسی بکشه میخواد رو حق نمیگم. حقوق کسی رو نه. کسی که مخالف ببین یه مهران جان، قانون باشه، ببینید کسی که مخالف قانون حقوق بشر باشه. حقوق بشر رسمیت جهانی داره. مثلا نه. یک توی بلوچ آمریکا چرا اعتقاد حکم داره اعدام دختر نداریم؟ نباید بره مدرسه. الان اجازه تو یک آمریکا بلوچ تو آمریکا یک تو آمریکا بلوچ چرا یک ما حکم بلوچ اعدام داریم؟ بله تو آمریکا ما چطور حکم اعدام داریم اگه جهانی حقوق بشر؟ همه اون شهر اکثریت قریب به اتفاق اون مردم رأی دادن، ولی تو همچین چیزی ما تو همه بلوچستان خب نداریم، دیگه، امکان نداره. خب دیگه وقتی اکثریت رأی میدن حکم اعدام هست خب دیگه. بله آره. اگه اکثریت قریب به اتفاق مردم، درسته، اگه اکثریت قریب به اتفاق من مردم رأی دادن، بله
نمیشه. اون وقت ما میگیم آقا شما برید تو اون شهرستان برید زندگی بکنید که این حقو دادن. یعنی توی یه شهر حکم کاهش پیدا اعدام، میشه. تو شهر بغلی مثلا حکم اعدام نیست. تو امریکا هست، بله تو امریکا هست، ولی خب باید رأی اگه کل قانون اون حقوق جمعیت بشر رو آورده نمیشه باشه. به رأی گذاشت آقای دادیار، اگه قانون حقوق بشر نمیشه به رأی گذاشت، چطور تو آمریکا میشه به رأی گذاشت ولی تو ایران نمیشه گذاشت؟ نه تو ایران میشه تا کدوم یکی از آرا باشه، تا کدوم یکی از آرا باشه. ما همچون چیزی رو در بلوچستان، توی بلوچستان ما همچون چیزی رو نداریم. ما تا الان هم اتفاق پیش نیامده، ولی ما داشتیم مثلا توی بلوچستان ما طرف چیز بوده توی مثلا کراچی. ما الان هم در میان بلوچ‌ها داریم یک بازاری داریم فقط و فقط مال هموسکسوالات. مردها آراسته کردن خودشون مثل زنان، لباس زنانه میپوشن، بازار خودشونو دارن، میان زندگی میکنن، با مردم هستن. هیچ بلوچی هم یک نفر رو از خودش نرانده، یک نفر رو. توی فنوچ ما، توی دهستان ما 3 نفر بودن، همه هم میشناختن، لباس مخصوص هم داشتن، من خودشون میگشتن توی مردم، هیچ که مسخرهشون هم نمیکرده، هیچ، مطلقا. خب حالا اگه مخالف باشن چی؟ این که خوبه، این که خیلی خوبه که تحمل میکنن. آره ولی اگه آره قبول نداشته مخالف باشن، باشن که یه همچین حق و حقوقی مخالف باشه، باشن، شما بله چیکار میکنید مخالف اون وقت؟ باشن رأی بیارن، مخالف باشن رأی اکثریت آقای رو بیارن. عزیز، بله آقای جان عزیز من یه کامنت بدم، جان. من متوجه میشم آقای مهران داره چی میگه. آقای مهران عزیز، وقتی حقوق شهروند تضمین میشه به این معناست که همه شهروندان از حقوق برابر برخوردارن در قبال قانون. ببین من در فلان زندگی میکنم، من خیلی سال اینجا زندگی میکنم، بچه من متعلق به من نیست، من سرپرستشم، مالکش نیستم. اگر بچه من بره به کافیه فقط یه زنگ بزنه بگه این بابای من دست منو گرفته فشار داده، میان یقه منو میگیرن، میگن شما سرپرست خوبی باید برای این بچت باشی، شما سرپرست این بچه هستی، حق نداری دستشو فشار بدی، این از حقوق کودک برخورداره. متوجه هستی آقای مهران؟ من نمیدونم کجا زندگی میکنی، ولی طی این سالهایی که من اینجا زندگی کردم انقدر عطا آشغال به تنم چسبیده بود که روزانه اینا رو هی زدودم از بین بردم. اینجا فهمیدم که حقوق شهروندی یعنی چی. من از آقای دادیار میخوام یه دفعه یه اتاق بذاره فقط بگه حقوق شهروندی. این دوستانی که میان روی استیج توضیح بدم حقوق شهروندی یعنی چی، ابعادش رو بله بشناسیم یعنی درسته چی، درسته. کی تضمین میکنه این حقوق شهروندی را. قانون یه قانون شهروند تضمین چقدر میکنه. مسئولیت داره در قبال خودش و در مقابل شهروندهای دیگه. قانون تضمین میکنه. قانون. قانون تضمین میکنه، بله. ولی خیلی قانون کی چیزا هست تصویب میکنه؟ نانوشته است. نه، جان قانون کی تضمین میکنه، کی تصویب میکنه اون قانون حقوق کودک رو در فنلاند کی تصویب کرده؟ مجلس تصویب میکنه عزیزم، آفرین، مجلس دقیقاً دیگه، نمایندگان منم حرفم مردم. همینه دیگه. آره نمایندگان مردم. ببین آقای عزیز وقتی میگه فدرالیسم، تا اونجا که من فهمیدم، ببین ما یه قوانینی داریم که این قوانین در چارچوب حقوق بشره، قانون نه، در اساسی بر چارچوب اساس حقوق حقوق بشره. پارلمان آقا غلام. اون قانون بعد حقوق تو بشر رو هم ببین، پارلمان نه تصویب میکنه، اگه تصویب ببین نکنه عزیزم، کنار گذاشته میشه. آره ببین نمیان مثل جمهوری اسلامی بیاد قانون اساسی جمهوری اسلامی رو بنویسن که همش بر اساس مسائل دینی و مذهبی بوده که شریعت بوده. اون بر اساس اون اعلامیه جهانی حقوق بشر. حالا حقوق بشر چیه؟ اون چیزی که حقوق شهروندی رو تضمین میکنه. ببین در فدرالیسم نمیتونن خارج از اون قانون اساسی عمل بکنن، نمیتونن قوانین رو به رسمیت بشناسن که نقض بکنه حقوق بشر را.
دقیقا. اینطوری نیست که آره اینطوری نیست که خودشون برن یه قانون بنویسن بگن آقا حالا قانون اساسیمون اینه، ولی ما چون معتقد به سنت هستیم ما مثلا الان این کارا میکنیم، بچه‌مون هم میتونیم بزنیم، ما چون سنتمونه دیگه، گفتن که بچه رو میتونید تنبیه کنیم. نه این حرفا نیستش که عزیز دلم. یه بحثی بود بسیاری از باورهای مذهبی خیلی شدیدتر توی دول مسیحی بوده. در دول مسیحی آنچنان کلیسا حکم فرما بوده که خوابشو تو کشور اسلامی تا الان تو حتی جمهوری اسلامی نمیبینن. تو قرن 16 تو قرن 18 حتی. آقا عزیز یه نکته کوچیک من بگم، من میرم زیر ماکم. دوستی اینجا بود چند روز پیش گفتش که در بعضی از مناطق ایران دختران را ختنه میکنن. نباید ختنه بکنی، اصلا نباید بچه را ختنه بکنی. ختنه یعنی چی؟ تو بچه آسیب جسمی میزنی، آسیب روحی میزنی، در اون سن و سال دچار درد میشه، دچار مشکلات میشه، دچار مشکلات روحی میشه. آقای مهران عزیز شما مثال خوب میزنید آقا غلام. من یه مثال بزنم. در این کشور اروپایی اتفاقا بچه‌ها اجازه دارن، این خانواده اجازه دارن، خانواده یهودی و خانواده مسلمان اجازه دارن بچه‌هاشون رو ببرن ختنه کنن. حالا من برات توضیح میدم. در همون سوئدی که آقای دادیار هستش، بچه‌ای شده بود 18 سالش، از پدر مادرش شکایت کرد، گفت اینا چه اجازه‌ای داشتن که من بچه بودم منو رفتن ختنه کردن. پدر مادر محکوم شدن و جریمه پرداخت کردن. کسی نمیتونه بچه آسیب بزنه برای اینکه معتقد به ختنه است بره ختنه‌اش کنه. بچه 4 ساله 3 ساله چیه میدونه سنت چیه که بره ختنه‌اش کنن؟ عزیز دلم آقای مهران عزیز، ببینید آقای غلام، شما مثلا فکر کنم تصور میکنید من مخالف حقوق بشرم که این بحثا رو مطرح میکنم. ببینید بحث من اینه که شما در یک کشور حقوقی رو که بخواید به شهروندان بدید یا تضمین کنید اون حقوق رو قانون اون کشور تضمین میکنه. همون قانون اساسی که شما گفتید درسته، قانون اساسی پایه اون قوانین هست و قوانین بعدیش هم که میاد دیگه تصویب میگیرن و میرن جلو. در همون فنلاند، در نروژ، در سوئد 50 سال 100 سال پیش خیلی از حقوقی که الان وجود داره تو این کشور وجود نداشت. چرا؟ چون اون موقع مردم اون کشور، یعنی در واقع قوانین بر اساس عرف جامعه پیش میرفته. 50 تا 100 سال یا 70 سال پیش رو نیومدن بگن آقا یه قانون حقوق بشری مثلا تو ذهن ما هست یا یه جای ما نوشتیم یا یه فیلسوف این قانون حقوق بشر توضیح داده خیلی خوبه، ما اینا رو میایم اجرا میکنیم، هر کس هم مخالفه مثلا سنتی و مثلا مذهبی و عقب مونده و اینا هست، ما اینا رو مثلا میگیریم زندان میکنیم. اینا اتفاقا خیلی قوانینی که با تعریف امروز حقوق بشر در واقع ضد حقوق بشر بوده، از جمله حقوق زنان، مثلا حق رأی زنان وجود نداشته تو خیلی از این کشور 70 80 سال پیش. به مرور وقتی که مردم روشن میشن، روشنفکران، نویسندگان و کلا الیت جامعه بحثش رو مطرح میکنه، تابو شکنی میکنن، زنان مبارزه بودن، تلاش میکنن، به مرور اون حقوق به دست میارن و در همون مجلس ملیشون رأی گیری میشه. چند بارم اتفاقا چندین بار رأی گیری میشه، به زنان مثلا حق رأی رو نمیدن، هنوز به اون رشد فکری نرسیده بودن یا جامعه و نمایندگانشون، ولی به مرور رسیدن و این حق رو دادن به زنان. خیلی هم خوب بود و واقعا پیشرفت کردن. الان خیلی از مثلا شرکت ها، خیلی از پست های سیاسی دست زنان هست در نروژ، سوئد، فنلاند. منتها باید این عرف جامعه هم در نظر گرفت. در کشور خودمون هم همینطوره. الان این جمهوری اسلامی اتفاقا از اون ور افتاده، یعنی یه سری قوانین رو اینقدر این قوانین عقب افتاده و در واقع تاریخ گذشته هست که حتی سنتی ترین بخشای جامعه ایران هم مشکل داره باش، مخالفه و دنبال فرصت میکرده که اون قوانین رو زیر پا بذاره و تغییرش بده. یعنی شما از هر طرف بیفتید برای اون قوانین اگه بیش از اندازه حالا مدرن و چطوری بگیم مثلا حالا بگیم حقوق بشری حالا بیش از اندازه مدرن باشه، اگه جامعه سنتی باشه، هنوز یه مقداری محافظه کار باشه و غیره، خب اون قانون شما تصویب هم که بکنید مردم باش مقابله میکنن، کارشکنی میکنن، اجرا نمیکنن، هزار جور یا حتی اعتراض میکنن، میان تو خیابون، همه جا اتفاقا میفته.
و اصلا اجرای اون قانون هر چقدر هم قشنگ باشه اصلا غیر ممکن میشه، تازه مشکلات بیشتری هم ایجاد میکنه. ولی اگه شما قوانین رو حتی اگه حالا بگیم خیلی هم مدرن نیستش، یه سری مسائل سنتی اونام داخلش هست، یه سری حالا حقوق بعضی از اقلیت‌ها هم اونجور که باید توش رعایت نمیشه، ولی همونو شما اگه بتونید پیش ببرید به مرور باز اون فرصت هست. توی دموکراسی صحبت می‌کنیم دیگه، اگه سیستم دموکراتیکه و یه حداقل آزادی احزاب و بیان و این چیزا توش باشه، به مرور میشه تبلیغ کرد، توضیح داد، روشنگری کرد تا اون ذهن جامعه و حرکت جامعه بره به اون طرف. من بحث من کلا اینه، اگه نه من خودم که حقوق بشر رو خیلی قبول دارم، حقوق انسان‌ها رو خیلی قبول دارم، واقعا قشنگترین چیز تو دنیا که ما حقوق همه رعایت بشه، مساوی باشه، عدالت باشه و غیره. ولی خب روشش مهمه که اگه ایدئالیست باشیم بیش از اندازه به سبک حالا کمونیستای قدیم یا مثلا ما ناسیونالیستای خیلی افراطی ما داشتیم که فکر می‌کردن خیلی ایده هاشون مدرن هست. و خب همین رضا شاه خودمون که تو این اتاق من خیلی دیدم حالا بهش حمله میشه با اینا، به خاطر چیه؟ به خاطر اینه که مثلا رضا شاه فکر میکرد اون ایدهایی که تو ذهنشه مدرن ترین چیزایی که تو دنیا هست که تا حدی هم بود دیگه، اون یک ملت و یک کشور و زبان مشترک و زبان چه می‌دونم رسمی و دادگستری و خیلی چیزا، مثلا زنان که مثلا چادر نداشته باشن، مدرن باشن، بیان توی جامعه کار کنن، اینا همه ایده‌های خیلی مدرنی بود. ولی خب شیوهی که اجرا کرد شیوه غلطی بود، خیلی بالا به پایینی و در واقع چطوری بگم مقتدرانه بود یا زورگویانه بود و خب نتیجه عکس داد و نه خودش عاقبت به خیر شد و خیلی هم تبعات زیادی برای کشور داشت که جامعه سنتی واکنش بدی نشون داد و تا سالهای سال محافظه‌کارا دست بالا رو پیدا کردن چون مظلوم نمایی کردن و ادعا داشتن بهشون ظلم شده، حالا تا حدی هم شده بود و خب خیلی در واقع چیز کردن دیگه، رشد کردن برعکس اون چیزی که حالا رضا شاه می‌خواست. این مسائل به نظرم خیلی مهمه که ما دقت کنیم، روش خیلی مهمه، با چه روشی شما خب می‌خواید این ایدئال رو مهران پیش جان ببرید. ببین همه این مسائل باید فرهنگ سازی بشه عزیزم. ما الان دسترسی به اطلاعات داریم. میدونید در زمان رضا شاه که به این صورت نبوده که آقا عزیز یادشه، میدونه با هواپیما میرفتن اعلامیه پخش میکردن بر روی شهری، بعد اون شهره مثلا 2% سواد داشتن. آخه ببین ما الان راجع به چیزی صحبت میکنیم که همه سواد دارن، همه دسترسی به اطلاعات جهانی دارن، هر اتفاق تو هر جای دنیا میفته همه میفهمن. یعنی این باعث سرعت بخشیدن به این پروژه ها داره. بعد همه میدونن حقوق شهروندیشون چیه، از چه چیزایی باید برخوردار. ببین الان چرا تو این چند سال اخیر انقدر مردم مطالبه گر شدن؟ به خاطر همین سوشیال میدیا است، دسترسی به اطلاعات آزاد. آقای لایو کست رو بشنوید. آقای لایو کست بفرمایید، مایک در اختیار شما. فکر کنم آقای لایو کست رقیب پخش زنده هستن. روش نوشته یوتیوب. آخه اگه بخواد ضبط بکنه که باید مایکش باز باشه که نمیدونم، من اولین بار دارم میبینمش. آقای صادق شما بفرمایید عزیزم. البته اگه آقای جو نمیدونم مطلبی دارم بفرمایید، بعد از آقای جو. آقای جو مطلبی هست بفرمایید، شما نظری داریم بفرمایید عزیزم. بعد آقای صادق بعد از شما. خیر من فعلا صحبت کنم. ممنونم آقای جو. آقای صادق بفرمایید، ما در اختیار شما. سپاسگزارم. من یه سوالی دارم از دوستانی که به هر حال به این باور هستن که تو ایران میشه حکومت فدرالی رو تشکیل بدی. من سوالم اینه، همون استانهایی که به هر حال هستن و شما باور دارید که میتونن به هر حال تمامی تصمیم‌های استانشون رو مثال خودشون بگیرن، حالا همون مردم همون استان اگر مثال دارم میگم بیاید یه نظرسنجی بذارید که اکثریتشون به این باور داشته باشن، به این باور برسن که آقا حکومت فدرالی به درد مثال میگم کشورمون نمیخوره، آیا شما
نظر اکثریت اونها رو قبول میکنید یا همچنان به پافشاری میکنید که باید تو کشورمون حکومت فدرالی باشه؟ من الان خودم نمونهش تو آذربایجان که هستم اینجا بله خب خیلی هستن به هر حال پانتورک هستن جدایی طلب که خب اینا همون جدایی طلب هستن و خب یه سری هم هستن که نظرشون مثبت برای همین حکومت فدرالی. اما خب شهر من دیگه من دارم میبینم، اما اکثریت یعنی قریب به 80% شاید هم بیشتر به این باور دارن که ما باید یه حکومت ملی داشته باشیم که برای تمام کشور حکومت کنه، ولی حکومتی که به هر حال به حق و حقوق تمامی شهروندان احترام قائل بشه، ارزش قائل بشه و حقی از هیچ اقوامی خورده نشه، حقی از هیچ ایرانی خورده نشه. به این باور دارم. یعنی بقیه که حالا من خیلی زیاد گفتم 20% رو که میگم شاید دوست دارم فدرالی بشه، این خیلی درصدش رو بالا گفتم. اون یکی استان‌ها رو نمیتونم به هر حال من ادعا کنم، اما با مثال میام دوستانی که دارم کرد زبان هستن یا مثلا بلوچ زبان هستن یا از شمالیا باشون رفاقت دارم، باشون صحبت میکنم، اونام میگن که بله شهر ما هم اینجوریه، اکثریت دوست ندارن اینجوری اتفاق بیفته، نه به هیچ وجه، اولا که خب به جدایی راضی نیستن و اینکه حتی حکومت فدرالی هم دوست ندارن، با اینکه ناراضی هستن و به حقشون خورده شده. اونا هم همین حرفو میزنن. من میگم که شما قبل از اینکه به هر حال این نظریه رو در موردش صحبت کنیم، به نظرم بهتر اول نظر اکثریت اون مردم رو ما باید بدونیم چی خواستشون چیه. خب قرار نیست که مثلا میگم من دوست دارم این حکومت پادشاهی باشه تو آذربایجان یا مثلا تو شهری که هستم، خب تحمیل کنم نظرم و بقیه که شما باید این حکومت رو باید انتخاب کنید، یا چون من اینو میگم یا مثلا ما 10 نفر هستیم این حکومت رو دوست داریم، این نوع حکومت دوست داریم، شما همه باید بگین که بله این حکومت باید باشه. این فکر میکنم خودخواهانه من باشه. متوجه سوالتون بله شدم آقای تمنا میکنم. بفرمایید. صادق عزیز. ببین عزیزم، 44 ساله جمهوری اسلامی داره به صورت مستمر داره سمپاشی میکنه، یعنی این رو افکار عمومی تاثیر گذاشته. از چه جهت؟ میگه آقا کسایی که خواستار فدرالیسم هستن اینا میخوان تجزیه بکنن، اینا در پوشش فدرالیسم میخوان برای تجزیه بکنن. خب عده‌ای به این باورن دیگه، نمیدونن که اصلا خود جمهوری اسلامی منشأ تجزیه خود جمهوری اسلامیه، یعنی شرایطی رو برای مردم، برای شهرونداش به وجود آورده. میگه آقا شیعه و سنی، ترک و بلوچ و عرب و این تفکیک جمهوری اسلامی به وجود آورده. اینا که مردم به وجود نیاوردن که. بخشی از مردم به خاطر ترسشونه، به خاطر اینکه میگن آقا تمامیت ارضی، ما معتقدیم آقا ما میخوام کشورمون یه پارچه باشه. حالا هر روز اینو بذاره توی یه بوق و کرنا از تلویزیون، از سایبریاش، اصلا بیا بگن آقا اینا که دارن صحبت میکنن اینا همشون بعد میخوان تجزیه بشن. این تاثیرات تبلیغات جمهوری اسلامیه و الا کاملا درسته. اگر قرار باشه هر نوع حکومت مشخص بشه، حالا شما میگید طرفدار پادشاهی خواهی هستی یا سلطنت هستی، شما باید استدلال باید بگین که این پادشاهی خواهی یا پادشاهی بشه چه نفعی به نفع مردم داره، مردم چه نفعی میبرن از این. میدونین بله هر کس من جواب بفرمایید. عرضم حضورتون، من
پادشاهی خواستم، اما نه اولا که خب به هیچ عنوان تعصب خشکی ندارم بگم آقا من تعصبی هستم، من پادشاهی خواهم، باید پادشاهی باشه یا از پادشاه قدیس بسازم. اینجوری نیستم. هر جایی که ببینم پادشاه مثال میگم اشتباه کرده، خودم جلوش وای میستم، خودم انتقاد میکنم. یعنی اصلا اینجوری نیست که پادشاه و من خدای ایران زمین، ما ایران رو برای پادشاه نمیخوایم، پادشاه رو برای ایران میخوایم، پادشاهی که به نفع مردمش کار کنه، برای پیشرفت کشورش کار کنه، به فکر مردمش باشه. و پادشاهی که من میگم پادشاهی پارلمانی، مشروطه پارلمانی، مشروطه هم نه از اون مشروطه متعادل، نه انقدر قدرتش زیاد باشه که بیاد پادشاه و مثال برای خودش مثال میگم تصمیم بگیره پادشاه و خاندان پادشاه رو برداره عوض کنه، که این مشروطه نمیشه. این همون یه دیکتاتوری دیگه میشه که اسم مشروطه. نه اینقدر قدرتش ضعیف باشه که عملا نتونه در مقابل پادشاه وایسته. خب مشروطه یه مکملیه برای پادشاه، برای درست مدیریت کردن کشور، برای کمک کردن به پیشرفت کشور، برای کمک کردن به وضعیت مردم جامعه. من پادشاهی مشروطه اینو، پادشاهی که کنارش مشروطه متعادل باشه و پادشاهی که قدرت کامل نداشته باشه، خب، و دادگاهمون مستقل باشه بدون وابستگی به هیچ ارگانی یا به خود پادشاه. حتی خب کارمندانش از روی شایسته سالاری انتخاب شده باشن، مجلس مؤسسانی که مردم انتخاب کنن، نمایندگان مردم باشن. آقای صادق، من این سوال از شما خب دارم. اجازه آیا بدین. خب پادشاه من نه حرفم ببین آخه تمام شده. ببین شما گفتی، الان شما یه تمام این موضوعی بچه‌ها گفتین. میدونن، بله همه میدونم. بچه‌ها این چیزایی که من دارم میگم شما میدونن. گفتی باید بگی که پادشاهی که میخواد چه جور پادشاهی میخواد. من اون دارم میگم. بعد آره منم به حرف متوجه شدم. شما شما میرسم گفتید که شما گفتین که مردم از جمهوری اسلامی میترسن. این میشه یه جور میشه که توجیه کردن مردم. شما الان میگی که مردم، اکثریت مردم اگر میگن که ما فدرالی میخوایم از جمهوری اسلامی میترسن، نمیگن. خواسته واقعیشون این نیست، در حالی که نه اینجوری نیست. نمیگم میترسن، میگم تبلیغاتی که جمهوری اسلامی کرده این ذهنیت برای مردم به وجود اومده که فدرالیسم یعنی بعد از فدرالیسم میشه استقلال طلبی. میدونی و منظورم این بود. و غلام جان یه جمله من تو جان پرانتز تو وسط صحبت جمهوری و این اسلامی علیه کی و تبلیغ این به این نکرده؟ معنی است، و علیه همه این به چیز این تبلیغ کرد. معنی است که بلوچ ها، و این به این معنی است در واقع این حرفی که شما میزنید از نظر مردم و معنای درونی مضمونی اون این هست که بلوچ ها اصولا ایرانی نیستن. یعنی اگر من مطمئن باشم اصفهانی ها ایرانیان، هرگز این ترس رو که ندارم که. یعنی من باید بپذیرم که مردم ایران من بلوچ و ایرانی نمیدونم، من میخوام جداشم، ما میخوام به زور نگهشون داریم. معنیش اینه دیگه. شما نمیتونید یه مردمی رو به زور ایرانی بکنید، نمیشه. اگر باور دارید اینا ایرانیان، این ترستون برای چیه؟ اگه باور دارید اینا ایرانیان، این ترستون برای چیه؟ اگه باور دارید ایرانی نیستن، خب نمیتونید به زور نگهشون دارید ایرانیشون کنید که. میشه؟ غلام جان میشه یه مردمی رو به زور ایرانی آقای پاکستانی کرد؟ بله آقای نه دادیار، جناب عزیز، حالا اصلا نمیشه. کی اما خواسته اصلا کی نمیشه. گفته اما بلوچ‌ها این ایرانی تعداد نیستن؟ که حالا اصلا این افکار رو دارن، نه اقلیت هم نمیتونیم به خاطر اقلیت کشورمون رو خطر بندازیم. آقا خطر چی؟ آیه صادق خطر چی؟ به جهنم نه کسایی که من یه چیزی بگم جناب آقای عزیز، اجازه بدین من یا در جناب فکر عالی افکاری زندگی دارید که خودم، برای شما کی پیشرفت شدید؟ آقا ایران، نه اجازه اجازه بدین، بدین، یه لحظه عذرخواهی خواهش میکنم، اجازه میکنم. بدین. من نه آقای صادق جسارت اجازه من بدین. ببخشید، یک دقیقه خواهش میکنم، آقای تمنا صادق میکنم اجازه وقت بدین. دارید؟ اجازه بدین من یه تذکری بدم عزیزان. ببینید روم خیلی کوچیکه، تعداد نفراتمون هم کمه، به همه فرصت داده میشه که صحبت بکنن. آقای صادق شما گفتی 1 دقیقه، شما 2 دقیقه فرصت دارید که جمع‌بندی بکنید. بعد آقای شاه هم اومده
بعد منم یه سوال از شما دارم آقای صادق، امیدوارم خود جواب منم بدین دیگه تو موقع. بفرمایید، مایک در اختیار شما آقای صادق عزیز. سپاسگزارم، زنده باشید. من ببخشید میدونید که من حرفم یه چیه. نکته بگم، شما جناب ساده میخواین توضیح بدین. شما لطفا بگین که این نهاد پادشاهی که شما میگین چه کاری توی کشور انجام میده. مرسی. بله. عرضم حضورتون جناب آقای غلام، جناب آقای غلام، من میدونید حرفم چیه. من میگم که شما یا جناب آقای عزیز، من میدونم افکارتون چیه و افکارتون اینه که کشورمون به هر حال پیشرفت کنه و تمامی اقلیت‌ها و قوم‌ها به حق و حقوقشون برسن. خب این اصلا قابل تقدیره، من احترام میذارم به نظر شما. اما میگم آیا مطمئن هستین که تمامی این استان افکار شما رو دارن؟ نیستین، مطمئن نیستین. من اگر میگم نگران این هستم، نگران این هستم که همه مثل شما فکر نمی کنن. خیلی از کسانی هستن که تندرو هستن، بهشون اجازه بدی که آقا بگی خیلی خوب شما هر کاری دوست داری بکن، تصمیمات استانت خودت بگیر، بعد ارزم حضورت اصلا نیازی به حکومت مرکزی ندارید، خودتون تصمیم بگیرید. کسایی هستن که همین تندروها میبینیم میاد انتخاب میشه، مثلا میگم استاندار میشه. خب این دیگه افکار شما نیست، اون همون کاریو میکنه که افکار خودش فکر میکنه خودش درسته. خب همون کاریو که خودش فکر میکنه کار درستیه از نظر خودش و کارایی میکنه که به ضرر کشورمونه. خب من میگم همه مثل شما فکر نمیکنن. اگر همه بله افکار شما رو داشتن، بله خوب، خیلی هم عالیه، ولی همه که مثل شما فکر نمیکنن. ما نباید چیزی که خودمون فکر میکنیم و بعد اولا فکر کنیم همه اینجوری هم، نه اینجوری نیست، و اون افکاری که خودمون داریم رو تحمیل کنیم به بقیه. ما نظرمون رو میگیم، فقط میتونیم نظرمون رو بگیم، نه اینکه نظرمون رو تحمیل کنیم. من میگم اگر تازه من که میگم به پادشاهی اعتقاد دارم، این نیست که مردم بیان بگم جمهوری انتخاب کنن یا فدرالی انتخاب کنن بعد بیان وایسن نه من پادشاهی میخوام. اصلا اینطور نیست. من میگم به نظر من هر چیزی که مردم انتخاب کردن ما باید بهش احترام بذاریم و قبلش بهش توضیح بدیم که اینی که انتخاب میکنی این چه جور حکومتیه، بفهمن بعد انتخاب کنن، بعد رأی بدن. من جناب آقای جو نمیدونم، به هر حال اگه اسم دیگه ای دارین جناب عالی، من نمیدونم چون با چیزی که نوشتی شما رو صدا کردم. من پادشاهی مشروطه که از سال 1342 تا 1357 این نوع حکومت رو میخوام که کشورمون به فکر کشورمون باشه که به حتی بیشتر از اون چیزی که فکرشو بکنیم در حال پیشرفت بود، به فکر آسایش و رفاه و راحتی مردم بود، به فکر کشورمون بود، تمامیت ارضی کشور اعتقاد کامل داشت و ازش محافظت میکرد. چیزی که من میخوام پادشاهی که از سال 1342 تا 1357 سر کار بود، ولی یه انتقادی که به خودم به پادشاه دارم اینه که اجازه نداده مثال آزادی بیان به معنای واقعی باشه. روزنامه ها آزادی و آنچنانی نداشتن که بتونن نظریه خودشون رو درست بگن. این اصلاحاتی هم که یعنی اومدن شروع کردن دیگه خیلی دیر شده بود. این اصلاحات باید خیلی از قبل تر از اون باید شروع میشد و اگر این اتفاق میافتاد فکر نمی کنم شورشیای 57 اینجوری میریختن تو خیابون و این بلایی که الان داریم میکشیم و سرمون بیارن. من هر جایی که به چیزی که حتی به پادشاهی به اون نوع حکومتش انتقاد وارد باشه با کمال میل قبول میکنم و بهش احترام میذارم. ببخشید. ممنونم آقای صادق عزیز. دوستان دیگه ای هم به استیج اومدن، آقای دکتر هوشنگ و آقای تقی‌پور. آقای شاه
ما در اختیار شما زمان رو مدیریت کنین خودتون دیگه، در حد 3 دقیقه 4 دقیقه. ممنون میشم. چشم بفرمایید. اختیار. اولا در مورد این صحبت این دوست عزیزمون که انجام دادن، دو نوع پادشاهی داریم. یا پادشاهی مشروطه است که مثل کشورهای اسکاندیناوی که پادشاه هیچ کار است، در هیچ زمینه هیچ کار است، نه در زمینه نظامی، قضایی، اجرایی، هیچ، صفر. فقط یه سمبولی هستش که اونجا هستش نشسته و یه سری پول هر سال میگیره از حکومت و سلام نعمت تمام. یه نوع پادشاهی داریم که همون پادشاهی زمان رضاخان بود و بعدش هم به پسرش و بعد به پسرش میخواد انتقال پیدا کنه که حکومت دستشه و سیستم قضایی و سیستم اجرا و مدیریت و همه چیز دستشه. از این دوتا بیشتر نداریم. این قسمتی که بگیم یه سری قدرت داشته باشه یه سری نداشته باشه، در اون زمینه قدرت داشته باشه در اون زمینه نداشته باشه، این به جایی نمیرسه. چون که ما میدونیم همه اون کسانی که در خاورمیانه زندگی میکنن عاشق قدرتن. یه چیزی رو قدرت بدونن میرن سراغ بعدی هم تصاحب میکنن. این از این نظر. بعد از نظر اینکه ملت چرا میخوان ما رو به قول رو، اگر ملیت های ما ایرانی هند چرا از فدرالی میترسن؟ چون که اینا فاشیستن که از فدرالی میترسن، تمامیت خواهن. چون که اون ثروتی رو که در اون مناطق پیرامون ایران هستش، چه کردستان، چه بلوچستان، چه خوزستان، میخوان برای خودشون ضبط کنن. این تمامیت خواهی این تفکر رو داره. الان ببینین خوزستان با این همه منابع، بلوچستان با این منابع طلا، کردستان با این منابع آبی و کشاورزی و نفت و معادن سنگی که داره، وضعیتش چجوریه؟ همه رفته سرازیر شده به طرف اصفهان و تهران و شیراز و اونا هم در بدبختی. این تفکر دیگه از ایران رفته. یه سریا که این تفکر رو دارن، همینطوری هم که میبینی در مثل قصر خاکستری نشستن خونه هلو بپر تو گلو میخوان. هم مناطق ترک نشین های صادق که شما فکر کنم ترک هستید اصالتا، اصلا در این جنبش ساکت بودن. اصلا شهرهای ترک نشین هیچ، صفر. اما دیدی در سیستان، بلوچستان و کردستان همه مردم اومدن کف خیابون. اون قسمتی هم که در تهران و کرج و اینا اومدن کف خیابون، اونا هم از مردمی بودن که تهیدست بودن. از اون قشر ثروتمند نیامد کف خیابون، سرمایه‌دار نیامد کف خیابون. در شمال هم همینطور. در رشت گیلک مردم گیلک که اومدن کف خیابون، از اون مردمی بودن که تبعیض علیشون قائل شده، چه زمان جمهوری اسلامی چه زمان شاهنشاهی، جفتش. زمان شاهنشاهی که خیلی بهش مینازید، مردم رو کوچ میدادن از منطقه زندگی خودشون به خراسان شمالی، یا از قسمت ترکنشین کوچ میدادن به شیراز. ترک قشقایی از کجا اختراع شد؟ کوچ اجباری زمان رضاخانتون بوده. کرد خراسان از کجا اختراع شد؟ کوچ اجباری رضاخان کردا رو به خراسان بود. این اسناد همه هستش. شما یه سر بزنید کتاب پروفسور گلزاری رو بخونید که اصل و نسبش هم تهرانیه، فارس هم هستش. اون وقت میفهمید تمدن از کجا بوده، جامعه ایران از کجا تشکیل شده، که این سندا رو برای من یکی نیارید. چون که هر سندی رو کنید 10 تا سند میذارم رو میزش که این مردم از کجا اومدن، این خلقها از کجا پیدا شدن که ایران رو درست کردن. یک کلمه تمامیت ارضی دستتون گرفتید، تمامیت ارضی برای خود طرف که به کار نمیبری، خود مردم اون کشور، برای خارجی به کار میبری که به تمامیت ارضی حمله کرده. این خاک منه. مرسی. ممنونم آقای صادق عزیز. آقای دکتر روشن،
آقای ببخشید جانم بفرمایید. من چون آقای مدنی. خراسانی هستم بذارید یه خورده اطلاعات به شاهو جان بدم که مقدار اشتباه کردن. کردهای خراسان زمان رضا شاه کوچ داده نشدن، زمان شاه عباس صفوی کوچ داده شدن به خراسان. این تیکشو حداقل در مورد خراسان میدونم، حالا بخش دیگه ایران رو شاید دوستان دیگه بدونن. منم یه کلمه بگم در جواب ایشون، یه مایکمو میبندم. و این که ایشون گفتن بلوچستان اومدن بیرون مردم و کردستان اومدن بیرون، بله دقیقا مردم اومدن بیرون و همون مردم گفتن از کردستان تا تهران جانم فدای ایران، و از همون بلوچ هم گفتن که اومدن بودن بیرون گفتن از زاهدان تا ایران جانم فدای ایران، نگفتن فدرالی میخوایم. نه خب درسته، شما درست ممنونم. میفرمایید اینو گفتن برای اتحاد. خب دیگه تموم شد دیگه. اما نظر خودتون وقتی اینو هسته. میگن یعنی تموم. نه وقتی که ما میبینیم با یه فراخان عبدالحمید کل بلوچستان تعطیل میشه، کل بلوچستان میاد کف خیابون، یا با یه فراخان احزاب کردستان وارد اعتصاب میشه، میبینیم مردم چجورین. یه فراخان آیه پهلوی رو برای من بیارید یه کوچه تعطیل کرده باشه، یه کوچه فقط، نه پیدا نمی کنی عزیز من. مرسی. شما بزرگه ولی حاشیه ببین ما در مورد چیزی که عزیزان شما گفتید. خواهش میکنم ببینید بس سر چیز دیگه یه ها. ما قرار شد که همدیگر رو به رسمیت بشناسیم با هر نعله فکری که هستیم، حرف خودمون رو بزنیم. این قرار باشه بریم بگیم وارد مباحث دیگه بشیم، حقیقتا من فکر میکنم دقیقاً که من تو حق صحبتان دیگران دیدید به تضییع خودم بشه. اجازه بدم جسارت کنم به اون کسایی که نظرشون مخالف نظر منه. شما دیدین ممنونم. ولی ایشون تا اومد صحبت کنه منو فاشیست معرفی کرد. نه شما این رو درست نه، نیست. منظور شما نبودین آقای نه اصلا صادق. منظورم شما نبود، مطمئنم. گفتم اون آره تمامیت خواهی که آره تمام منابع منو بردن و منو در فقر آره گذاشتن، منو در بدبختی گذاشتن. اتفاقا من شما خودم ممنونم. بردید انتقاد مگه؟ کردم، گفتم حق شما یا حق تمامی استان اقوام خورده شده. من اولش گفتم حقشون خورده ممنونم شده، بهشون عزیزم. ظلم شده. خب باشه، من ممنونم شما رو آقای مخاطب صادق. قرار آقای ندادم، نمیدونم شما چرا به خودتون من گرفتید شما. متوجه شدم شما آقای صادق رو مخاطب قرار ندید. آقای دکتر روشن شما رو بشنویم. ماک در اختیار شما عزیزم، بفرمایید. درود بر همه عزیزان. والا بس اگه به خود عنوان اتاق نگاه بکنیم خب خیلی روشن داره بیان میشه دیگه. کل این عزیزان همینطور که عزیز خوب خودمونم گفتش، عمدتا این ملیت ها رو مثل خودشون ایرانی نمیدونن. حداقل از این زاویه هست وقتی این نگاه رو دارن، خب طبیعتاً هر گونه حرکتی که حقوق این ملیت ها رو بخواد تأمین بکنه طبیعی است که باش زاویه خواهند داشت. این یه نکته اساسی است. وگرنه وقتی که ما معتقد باشیم که مثلا عزیزانمون که در بلوچستان داره زندگی میکنن یا در بخش‌های دیگه زندگی میکنن، فردا با منی که فرزن در تهران زندگی میکنم و خودمو فارس میدونم، حقوق به معنای واقعی کلمه حقوق شهروندی برابر داریم، و چه دلیل داری که من به اونها بگم شما میخوان جدا شید، تجزیه طلبید شما و خب پس در این صورت اون دیدگاه پایه من اشکال اساسی داره دیگه. و نکته دوم این که اصولا مثلا چه معنایی داره که با دنیای امروز با این همه دستاوردهای انسان در علوم انسانی و سازمان دادن برای یک حکومت، انسان بیاد مثلا یه شیوه کهنه نظام دیکتاتوری بخواد حمایت بکنه؟ چه معنایی داره؟ و که ما شیوه مدرن تری رو در دنیا امروز میتونیم داشته باشیم، چرا ببینن یه شیوه کهنه بهره بگیریم؟ شیوه که امتحان ننگین خودش هم داده. پدیده خمینی، پدیده حاکمیت خرافات ارتجاع در دوران خمینی که پدید نیومد، در دوران خمینی شکل گرفت و گسترش پیدا کرد. این پدیده در دوران
اون همون حکومت جنایتکارانه قبل صورت گرفت که تمام حقوق انسانی رو، همینطور که همین عزیزمون هوادار سلطنت بیان فرمودن، تمام حقوق اولیه رو زیر پا گذاشت. اصلا حق برای انسان قائل نبود. خودش حاکم مطلق بود، یک عنصر فاسد بی سواد احمق. این واقعیت ما چگونه یک به عنوان انسان بیاد از کسی که علیه انسان حمایت بکنه؟ ما شهروندیم، انسان زنده هستیم، صاحب حق هستیم، از کوچکترین واحد جمعیتی حق داریم زندگی خودمون رو سازماندهی بکنیم در سطح ملیت، در سطح فدرال و بریم جلو و بهترین شیوه استفاده کنیم. امروز شما برای ارتباطات عزیزان از کدوم شیوه استفاده میکنید؟ از بهترین شیوه موجود. دیگه نمیرین که نمیدونم تلفن گوشکوبی دستتون بگیرید. این واقعیته. خب چرا به جلو نگاه نکنیم؟ چرا بازسازی ارتجاع میکنیم؟ بازسازی دیکتاتوری میکنیم؟ بازسازی که تاریخ چنین سیاهی رو به وجود آورده برای منطقه خاورمیانه یا در سطح جهان. که طبیعی است دیگه. هر آنچه که بوده به تاریخ سپرده شده. نیک و بد و میزان نیکیش، میزان بدی شد در مراکز علمی تحقیق میکنن، بررسی میکنن، پیپر میدن بیرون. ما رو به آینده باید نگاه بکنیم، از بهترین شیوه ها بهره بگیریم. شیوهی که امروز در جهان داره کار میکنه فدراتیوه، اونم در یک جمهوری دموکراتیک، در یک جمهوری دموکراتیک به معنای واقعی کلمه. خب ما هم همین خواست داریم. این حقوق حق طبیعیه. من اصلا واقعا نمیفهمم چگونه است که انسان امروزی بره از یک نظام حکومتی نمیدونم مال 100 سال پیش، 200 سال پیش، 500 سال پیش بخواد بهره بگیره. خیلی ساده است دیگه. من تمام. ممنونم. یک جناب کامنت دکتر کوتاه ایشان. میتونم بدم آقا غلام؟ بله، در حد 30 ثانیه که آقای بله 30 طلیپور هم دوست داره. ثانیه. بله، فقط خواستم بگم بحث ما این نبود که پادشاهی خوبه یا بده. بحث ما این بود که آیا ما میتونیم هم به رسمیت بشناسیم؟ مثلا آقای صادق که میگن پادشاهی خواه هستن، که میگن هم مثلا دنبالی نیستن که اینو به زور بخوان تحمیل کنن به بقیه. یا حالا هموطنانی که فدرالیست هستن، بخششون میگن ما به رأی مردم میذاریم، بخششون میگن نه اصلا به رأی مردم نمیذاریم، این جزء بدیهیات و مثلا حقوق مسلم ماست و بایدیه. صحبت سر همین بود که آیا اینو به رسمیت بشناسیم، همون که ما هممون حقوق دموکراتیک خودمون داریم، و آیا معتقد هستیم که مردم ایران هستند که باید یا مستقیم با رفراندوم یا از طریق نمایندگان خودشون سرنوشت کشور رو تعیین کنن. اگه این اول قبول داشته باشیم، بعد راحت‌تر میشه بحث کرد حالا پادشاهی خوبه، جمهوری خوبه، کدومش قدیمیه، کدومش مثلا به درد نمیخوره. اون بحثا به نظر میخوره مرحله بعدی بهتر بهش بپردازیم. نظر منه به هر حال، چون مشکل اساسی ما فکر کنم اینه که اول از همه بتونیم همو به رسمیت بشناسیم که ما همه ایرانی هستیم و یه سری تفاوت فکری داریم و به هر حال همو تحمل میکنیم. این آزادی دموکراتیک رو برای هم قائل هستیم مثلا. بله ممنونم آقای مهران. آقای شاو اگه 30 ثانیه آره، کامنت 30 داریم ثانیه یک بذاریم، کامنت بعد آقای داشتم. طلیپور بشه. آره. یه چیز دادم که اولا مهران جان، اونی که میگی درسته، اما این همش تبصره و قانون داره که قانون اساسی باید تصویب بشه، بعد مجلس مؤسسان انواع نماینده همه این ملت ها میشینن داخل اون مجلس مؤسسان، نظر میدن. خیلی چیز زیاد میشه اگه بگم. اما این سیستم پادشاهی که بگیم مثلا از قدیم و ندیم اومده، این سیستم باید همه رو حذف کنی تا شما بشی پادشاه. یعنی کلمه پادشاه از این میاد، همه رو باید حذف کنی. از قدیم هم اینطوری بوده، قبیله‌ای و فلان و همه چیز اینطوری بوده، همه رو حذف کنی بشی پادشاه.
این سیستم کاربرد نداره. پس ممنونم آقای شاو. آقای تقی‌پور شما رو بشنویم. بفرمایید، مایک در اختیار شما فعلا. بزرگوارید، صدای من است دوستان؟ بله کاملا واضح است، بفرمایید. بزرگوارید، تشکر از شما که این وقت در اختیار بنده گذاشتید. قصد نداشتم بیام بالا و قصد داشتم به عنوان شنونده به قول معروف یاد بگیرم تو کلاس درس اساتید. اما یکی از دوستان دقیقا لحظه ای که اومدم وارد اتاق شدم، یکی از دوستان از رویاهاشون برای حکومتی که میخوان در آینده داشتن صحبت میکردن. قطع به یقین این به قول معروف حق مسلم هر شخص و هر گروه و هر طرز فکریه. حالا میخواد اقلیت مطلق سلطنت طلب باشه، میخواد به قول معروف اکثریت مردم باشه، همشون میتونن در مورد خواسته هاشون صحبت کنن. اما فقط میخواستم از آقای صادق این خواهش رو به قول معروف داشته باشم، قبل از اینکه از یک گروه بیایم حمایت کنیم، از یک به قول معروف فرقه بیایم حمایت کنیم، بریم تاریخ رو حداقل یک ورق بخونیم، حداقل یک صفحه از تاریخ رو بخونیم. شما میفرمایید من دنبال اون حکومتی هم که دقیقاً کارهایی که بعد سال 42 انجام شد انجام بشه. منظورتون چه کارهاییه؟ همونی که به قول معروف زمانی که وطن فروشی، خاک فروشی مد نبود، استان بحرین رو فروخت؟ و یا نه قبل اون پدر ایشون قرارداد سعدآباد رو اجرا کرد؟ یا دقیقاً همون بعد سال 42، یعنی بعد سال 42 تا به حوادث سال 57 اومد قرارداد شارجه‌ای رو امضا کرد که هنوزم امارات متحده عربی ادعا میکنه و مدعی جزایر سگانه ماست با استناد به اون قرارداد. فقط این خواهش رو میخواستم از دوستان کنم. تشکر از شما. جناب از بدید من ممنونم یک کومنت بدارم. آقای باشه آقای صادق. ببینید سپاس گذارم. اگر بخوای در واقع مقابل هم قرار بگیری، به نظر من کار درستی نیست. البته آقای صادق منظورم شما نیستین، به طور کلی دارم میگم. بذاریم اون چیزی که خودمون دوست داریم بگیم، اون چیزی که خواسته خودمونه بگیم، تقابلی برخورد نکنید. مثلا آقای تقی‌پور شما میتونید بگید آقا من فکر میکنم فلان نحوه حکومتی این 1 و 2 و 3 و 4 و 5 این کارآمدتره، میتونه تضمین کنه حقوق شهروندی افرادا. متوجه میشی؟ من میگم اینجوری وارد بحث بشیم. حالا اگه کسی هم به فدرالیسم انتقاد داره میتونه انتقاد نکنه، چیزی نظر خودشو بگه، اون چیزی که قراره بره پای صندوق رای اون رایشو بندازه. اینجوری بهتر، اینجوری وارد بشین من فکر میکنم اصولی تر باشه. البته این نظر منه، حالا اگه موافق بودین این روش رو به کار میبریم. من میتونم یه کامنت 30 ثانیه؟ بله بفرما آقای صادق. بعد آقای صادق بعد از آقای تقی‌پور شما میتونید صحبت کنید. مرسی. کاملا فرمایشات شما متین آقای غلام، کاملا فرمایشاتون متین و درسته. اما وقتی سعید تقی‌پور میاد به قول معروف یه برهه تاریخی رو مثال میزنه و تحریف تاریخ میکنه، جعل تاریخ میکنه صحبتاش، حالا آمدانه حتما نمیخواد باشه، نمیگم آمدانه بوده، سهوا بوده و به خاطر عدم آشنایی به تاریخ، عدم سواد تاریخی بوده. شاید سعید تقی‌پور رو میگم، وقتی میاد استناد میکنه به یک برهه تاریخی، این توهین به جامعه‌ایه که رفتن اون بازی زمانی رو مطالعه کردن. ممنونم. آقای صادق بفرمایید. بله. من از وقتی صحبت کردم دوستان، همتون اونایی که به هر حال از اول بودن شاهد بودین، من هر موقع صحبت کردم و به اینم تاکید داشتم که نظر خودم رو میگم و نه قصد دارم نظرم رو کسی تحمیل کنم و نه همچین اجازه به خودم میدم و نه اجازه میدم به خودم که خدا نکرده به کسی توهین یا حمله کنم. خب شما که از توهین حرف میزنی، اولا شما باید بدونی که وقتی میای نظرتو میگی، خب
به شخص مشخصی خب اسم نبری، توهین نکنی، بعد نظر خودتو بگی. و شما که اومدی از بحرین و به تاریخ و منو راهنمایی میکنی که تاریخ بخونم، و اگه اومدی بحرین رو تو این تاریخ دیدی و تمام اون خدماتی که پادشاهان پهلوی کردن اونا رو ندیدی و بحرین رو دیدی، بحرینی که اصلا هیچ ربطی، حتی مشکل بحرین برمیگرده به زمان قاجار، خب که تو زمان پهلوی مشکلش فقط حل شد. خب اونم نه فقط پادشاه. خب شما برید خودتون مطالعه کنید، بعد ببینید مشکل بحرین چی بوده. من دوستان نظرمو گفتم و هیچ وقتم نگفتم که من پادشاهی خواهم و باید پادشاهی باشه خب حکومتمون. من همیشه گفتم که چیزی که مردم انتخاب میکنن ما باید به انتخابشون احترام بذاریم. خب ما در ضمن اگر میایم یه پادشاه رو مقایسه میکنیم و قضاوت میکنیم، خب فقط این نباشه که بیایم، خب قطعا هر پادشاهی تو دوره خودش اشتباهی داشته، اما وقتی ما میایم قضاوت کنیم و میخوایم نتیجه گیری کنیم که عملکرد این پادشاه در کل مثبت بوده یا در کل مثبت بوده یا منفی، خب میایم اون پادشاه رو با یه پادشاه دیگه مقایسه میکنیم. پادشاه رو که نمیارن با من مقایسه کنن. شما هر دوره از حکومت رو با یه دوره که پادشاه حکومت پهلوی رو بیار با حکومت جمهوری اسلامی مقایسه کن، بعد قضاوت کن ببین عملکردشون چی بوده. هیچ وقت هم حداقل همیشه وجدان رو به هر حال داشته باشیم که از روی وجدان قضاوت کنیم. یه مورد منفی و خب فقط اون رو نبینیم، تمام این خدمات ها رو چشممون رو به روش ببندیم، بیایم یه از خودمون یه چیزی رو مطرح کنیم که خنده داره. شما برید بخونید و ببینید واقعیت بحرین چی بوده، بعد شما بیا قضاوت کن که پادشاه پهلوی بحرین رو مثال داده از ایران جدا کرده. شما فکر میکنم اول در مورد مطالعه کنید، بعد با هم صحبت کنیم. آقای صادق نرید، آقای صادق نرید. این ممنونم خدم آقای غلام فقط میخوام این آقای خدمات شاه. رو نام ببرن، این خدمات رو نام نه ببرن ممنون میشم. اجازه بدین. ببینید من تو پایه خودم نوشتم من خواستار حقوق شهروندیم هستم. یعنی چی؟ یعنی من نه خودم رو از شما شهروندتر میدونم، نه شما رو از خودم نه خودم رو شهروندتر میدونم، نه شما رو شهروندتر از خودم میبینم. ببینید اگر ما بیایم یک فردی را بیایم در جایگاهی قرار بدیم، یک فرد، یعنی چی؟ اون فرد از شهروندهای دیگه شهروندتره، مگه اونم شهرونده دیگه. آقا منم میتونم بگم من میخوام شاه بشم. آقای پهلوی چه ویژگی بیشتر از من یا آقای دکتر هوشنگ یا آقای شاهو یا آقای تقی‌پور یا آقای مهران یا آقای جو داره؟ آقا ما اگه همه شهروند هستیم، چرا ما باید یک فردی رو بیاریم در جایگاهی قرار بدیم که شهروندتر باشه؟ بحث سر اینه. بحث سر اینه که وقتی ما حقوق شهروندیمون رو بدونیم، برای فردی هیچ امتیازی نباید قائل بشیم. آقای دکتر هوشنگ صحبت‌های خوبی کردن. من پیشنهاد میکنم، البته این اتاقم ضبط شده، دوباره بریم صحبت‌های آقای دکتر هوشنگ رو فقط آقای بشنویم. غلام خواهشاً آقای صادق این خدمات رو بگن. این خدمات رو من باید 100% بفهمم. اوکی من بعدن حالا آقای صادق چون معتقد هستن که بهترین گزینه میتونه این باشه، باید بگن که این چه ویژگی‌هایی میتونه داشته باشه که نسبت به
چه کارآمدی میتونه داشته باشه که میتونه ارجح شناخته بشه. آقای مهران مایک میزنیم، بفرمایید، مایک در اختیار شماست. ببخشید آقا غلام، من صحبتم اینه که من فکر میکنم که آقای صادق، چون من خب از نزدیک ما بحث کردیم، من خودم جمهوری خواهم، حالا خیلی هم طرفدار مصدق هستم، طبیعتا اختلاف نظر خیلی زیادی حالا با پادشاهی خان دارم، ولی من مطمئنم که خب آقای صادق با توجه فکر میکنم آدم جا افتاده‌ای هم باشن، آدم پخته‌ای باشن، شاید حتی زمان شاه رو هم یه خورده یادشون باشه، دیده باشن، اگه من درست حد زده باشم از حالا سنشون شاید بخوره. ایشون این اعتقاد رو داره، به این نقطه رسیده و اینو قبول داره دیگه. به مقایسه هم میکنه مثلا حکومت شاه رو با جمهوری اسلامی، بعد میگه خب خیلی بهتر بوده دیگه. یه مقدار شاید اینطوری مقایسه میکنن. ما اگه بشینیم با ایشون هر چقدر هم صحبت کنیم، خب ایشون یه سری خدمات هم میگن دیگه. خب شاه که همش که چیز نبوده، یه سری خدمات هم کرده، به نظرش خب این خدمات هم ایشون خیلی مهمه دیگه. مخالفینم که حالا مثل آقای شاهو، منم همینطور، منم میتونم بشینم تا فردا صبح از اشکالات سیستماتیک حکومت شاه، از حالا مشکلات دیگه‌ای که بود و ساواک و چی و چی بگم منم دیگه، نه. ولی واقعیت اینه که بخشی از جامعه ما مثل آقای صادق این سیستم پادشاهی رو، تازه آقای صادق هم که خیلی باز چیز هستن، میگن یه سری از اشکالات زمان شاه رو هم قبول دارن، مثلا محمد رضا شاه همه کارش هم درست نبوده. حالا اینم خیلی به نظر مهمه که یه پادشاهی خب اینقدر انعطاف داره. از اون مهمتر اینه که آقای صادق میگه که من نمیخوام، اصلا درست نیست، قصد ندارم که بخوام تحمیل کنم از اون پادشاه خان، نیست که بگه آقا الا بلا 90% مردم مخالف باشن، من میخوام مثلا با شمشیر بیام، همونطور که آقا شاهو گفت، مثل قدیم مثلا با شمشیر بیام همه این خانا و شاههای محلی و چه میدونم مخالفا رو گردن بزنم، خودم مثلا بشم شاه. از این اعتقادات که ندارن. ایشون میگن مشروطه و اینکه مثلا چیزای احتمالاً شبیه اسپانیا و مثلا سوئد و این چیزا تو ذهنشونه دیگه. منتها بحث من اینه که میگم الان فرض کنید آقای صادق میگن تو شهرشون یا منطقهشون 80% مردم طبق تصوری که ایشون داره مثلا مخالف فدرالیسمن. خب حالا میگم شاید باشن شاید نباشن، حالا فرض بگیریم که 80% دنبال مثلا یه ایران اونیتار هستن، نه فدرال. بعد تو آذربایجان هم هستن، میگن دیگه توی آذربایجانی هستنشون. خب هموطنی که فدرالیست هستن که تو آذربایجان هم هستن دیگه، بگیم حالا یه بخشی هم حتما فدرالیست هستن، درسته؟ خب اینا چیکار میکنن با مثلا این شرایط؟ آیا مثلا اسلحه برمیدارن یا شورش میکنن، مثلا توطئه میکنن، چیکار میکنن؟ یا اینکه قبول میکنن آقا ما چون به دموکراسی اعتقاد داریم، اینا هم که خب اکثریت دارن، ما تو پروسه انتخابات شرکت میکنیم ببینیم واقعا 80%، و خب بگیم باشه دیگه ما قبول کنیم کشور اونیتار باشه دیگه. یا اینکه مثلا به نظر دوستانی که فدرالیست هستن باید مثلا جلوی اون 80% ایستاد و مثلا به هر شکلی شده با مثلا انواع و اقسام روش ها مثلا جلوی اون 80% رو بگیرن مثلا. اینو چطوری حل میکنیم؟ حالا در مورد مسائلی هم همینا ها، مثلا در مورد سیستم اینکه پادشاهی باشه جمهوری هم همین بحثه که مثلا خب ما جمهوری خواه چیکار میکنیم اگه حالا مثلا گیریم 70-80% مردم ایران توی انتخابات آزاد رای بدن آقا یه پادشاه مشروطه میخوان، حالا آقا رضا پهلوی هم نه، حالا یه مثلا یکی از این شاهزاده قاجار، مثلا هر کسی رو همین سیستم پادشاهی داشته باشن. حالا خب ما جمهوری خواه باید چیکار کنیم اون موقع؟ اینا خب یه چیزی که به نظرم سوال مهمیه که اگه ما اینو الان مطرح کنیم بتونیم به نتیجه برسیم، آینده ایران هم خیلی میشه امیدوار بود که ما ایرانی‌ها از الان بتونیم اینو بین خودمون هضم کنیم در واقع. بله مهران جان کاملا حرفات. من الان میخوام یه روشی رو به پیش بگیرم ببینم چجوری پیش میره. من از آقای دکتر هوشنگ که معتقد به فدرالیسم هست میخوام ببینم آقای دکتر هوشنگ شما چه ویژگی‌هایی برای این فدرالیسم میدونین که اینا
در واقع میبینین که قابلیت اینو داره که مشکلات زیادی رو حل بکنه. ویژگیاش اگه لطف کنیم بگین، بعد آقای صادق رو میشنویم ببینیم ویژگی‌های این چیزی که بهش اعتقاد دارن پادشاهی مشروطه چیه، و آقای مهران که معتقد هستن جمهوری بهترین شیوه است. حالا نمیدونم این جمهوری نه خواهش میکنم آقا ریاستیه یا اینم پارلمانی. بپرسید لطفا. اینم بپرسید که اگه اکثریت مردم اون فدرالیسم رو نخواستن یا پادشاهی رو نخواستن، آیا رأی مردم رو باید بهش احترام بله گذاشت و قبول کرد؟ آره من به نظر من دموکراسی یعنی مدیریت تفاوت ها، و در دموکراسی که اکثریت باید وکیل مدافع اقلیت باشن. اگر اینجوری نباشه که اصلا دیگه دموکراسی اسمش نیست. ولی من حالا آقای سهراب هم آقای الان ببخشید اومدن. آقا غلام، این حرف شما درسته که دموکراسی حقوق اقلیت توش مهمه، ولی در بزنگاه‌های شما قرار میگیرید که باید یکی رو انتخاب کنید. یعنی مثلا توی انگلیس که برگزیت انجام شد، خب اکثریت که نیومد بگه آقا من مثلا میخوام وکیل مدافع اقلیت باشم. اونا تمام تبلیغاتشون این بود که به هر شکلی میتونن اکثریت بریتانیایی‌ها رو چیز کنن، قانع کنن که بریتانیا باید از EU بیاد بیرون. خب اون اقلیت هم که حالا بعد معلوم شده اقلیتن، البته چون خیلی نزدیک بود رقابت، اونا هم همینطور. یعنی یه جایی هست شما دیگه باید اون اکثریت دیگه چاره نیست جز اینکه رأیش ببره خب بره دیگه. یعنی اختلاف مهران خیلی جان، شدیدی بعد هست. ببین عزیزم، ببین مسئله فدرالیسم و پادشاهی هم بر ما همینه دیگه. من قرآن جمهوری خواه که نمیتونم بگم آقا من مثلا میخوام وکیل مدافع مثلا پادشاهی نه خواه نه باشم. نه نه منظور من این نیست. ما الان نمیخوایم رأی گیری کنیم که اصلا آماری هم نداریم، هم 20 نفر 30 نفر تو این روم هستیم. من میخوام کسایی که در آدینس هستن یا خود من بفهمم آخه آقای هوشنگ بر چه معیاری میگه که رو چه بالاخره فکر کرده گفته آقا فدرالیسم به این دلیل به این دلیل به این دلیل ارجحیت داره، میتونه مسائل مردم ایران رو حل و فصل بکنه، تضاد رو میتونه پایین بیاره، میتونه پیوند ایجاد بکنه. شما وقتی میگی جمهوری، شما یه دلایل خاص خودتو داری، آقای صادق دلایل خاص خودشو داره. من میخوام دلایل مطرح بشه، دیگران آشنا بشن، شاید از اون نظری که داشتن یه مقدار تغییر بکنه نظرشون. چون آدما که قرار نیست با هر مسئله که در واقع اگر منطقی باشه خب میپذیرن دیگه. من میخوام این روشن بشه، امیدوارم که همه بپذیرن و بتونن مشارکت داشته باشن. آقای هوشنگ عزیز، دکتر هوشنگ عزیز، بفرم. ببخشید آقای سهراب شما عجله داری یا نداری؟ اگه عجله داری شما صحبتتون رو بکنید، بعد آقای دکتر هوشنگ صحبت بکنید. بنده عرض بفرمایید. احترام دارم خدمت دوستان. عجله نه، ولی یک مورد رو من لازم میدونم. شاید اصلا مبحث رو من نمیخوام بگم اتاق باید هایجک بشه، شاید مبحث رو بپذیریم که نباید به این سمت ببریم. هر چیزی که کمک کنه به جمهوری اسلامی و ما رو از مسیر اصلی، اگر مدعی مبارزه راه آزادی و آزادی وطن و انسان‌ها و حقوق مردم و حقوق بشر هستید، خب میدونید که حکومت جمهوری اسحاقی تمام این اسباب به قول معروف اذیت و آزار و جنایت و کشتار رو داره و داره انجام و باید یک فکر عاجل و درستی کرد برای مبارزه در این کارزار. اگر من میگم که ما خودمون رو مبارز میدونیم برای آزادی وطن، احتمالاً که نه، مطمئناً باید بهترین روش و استراتژی رو داشته باشیم که حتی با گفتارمون هم سودی به طرف دشمن به معروف ارائه نشه یا بهش نداده باشیم، پونتی بهش نداشته باشیم. نمی کنید. مسئله اصلی ما امروز گرایش نیست. من
خیلی برام تعجب داره که چرا ما در مورد گرایش سیستم و خواسته های گروهی و شخصی خودمون حرف می‌زنیم. مگه ایران برای هممون فعلا نیاز نیست؟ من احساس میکنم هممون داریم یه جوری دقیقاً در قوانین مبارزاتی خواسته همه باید لحاظ بشه، ولی ما داریم الان در نهایتا اگه شخصی هم نباشه یک گروه خاصی رو داریم لحاظ میکنیم تو تفکراتمون و این فکر نمی کنم کارساز باشه برای به قول معروف مبارزه کردن در مقابل همچین حکومتی. و یک بحثیه که من سر در نیاوردم چرا ما باید الان در مورد سیستم و فرم حکومتی صحبت کنیم، چطوره در مورد خواسته هامون صحبت کنیم. من معذرت میخوام در خدمتتون هستم. نه عزیزم، کاملا صحیح فرمودی. ببینید ما اینجا 3 تا مبحث قرار باز بکنیم. آقای دکتر هوشنگ قرار در رابطه با فدرالیسم صحبت بکنن، آقای صادق در رابطه با پادشاهی مشروطه و آقای مهران در رابطه با جمهوری صحبت بکنه. خب اگه قرار باشه ما از جمهوری اسلامی عبور بکنیم، ما باید در کنار همدیگه باشیم، در کنار همدیگه باشیم تا بتونیم پشت جمهوری اسلامی بخواد برسونیم. و این روم هم وقتی که 3 تا از نهله های فکری الان اینجا هستن و میتونن مسائل باز بکنن و عده‌ای از هموطنان ما در آدینس هستن و میتونن مشارکت داشته باشن، بشنون دیگران را، اگر حتی مخالف نظر خودشون باشه، میتونن استدلالای دیگران را، نمیخوام بگم قضاوت بکنن، بشنون. فقط کافیه ما بشنویم. ما خیلی چیزا رو نمیدونیم. بهتر این که اول یه سری مسائل حل و فصل بشه، اون عبور از جمهوری اسلامی هم سر جای خودش. آره آقای سهراب، من فکر کنم توی مباحث من نوعی خیلی چیز میتونم یاد بگیرم. آیا دکتر روشن بفرمایید عزیزم، ویژگی‌های مثبت فدرالیسم شما برشمردید. ممنونم. چشم. من فقط یه جمله معترضه بگم. من کاملا پیام آقای سهراب رو کاملا میفهمم، چون بزرگترین سد مقابل چه آقای صادق، چه آقای مهران، چه شما و من و دیگران، من شدیداً باور دارم که جمهوری اسلامی است. تا زمانی که جمهوری اسلامی کنار گذاشته نشه، ما به هیچ کدوم از خواستامون نخواهیم رسید، بلکه شرایطی ممکنه پیش بیاد که اصلا خود اصل موضوع زیر سوال بره. این یه حقیقت کاملا حداقل نظر محیط زیست، شرایطی ایجاد بشه که اصلا زندگی کردن 85 میلیون انسان ایرانی در اون فضا اصلا غیر ممکن باشه. یعنی خیلی هم مهمه و خیلی چیزای دیگه، چه از نظر اقتصادی و تاریخی، ایجاد تضاد بین ما مردم در داخل کشور و خارج کشور، همه اینا قابل درک. ولی یه نکته که هست اینه که ما الان مثلا در این اتاق میخوام راجع به سابجکت خاصی صحبت بکنیم. این از اصل مبارزه بی امان ما در جارو کردن کلیت نظام جمهوری اسلامی عین خودش هیچ راهی نداریم. من 100% به اون باور دارم که تمام نیروها باید در اون سمت باشه. ولی امروز میست که اومدیم راجع به فیزیولوژی داره صحبت میکنیم، در کلاس فیزیولوژی هستیم یا در کلاس فیزیک هستیم، داره از این مقوله سخن میگیم. این مغایر اون موضوع که شما به درستی اشاره فرمودید نیستش. این یه نکته خدمتتون عرض کنم. خوشوقتم که با آقای مهران هم گروه هستم. من هم نحله ذهنیت فکریم برمیگرده به جبهه ملی ایران و دکتر مصدق معلم من هست و خواهد بود. ولی بحث اساسیه که ما داره بحث میکنیم. ببینید ما یه موقع هستش که راجع به یه مقوله حکومتی سخن میگیم و که یه مقوله حکومتی سخن میگیم طبیعتاً از دستاوردهای سخن خواهیم گفت که هرچی آپ تو دیت تر باشه، به روزتر باشه، توانایی قدرت عملی بیشتری داشته باشه، قدرت شهروندی. با من همطور توی به اصطلاح چیز من فایل منم بریم میبینید که من خواستار یک حکومت شهروند هستم
با داشتن ابزار قدرت به معنای واقعی کلمه. پس در این صورت برای رسیدن به این اصل اساسی که امروز جهان باش مقابله، امروز میگم همین سال به اصطلاح که توش هستیم هست، پس در این چهارچوب ما طبیعتاً دنبال بهترینش میگردیم و از این زاویه هست که برای عمق دادن به دموکراسی واقعی، یعنی پیدا کردن هر چه بیشتر حق شهروندی با داشتن ابزار قدرت در اختیار شهروند که از اون پایین ترین شورا شکل میگیره تا به سطح شورای شهر میرسه، بعد در سطح به اصطلاح استیت میرسه، بعدم به سطح فدرال میرسه، رو میتونه تأمین بکنه. این شیوه مثلا یکی تقسیم واقعی قدرت در سطح گسترده کشوری که ما با این شیوه راحت تر میتونیم به این تقسیم قدرت سیاسی برسیم به معنای واقعی کلمه و تمام آیتم هایی که ما رو در درون یک چارچوب جغرافی از هم جدا میکنه به تدریج بی اعتبار کنه. مثلا مذهب، مثلا زبان، مثلا آداب، سنت و این شیوه به ما این کمک میکنه که ما از این سطح ها بگذریم و به صورت یک ملت متحد با داشتن حقوق برسیم. از این نظره که ما یک نظام جمهوری دموکراتیک فدراتیو، تاکید میکنم جمهوری دموکراتیک فدراتیو به اصطلاح چیکار میکنیم؟ استفاده میکنیم و این سیستم جلوگیری میکنه از گسترش رانت که ما الان حالا به قبل کار نداریم که دسته شاه بود و اینا، ولی حداقل در 120 سال گذشته همین نظام مرکزگرای مطلق بودش که این همه رانت ایجاد کرد. حالا افرادی که اینا همه شما که تو اتاق هستین جوان هستید، خب سنتون به اون دوران قبل از انقلاب کم میخوره. همین سیستم های رانت بوده ولی در این اشل خیلی کوچیک، ولی بعد از اومدن این نظام ما در یک اشل نمیدونم بگم چند صد برابری، چند هزار برابری مثلا ما شاهد رانت هستیم یا انتخاب غیر دموکراتیک هستیم. یک نفر، یک گروه، یک جمعیت، یک طایفه بیاد حاکمیت داشته باشه در کلیت. ما از این نظره که دنبال یک جمهوری دموکراتیک و فدراتیو میگردیم که حقوق ملیت های ایران که بازمانده از تمدن های ایرانی است. خب اینا ریشه های تاریخی داره. یک تمدن، مجموعه تمدن هایی در سرزمین ایران بوده که فانکشن داشته. تمدنی که در منطقه بلوچستان بوده، تمدنی که در منطقه کردستان بوده و نقاط دیگه این جلگه گسترده سرزمین ما بوده، بازمانده اون به اصطلاح تمدن ها به صورت ملیت های موجود الان هستش. اینا حقوق تمدنی دارن، فرهنگ دارن، زبان دارن، سنن دارن، آداب دارن، خیلی چیزهایی با ارزش که مجموعش اون تمدن بزرگ ایرانی رو سازماندهی میکنه، فرم میده و باعث شکوفاییش میشه. ما میخوایم این همه اون امکانات دوباره چی بشه؟ زنده بشه، دوباره طرح بشه، دوباره مطرح بشه. از این زاویه است که ما اینو چیکار میکنیم؟ تبلیغ میکنیم. ما الان داره نظرمون رو تبلیغ میکنیم. به هیچ وجه به این معنا نیستش که من مثلا خواستار یک جمهوری دموکراتیک فدراتیو هستم بخوام اینو تحمیل کنم. نه، من داره تبلیغ میکنم نظرمو در این کلاس برای این نظریه، ولی با همه عزیزان در سرنگونی جمهوری اسلامی همگامم. از این زاویه است که من این مسئله رو میدم و نکات دیگه برای که طولانی نشه و از قوانین اتاق اطاعت کرده باشم، من تا اینجا میبندم صحبتم. ممنونم آقای دکتر روشنگردی. آقای مهران شما رو بشنویم. امیدوارم زمان رو مدیریت کنیم به اندازه آقای نه نکته، چون ممکنه بحث عوض شه کوچولو بگم. من اگه بفرمایید آقای سارا. بله معذرت. اگه دقت کرده باشید من حرف از سود و زیان کردم. من فکر میکنم که ما حق نداریم
حتی 1 پوند گفتن بخوایم مگر اینکه 100 تا پوند یا 100 تا پوند پس بگیریم بابت اون موضوع. این سیستم ها رو بررسی کردن، تجربه نشون داده همش برای ما منفی بوده و بازتابش برای ما هیچ سودی نداشته، هیچ اختلاف ها رو و انشقاق ها رو بیشتر کرده. متشکرم. مرسی آقای سهراب عزیز. آقای مهران، من فکر کنم آقای دکتر هوشنگ چیزی حدودش 7-8 دقیقه صحبت کرد. شما تو این 7-8 دقیقه اگر صحبت کنیم ممنون میشم عزیزم. بفرمایید. خواهش میکنم. من که خیلی خوب اگه بتونم 7 دقیقه به این خوبی و فاخری در واقع فارسی صحبت کنم. من فارسیم خیلی خوب نیست، زیادم سخنور خوبی نیستم، با توجه به اینکه خب در سن پایین منو از ایران در واقع آوردن، ولی خب کلی چیز یاد گرفتم تو کلاب هاست. خیلی یاد گرفتم، هم اطلاعات عمومی رفت بالا و هم زبون فارسیم بهتر شده و این حداقل چیزی بوده که من در کلاب هاست استفاده کردم و بهم کمک شده. خیلی از صحبتایی که من میکنم در واقع از تجربه‌ای هست که من از خارج از ایران دارم. البته تا نوجوانی، تا همون 6-7 سال دبستان و راهنمایی رو من ایران خوندم. تا حدی میشناسم جامعه رو، مشکلاتش رو. خراسانی هستیم ما، اصلیتمون از جنوب خراسانه و روستاهای خراسان رو من زیاد رفتم، چون قوم و خویشایی داشتیم که خیلی من دوست داشتم کلا رفتن روستا رو و از اون طبیعتش، از اون که میرفتیم بازی میکردیم توی طبیعت، تو زمینا و تو باغ‌ها، و اسبی بود اسبی سوار میشدیم، خری بود خری سوار میشدیم. و میگم تجربه من از ایران، شاید بعضی تصور کنن مثلا من حالا چون خیلی از اونیتاریسم و این چیزا صحبت میکنم، یه آدمی هم که فرض کنید مرکز نشین بودم ایران، خانوادم مثلا آنچنانی بودن و به قول بعضی از هموطنان مثلا حق بقیه مردم ایران رو به ما دادن، در حالی که من هم فقر رو از نزدیک دیدم، روستاهای جنوب خراسان رو از نزدیک دیدم و میدونم که چقدر بی‌عدالتی زیاد بود توی ایران، چقدر محرومیت زیاد بود. و وقتی که یه هموطنانی از مثلا بلوچستان صحبت میکنن، من قوم و خویشای نزدیک خودمون میاد جلو چشم، چون ما قوم و خویشای بلوچ داریم. همونطوری که فکر کنم دیشبم اشاره شد تو اتاق، جنوب خراسان در واقع یه جوری سیستان و بلوچستانه. از لحاظ تاریخی هم سیستان جزوی از خراسان بوده و در نتیجه رابطه خیلی نزدیک بین جنوب خراسان و هم سیستان و هم بلوچستان هستش. و من وقتی صحبت از ظلم و بی‌عدالتی میشه، در نتیجه میگم از همون بچگی من دیدم اینا رو به چشم خودم. حالا به خاطر علاقه‌ای که به سیاست دارم، به تاریخ معاصر ایران دارم، سعی کردم در حد امکان بخونم و صحبت کنم و در مورد اطلاعاتم در مورد ایران رو سعی کردم تا حد ممکن بالا ببرم. برای همین من فکر تا اونجا که خودم حس میکنم از روی این نیست که بگم در ایران بی‌عدالتی نیست که میگم اونیتاریسم باشه. من اتفاقا به خاطر اجرای عدالت، به خاطر اینکه معتقدم یک حکومت یک پارچه که دموکراتیک باشه، همونطور که آقای هوشنگ هم گفتن، شرط اصلی من دموکراتیک بودنه. فدرال باشه زیاد من مشکل بزرگی ندارم، به شرط اینکه از پایه دموکراتیک باشه، با روش دموکراتیک اجرا بشه و شروع بشه. حتی با پادشاهی هم من راستشو بخواید
اگه دموکراتیک باشه، اگه واقعا به طریق دموکراتیک بیاد، دشمنی خاصی باش ندارم. یعنی میگم باشه بابا، من حالا هم جو میخوام میمونم، ولی دیگه اصلا هم بر نمیدارم علیه پادشاهی، چون میدونم اون حکومت پادشاهی هم که دموکراتیک شروع کنه و رأی مردم، احزاب آزاد، نهادهای مستقل مدنی، اهرم‌های مستقل سیاسی وجود داشته باشن، اون شاه اگه خود خورشیشه هم داشته باشه، مثل همین شاه سوئد و نروژ و اینا، جرأت نمیکنن، اگه بخوانم نمیتونن زیاد خرابکاری کنن. در نتیجه بحث اصلی من دموکراسیه و اگه ما در کشورمون اینو بتونیم بین خودمون جا بندازیم که آقا مسئله اصلی دموکراسی هست، دیگه اینقدر در سر مسئله فدرالیسم یا سر مسئله جمهوری یا هر چیز دیگه واقعا بحثای ما جنجالی نمیشه و پرتنش نمیشه. اینو ما باید قبل از هر چیز بین خودمون حلش کنیم که هر چقدر که ما حالا دو آتیشه یه سری ایدئالا تو ذهنمون داریم، حالا به عنوان حزب یا شخص، باید تو ذهنمون باشه که بله، اگه ما دموکراسی رو میخوایم، اگه ما واقعا مردمی میدونیم خودمون رو جزو مردم خودمون رو حساب میکنیم و بالاتر از مردم خودمون نمیدونیم، طبیعتا باید به رأی مردم احترام بذاریم و این انتظار هم داشته باشیم که اون رأی مردم شاید الزاما اصلا ما نباشیم، شاید ما رو 2% هم به اون رأی ندن. مثلا من که خودم مصدقی هستم، خیلی مصدق بر من بزرگه، یعنی یه منشأ انگیزه هست برای من که به تاریخ خودمون، به سیاست ایران، به آینده ایران منو امیدوار میکنه. ما همچین شخصیت‌هایی در تاریخمون داشتیم و باز هم میتونیم داشته باشیم، به من خیلی امید میده. ولی ممکنه مثلا 2% هم به طیف مصدقی مثلا در انتخابات آزاد رأی ندن در آینده. من اینو خودم آماده کردم، یعنی این انتظار رو دارم که ممکن 2% هم رأی ندن. حالا ممکنه هم از 70% هم رأی بیاره یه طیف مصدقی، ولی آمادگی هم دارم که ممکن 2% رأی بیاره و وقتی 2% رأی بیاره دیگه خب من از الان خودم آماده کردم. به نظرم طیف‌های دیگه هم، فدرالیستا، پادشاهی خواها، همه باید اینو ته ذهنشون داشته باشن که هر چقدر این ایدئالا برشون بزرگ تو ذهنشون، ممکنه توی مردم این اقبال رو پیدا نکنن. البته تلاش بکنن، صحبت کنن، همونطور که آقای غلام گفتن، صحبت کنیم، نظراتمون رو با هم در میون بذاریم، استدلال کنیم، اینا همه خیلی خوبه. ولی در این حال اینم باید تو ذهنمون باشه که بله ممکنه رأی نیاریم و باید قبول کنیم. این اگه دموکراسی رو قبول داریم، به هر حال این واقعیتشه، باید آماده باشیم برای این. امیدوارم که زیاد طولانی صحبت نکرده باشم. ممنونم آقای مهران عزیز. پس شما با نوع حکومت زیاد مشکل نداریم. مشکل که چه عرض کنم، فقط مسئله دموکراتیک بودنه، اینه که برای شما شاخصه است که این حکومت دموکراتیک باشه، یعنی حقوق شهروندا رو به رسمیت بشناسه. ممنونم. آقای صادق، مایک در اختیار شما عزیزم، بفرمایید. شما اون چیزایی که ویژگی‌هایی که برای شما برجسته است با توجه به این که گفتیم بله، از چه خیلی حکومتی در واقع، ممنونم. بفرمایید. عرض ادبی دارم خدمت آقا سهراب عزیز. دوستان، من میدونید چیه، من میگم دوستانی که نظرشون رو حکومت فدرالیه، اول که گفتم خب ما باید اول ببینیم نسل چه مردم اون استانها نظر اکثریتشون چیه، چی میخوان، بعد بیایم اینو مطرح کنیم. بعدش هم به خطراتی که حکومت فدرالی ممکنه برای ایران به وجود بیاره بهش فکر کنیم. بله، شما چیزایی که گفتین خیلی خوب، من اولش هم گفتم، به جناب آقای عزیزم گفتم، اما بهتون قول میدم شما اصلا به خطراتی که بعدش ممکنه به وجود بیاد اصلا فکر نکردید، یا اگر فکر کردید اصلا براتون مهم نبوده. خب من میگم کشوری که این اصلا از شما سوال میکنم، یک کشور یک پارچه رو خب از نظر منطقی آیا
درسته بیایم یک کشور یک پارچه رو ما اول تیکه تیکه کنیم، خب بعد بهشون قدرت یعنی بدیم، بعد اگر به بلوچ ها پارلمان بدیم تکه میشه، اگه ندیم تکه نه نمیشه. نه نه آقای نه جناب نه عزیز. اجازه شما بده بگید چه جوری تکه میشه. اجازه بده آقا عزیز، شما نبودی، شما تشریف نداشتین در روم. آقای دکتر من هوشنگ از زمین جناب آقای عزیز آقا من یک دارم ثانیه آقای صادق اجازه بدید من توضیح بدم برای منم آقای عزیز. ممنون میشم، مایک میدم به شما. آقای عزیز، آقای دکتر هوشنگ در رابطه با ویژگی‌های فدرالیسم صحبت کردن. آقای مهران بحثشون سر این بود که مهم نیست نوع حکومت، مهم اینه که دموکراتیک باشه. آقای صادق قرار ویژگی‌های در واقع پادشاهی مشروطه رو بگه. الان زمانی که آقای صادق باید مایک داشته باشه، ایشون 6-7 دقیقه باید صحبت بکنن اگه مایل بودن. بعد در انتها ما کامنت شما رو میشنویم آقای عزیز، چون روند اتاق به این شکل بود. به خاطر اینکه اینم من چون شما گفتیم من مسئولیت رومو داشته باشم، این مسئله رو پیش کشیدم که دوستانی که در آدینس هستن یا در روم هستن ببینن که آقا ویژگی های هر اون نوع حکومت هایی که دوستانمون بهشون باور دارن چه ویژگی هایی میتونه داشته باشه. و من پیشنهاد میکنم شما بریم بعدن اتاق، چون پخش زنده هم هست، بعدن گوش کنیم ببینین. به نظر من که خیلی مفیده تا الان، ولی شما هم فرصت داریم بعد کامنت بذارید. آقای صادق بفرمایید، مایک در اختیار خب شماست. بعد بله یه فرصت به من بدین برای کامنت. مرسی. حتما بعد از آقای صادق. چشم آقای جو، شما خودتون مدیر هستی، بفرمایید آقای صادق. بله عرض کنم خدمتتون، گفتم این بخوایم ما بیایم که کشور یک پارچه رو تیکه تیکه، جناب آقای عزیز، منظورم اینه که خب همین حکومت فدرالی که شما گفتین هر استانی برای خودش قدرت داشته باشه، تصمیمات خودش بگیره، بعد این بعد دوباره بیایم حالا به قول شما دوباره این تیکه ها رو جدا کنیم، بعد بیاریم دوباره اینا رو بچسبونیم به هم، بعد بگیم که بله خب حالا فدرالی شدیم، حالا خب ما متحدیم. اولا وقتی شما این اقوام رو از هم جدا کنی، یعنی در عمل یعنی شما اینا یه جدایی بین اینا انداختی. الان ما خب درسته تمام اقوام رو تو ایران داریم، اما خب هممون به اسم ایرانی همدیگه رو میشناسیم، ایرانی هستیم، خب ولی شما بیا این اقوام از هم جدا کنی، خب یعنی عملا خودتون دارید بین اینا یه جدایی میندازید. خب بعد حالا از این بگذاریم، حکومت پادشاهی که من خدمتتون عرض کردم، اولا من نظرم مثلا حکومت پادشاهی مطلق نیستش. خب این اولا معناش این نیست که پادشاهی مطلق هم خب معنیش این نیست که همه پادشاهی هایی که تمام اختیارات و پادشاه داشت همشون میتونه بد باشه. نه، پادشاهی مطلق هم داشتیم که پادشاه موفق هم بوده و واقعا به فکر مردم و کشورش بوده، هیچ وقت هم خب ظلم نکرده. ولی من میگم پادشاهی که به قول این دوستمون دموکراتیک باشه و قدرت کامل رو نداشته باشه، کنارش مشروطه متعادل باشه که مکملش باشه، که برای درست اداره کردن کشور، درست مدیریت کردن کشور، کمک برای پیشرفت کشور بهش کمک کنه. و اینکه اون موقع تمام اینا رو گفتم، حالا تکراریه اگه اینا رو بگم. این حکومتی که من میگم، تازه میگم اگر مردم، اکثریت مردم اینو انتخاب کنن خوبه، من نمیگم باید این باشه. من این دوست عزیزمون که من صحبت کرد گفت آمادگی اینو دارم که چیزی که من نمیخوام مردم انتخاب نکردن بپذیرم که مردم یه حکومت دیگه ای رو انتخاب کردن و من بهش احترام میذارم، درود میفرستم بهشون. خب من حرفم اینه.
من میگم آقا مثل جناب آقای سهراب که گفتن آقا ما الان مشکلمون مشکل نوع حکومت نیست. ما الان مشکلمون مشکل اولش هم عرض کردم خدمتتون، گفتم ما توی یه نقطه مشترک به هر حال اتفاق نظر داریم، اونم اینه که کشورمونه. خب الان توی شرایط خطرناکیه، کشورمون رو دارن نابود میکنن، مردم زیر ظلم و ستم هستن. ما اول بیایم این مشکل رو حل کنیم، بعد بقیه رو بسپاریم دست مردم. مردم میان انتخاب میکنن آقا چه کسی حکومت کنه و چه نوع حکومتی میخوایم. ما مشکل اصلی رو ول کردیم چسبیدیم به حاشیه. بعد او همون موقع هم اگر من پادشاهی اگر مردم بیان حکومت فدرالی اکثریتشون رأیشون این باشه، من با احترام کامل میپذیرم و بایدم بپذیرم. ولی من خودم شخصا دیدم که دوستانی که مثال میگم حکومت فدرالی رو قبول دارن، اصلا وقتی اسم پادشاهی میاد انگار مثلا با این دشمن خونی هستن. آقا قرار نیست که کشور شما فقط به نظر شما اداره کنن. مردم انتخاب میکنن و وقتی مردم به پادشاهی رأی دادن باید قبول کنید. ولی متاسفانه بعضی از دوستان اینو قبول نمیکنن و میگن که ما چیزی که ما میگیم باید باشه. ممنونم از همه. خب ممنونم آقای صادق عزیز. من یه کامنتی آقای جو قرار بود صحبت بکنن و آقای عزیزم، ولی آقای عزیز من یه نکته رو میخوام یادآوری کنم، فکر کنم همه هم متوجه شدن. آقای صادق ته ذهنشون اینه که وقتی فدرالیسم بشه کشور تیکه تیکه میشه. حالا بفرمایید آقای عزیز آره شما صحبت کنید. آره من پرسشم از جناب صادق عزیز اینه که نخست این که ما پادشاهی رو بعد از صفویه به ویژه 700 سال تجربه کردیم. ملیت‌های ایران هیچ چیزی توی 700 سال گیر نیاوردن و مردم عدالت‌خواه، مردم مستحق خدمت هم رنجبران، زحمتکشان، هیچ چیزی حاصلشون نشده و به ویژه در عرصی که 100 ساله آخرین که دوره دموکراسی و در واقع حقوق بشر بود در ایران، در دوره محمد رضا شاه و رضا شاه مشروطه لگدمال شد. یعنی قرار بود مشروطه، یعنی شاه باید تسلیم قانون اساسی باشه، از حکومت دور باشه به طور مطلق، هم از قضاوت، هم از ارتش و هم از پارلمان. شاه هیچ کاره باشه، دخالت نکنه در دولت. هم در پدر و هم در پسر قانون مشروطیت شکسته شد با 2 متمم، با 4 متمم. این متمم ها توانستن همه قدرت دوره مظفرعلی شاه رو به توان 10 در واقع به پدر و پسر بدن. از این نظر ملیت های ایران، اقوام ایرانی که شما بهشون اقوام میگی و اونها همه خودشون رو ملیت میدونن در ملت ایران، از همه حقوق، حتی از زبان مادری، فرهنگ، ادبیات، از همه چیز تهی شدن. به این دلیل اینها میگن که ما این نوع حکومت رو تجربه کردیم، اونم نه 100 سال، نه 200 سال، نه 300 سال، 7 تا 100 سال تجربه کردیم، دوباره پامون رو تو اون سوراخ نمیگذاریم. این یک. دوم دیگه من از صادق جان میپرسم که این شورشگری که شما میگی شورش 57 چند نفر بودن اینا یک گروه بودن در تهران در 57، یک گروه مسلح بودن در تهران این کارو کردن؟ آیا این شورش در شهرهای دیگر، در استانهای دیگر هم اتفاق افتاد یا یک گروه 30 نفره 50 نفره در تهران بودن که یهو شورش کردن، مسلحانه اومدن چند تا پاسگاه رو گرفتن توی تهران، فرمانداری یا استانداری رو مثلا مجلس تهران رو مثلا 300 نفر 200 نفر 50 نفر آدم مسلح ریختن یهو شورش کردن؟ اینجوری بود که شما گفتی شورش بهمن؟ یا یک انقلابی بود که الان تصاویر آدم میبینه میلیون ها مردم در سراسر شهرها برخاستن؟
و پادشاه فرار کرد، یعنی نمون، گفت من میرم. با اعتراف به این که من ظلم کردم و حکومت من فساد بوده که در سخنرانیشون هست و رفتن. اصلا شما هر جناب کاریش عزیز کردن. آقای شاهد سخنرانیشو برای من اجازه بیارید که بفرمایید، من تو ایشون سخن شما بگم نیومدم. من من تو ظلم کردم. من تو سخن شما نیومدم. الان آقای نوارشو صدوق میتونیم بگذاریم، نوار آقای صدوق سخنرانی پادشاه رو میگذاریم، نوار سخنرانی پادشاه رو میذاریم. اگر هر دو کلمه رو نگفته من استعفا میدم از سیاست، که حکومت ظلم بوده و ستم. و دکتر صدیقی گفت شما نرید که کشور زهوارش در نره، ارتش نشه یهو زهوار ارتش در بره، پادشاه که محل حکومتشو ول بکنه، محل پادشاهشو ول بکنه، ارتش نمیمونه، شما تشریف نبرید. گفت نه، ارتش میخواد بره، میخواد ملت هرچی بر سرش میاد من میرم. رفت. اینه که مردم این نظام ها رو، این دوتا رو، هم پادشاهیت رو و هم امامت رو تجربه کردن. در این 40 سال هم حکومت امامت شیعه رو هم تجربه کردن. به علاوه پرسش من از صادق عزیز، هممیهن عزیز گرامی هم این است که مثلا شما میگید که ما نباید کشور را تکه تکه بکنیم، کشور یک سره هست و نباید تکه تکه بکنیم. مگر قرار است کسی کشور عزیزش رو تکه تکه بکنه؟ مگه میشه یه آدم میهن پرست، یه آدم میهن دوست مثل من مثل تو کشورش رو تکه تکه بکنه؟ منظور شما این است که اگر قدرت سیاسی تهران را تقسیم بکنیم که مردم در بلوچستان هم شریک باشند در این قدرت سیاسی، در کردستان هم شریک باشن که در این حکومت شریک باشن، بخشی از حکومت در تهران باشه، بخشی در کردستان باشه، یک ذرهش در اهواز باشه، یک ذرهش در ترکمن صحرا باشه، اون وقت دیگه یعنی میشه جدا. اگه بلوچا یه پارلمان داشته باشن دیگه ایران کلا تکه شد. یعنی پارلمان ندیم به اینها، اگه بدیم ایران تکه میشه. منظور شما اینه؟ یعنی اگر به بلوچا حکومت بلوچی مثلا فدرالی بدیم، خودمختاری بدیم، که شما هم مردمید، شما در درون خودتون زبان دارید، رسم و رسوم دارید، نمیدونم عروسی ها، شادمانی هاتون، فصل های مدارس رفتنتون، غیر اینا فرق میکنه با تهران و اصفهان. اون وقت دیگه تقسیم میشه، یعنی ایران دیگه جدا میشه. منظور اینو اگه اینو برای ما تشریح بکنیم ما شاید از فدرالیسم دست برداریم. یعنی شما بگید که اگه به این بلوچ‌ها، به کردها بخش بکنیم حکومت تهران رو، بشکنیمش که مرکز نباشه، فقط اینو تقسیمش بکنیم به این اقوام ایرانی، اون وقت این یعنی دیگه جدا شدن. یعنی اینو بفرمایید، خواهش میکنم، بفرمایید صادقی. عرض کنم خدمتتون جناب آقای عزیز، من میدونید حرفم چیه. من اصلا اینا که شما گفتین اصلا حرفای من اینا نبود. من میگم حکومتی باشه که به حق و حقوق تمام اقوام احترام بذاره و حق و حقوقشون رو پایمال نکنه. خب من خودم اولش نبود. نمونهش مثال اجازه بده آقا زبان مادرشون رو تدریس کنن، لباس محلیشون رو به هر حال هر چیزی که دوست دارن رو بپوشن، حق و حقوقشون رو بده. خب من میگم شما وقتی همچین حکومتی که خب تمام حق و حقوق این عزیزا این اقوامو بده، خب و دموکراسی رو به معنای واقعی اجرا کنه، اصلا به حکومت‌های قبلی هم کاری نداریم ما. خب شما با این چه مشکلی دارید که قبول نمی‌کنید اینو؟ خب این از این. من خب وقتی همچین حکومتی باشه که مردم کردستان نماینده‌ای داشته باشن تو مجلس، خب نه مجلس الانی که داریم، نماینده‌ای که از وقتی از حق و حقوق مردمش دفاع میکنه بتونه خب این قدرت رو داشته باشه که بتونه حقوق مردم خودش رو بگیره و ازش دفاع کنه. خب من که نگفتم به شما قدرت ندن. وقتی شما یه نماینده ای دارید تو مجلس یعنی اینکه خب تو قدرت صحیح هستیم دیگه. من اینو دارم میگم. من میگم ما همچین حکومتی داشته باشیم که همه خواسته های این اقوام رو برآورده کنه و نماینده ای تو مجلس تو قدرت داشته باشه، تو تصمیم گیری داشته باشه. شما با این چه مشکلی دارید که قبول نمیکنید اینو؟ میگید نه باید ما فدرالی بشیم.
نه ما هیچ مشکلی نداریم. اگر شما مجلس حکومت بلوچستان رو بدید، مجلسش رو هم بدید، آکادمی بلوچیشو هم بدید، پلیس محلیشو خب این هم که بدید، همون ما هیچ حرف مشکلی خودتون نداریم. شد. خب این که خب باز ما هیچ همون حرف مشکلی نداریم. خودتون شد. ما هیچ مشکلی نداریم. اگه شما اینا رو میدید، شما میگید این حق حقوق رو اگه بدید، شما چه مشکلی دارید؟ ما هیچ مشکلی نداریم. این نه شما میگید من میگم ما حکومتی که تمام حق و حقوق، نه از این که مثال میگم تو کردستان یه حکومت مستقل برای خودشون داشته باشن. خب من میگم نه حکومتی ما که حکومت مستقل نمیخوایم. ما حکومت مستقل از حکومت ملی مرکزی نمیخوایم، هرگز. نه، خب این نه اون چیزی حکومت که خودتون وابسته به حکومت ملی است. حکومت وابسته به مستقل، حکومت. پس اینو شما نفهمیدید. ما حکومت نه مستقل من نمیخوایم. آیا اتفاقا هر چیزی که شما تو نظرتونه من کامل فهمیدم. من میگم شما مشکلتون با این حکومتی که من میگم چیه؟ وقتی حکومتی که تمام ما خواسته های شما مشکلمون از اینه که لحاظ حق حکومت و حقوق. محلی نداریم. ما مشکلمون اینه که حکومت محلی میخوایم. حکومت خب محلی حکومت رو میخوایم. خب حکومت محلی رو برای چی میخواین؟ برای این میخوایم که خودمون اداره بکنیم در داخل. ما غیر اصفهانی ها هستیم، ما غیر شیرازی ها هستیم، ما مسائلمون پس فرق شما خب میکنه، زبانمون پس فرق شما میکنه. خودتون رو جدا میکنید. پس شما خودتون نه جدا ما از جدا اصفهان نمیکنیم، ما نمیدونید. جدا نمیکنیم. ما قدرت تهران رو تقسیم میکنیم. یه بخشش مال ماست، یه بخشش آقا مال تهران. آقا عزیز، یه سوء تفاهم اینجا به وجود اومده. یه سوء آره و تفاهم به من وجود فکر کنم اومده. آره. سوء تفاهم اینه که الان من فکر میکنم دکتر هوشنگ چون داشت مباحث رو گوش میکرد یه توضیح بده، ممنون میشم. دکتر هوشنگ مایک در اختیار شما. این آقای صادق آیا فکر میکنه که آیا عزیز شما مایک در مواقع بازه، ابتدا مایکتون آقای صادق ببندید. بفرما آقای هوشنگ، بفرمایید شما صحبت بکنید. ببینید مسئله مهم اینه که مفهوم دقیقی که آنچه را که عزیزم میگه ایشون نمیخواد متوجه شه یا متوجه نمیشه، من نمیدونم دقیقا. مسئله اساسی اینه که ایشون حقوقی رو که میگه در مجلس فدرال طرح میشه متوجه نیستن که این با حقوقی که به اصطلاح مجالس محلی دارن که آشنای دقیقی با مسائل محل دارن، مثلا چه در سطح شهر چه در سطح استان دارن رو ایشون متوجه نیست که در نظام مدیریت مدرن اینطور نیستش که مثلا مرکز یک کمپانی بزرگ بیادش تمام دیتیل، مثلا فرض بکنید چیز کنه، مرکز بیاد اونو هدایت بکنه. این یه تقسیم مدیریته که این قابل درکه، قابل فهمه. یعنی مسائلی که در منطقه بلوچستان هست مخصوص بلوچستانه. منطقه مثلا فکن خراسانی که ایشون ترجمه مخصوص خراسانه. به خاطر همین ما نیاز داریم که این نهادها رو داشته باشیم. برای چی؟ برای گسترش دموکراسی. ما نگاهمون به گسترش دموکراسی است، حقوق شهروندی است. پس هر چقدر ما سعی کنیم این قدرت رو تقسیم بکنیم، کارورزیش، راندمانش بالا میره. خیلی ساده است. و این اصلا شما میفرمایید یعنی اگه تو استانتون یه شما معدن طلایی دارید آقای فقط یک مختص بار به دیگه شماست. باز کنیم میفرستمتون پایین. یک بار دیگه هیچ کس مایک باز نمیکنه، شما 20 بار باز کردید. و همین علت هم هست که اون نوع سیستم رو خواست دارید دیگه. با بحث در اینه که وقتی ما یه سیستمی داریم که راندمانش، تأثیرش، شناسایی مشکلات رو دقیق تر میتونه متوجه بشه، ما چگونه بسپاریم به حکومت مرکزی؟ اینکه ارتش نیست که حکومت مرکزی بخواد از بکنید حدود جغرافیایی دفاع کنه. دقت کردید مثلا تشریف بردن این استدلالشونو خیلی ساده است. ما میگیم مسائل منطقه مثلا فرکن کردستان و اون منطقه 1000 بار بیشتر از منی که در خراسان نشستم متوجه هستم، یا اینکه نمایندگان خراسان که در تهران نشستن متوجه هستن.
اصلا این نوع مراجعه کردن به آرا اصلا غیر دموکراتیکه، غیر منطقیه. مثلا ما فکر کن در آمریکا شهر رو خودمون اداره میکنیم. اگر شهر از یک حد نصاب کوچکتر باشه واحدها رو نداره، اونو کانتی اداره میکنه، یعنی یک واحد سیاسی بالاتر، و بعدش میره در سطح استیت. به خاطر همینه که ما شهرمون میشناسیم، مشکلات شهرمون میشناسیم، کجا باید پارک باشه کجا نباشه، پلیسمون چگونه رفتار بکنه. پلیسمون خودمون انتخاب میکنیم، دستگاه قضاییمون رو خودمون انتخاب میکنیم، چون با توجه به روحیات، به اصطلاح نوع جمعیتی که هستش و تعیین میکنیم. ما که داریم اینجا زندگی میکنیم میفهمیم این شهر چگونه باید اداره بشه. یک کسی که در مثلا فرض کنید نمیدونم در فینیکس داره زندگی میکنه که نمیتونه وضع ما رو تعیین کنه. خیلی ساده است. اینها نمیخوان دنبال فردن، اینا نظام چوپانی رو میخوان دنبال بکنن. من تمام. ممنونم میتونم آقای یه دکتر کامنتی روشن. بدم؟ بله بفرمایید آقای البته ببخشید مهران. یاسر جان خیلی وقت منتظرن، آقا آقای یاسر یاسر صحبت هم هست. کنن. آره آره بعد اوکی من صحبت اوکی میکنم، چون خیلی منتظر. ممنونم. ببخشید. ممنونم آقای یاسر بفرمایید، مایک در اختیار شماست. من نمیدونم بله آقای صادقم برگشتن. نمیدونم حالا صحبت‌های دکتر هوشنگ رو شنیدن یا نشنیدن. بله. نه شنیدم، همین من آخرش یه لحظه بله افتادم شنیدم بیرون. که تهدید میکردم، بله شنیدم تهدید میکردم. نه آقای صادق، ما همه هموطن هستیم، بخاطر داریم گفتگو میکنیم، ولی معمولا مایک باز نمیکنن توی صحبت‌های من افراد، ولی عذرخواهی شما میکنم وقت بابت این، چون نه حق خواهش شماست، میکنم. کاملا حق شماست. ما که من هر موقع خواهش باز کردم از شما اجازه گرفتم. این موردی که ایشون مورد گفتن که گفتن ما هر چی داریم، هر استانی یا هر چیزی که داره متعلق به خودشه، حکومت مرکزی نمیتونه تصمیم بگیره. من همین سوال داشتم، یعنی اگر استانی که معدن طلا داره فقط مختص به مردم همون منطقه است؟ خب ایشون اگه آقای اینو دکتر میگن، روشن بله آقای دکتر روشن، من فکر میکنم این جواب سوال آقای صادق رو بدین، بعد برگردین 2 دقیقه از 2 دقیقه قبلتر صحبتاتون رو بگین در رابطه با مدیریت شهری که شما صحبت کردید. یک مقدار آقای صادق شنیده باشن صحبت‌های شما رو. ممنون میشم. بفرمایید. ببینید در مورد آنچه که جناب صادق میفرمایند در مورد مثلا فکر کن معدن طلا مثلا در بلوچستان یا معادن به اصطلاح فسیلی در خوزستان و نقاط دیگه ایران، الان توری‌های مختلف است. مثلا در ایالات متحده آمریکا بخشی از معادن متعلق به فدراله، بخش از معادن متعلق به استیت، بخش از معادن متعلق به سیتیه، بخش از معادن متعلق به افراد یا شرکت هاست، کمپانی هاست. همه برای همه اینها. دکتر روشن عذر بله میخوام ببخشید تو مایکتون اومدم. ببینید کلمات فارسی به کار ببرید، شاید عزیزانی باشن که بله معانی آره ممنون میشم. متشکرم. بله مثلا بخش از این معادن رو مال دولت عمومی، دولت همگانی است، مرکزیه، بخشش متعلق به استان، بخشش متعلق به شهر، بعضیش متعلق به افراد و کمپانی هست. این میتونه فرق داشته باشه. مثلا یه شیوه میتونیم ما بگیم که معادن زیرزمینی، آبها، جنگلها و این متعلق به همه مردم ایرانه. ما این میتونیم بگیم. و چگونگی تقسیم این ثروت رو طبیعتا مجلس مرکزی بگم، منظورم فدرال، میخوام مفهومش اشتباه نشه این موقع در انتقال، اون تعیین میکنه. دقت کرد اون نوع این مسائل اون مال مراحل گام دوم، سوم، چهارمه. اصل موضوع اینه که آیا ما با گسترش، تعمیق، ژرف دادن حقوق به اصطلاح دموکراتیک افراد موافق هستیم یا نیستیم؟ ما میخواهیم اینو سطحی نگه داریم یا بهش عمق بدیم؟ این اصل در اونجا نهفته است. وقتی ما معتقد باشیم که حق مال مردمه، اون موقع ما میریم پی راهحل‌ها
و دنبالش خواهیم بود. و اونجاست که من و عزیز و شما فرضاً که داره نظام جمهوری دموکراتیک فدراتیو رو داره تبلیغ میکنیم، مثلا توجهشون به ما بیشتر میشه. و اون کسی هم که حکومت مرکزی رو داره تبلیغ میکنه، خب تبلیغ خاص خودشو میکنه. ما اینجا در یک چالش فکری هستیم با هم دیگه برای آینده سرزمینمون، که ما این بحران‌های مثلا چند صده گذشته رو پشت سر بذاریم، بریم به سوی آینده. بحث در اینه. خب تبلیغ میکنیم دیگه. و حتی ما مثلا میتونیم در احزابی متشکل بشیم که مثلا در عین حالی که مثلا فرضاً در یک مقطعی مردم رأی دادن به غیر فدراتیو، فرض میگیریم، ولی ما تو احزابی خواهیم بود که فدراتیو رو تبلیغ میکنیم و به امید اون روزی هستیم که احزابی که من شما عزیز توشون هستیم بتونیم اکثریت آرا رو به دست بیاریم. یعنی مردم متوجه بشن که فدراتیو بهتره، چون نقاط ضعف غیر فدراتیو رو شهر میدیم. خب در یک انتخابات من دیگه ای ما وقتی اکثریت آرا رو داریم یا در مجلس اکثریت آرا رو داریم، دولتی رو به وجود میاریم که اون حقوق فدراتیو رو به استیت ها بدیم، به استان ها بدیم. از این زاویه ما نگاهمون رو داره نشون میدیم که نگاه ما به کدوم سمته. خب وقتی که ما میگیم مثلا وصله میشستونیم که ما اینا میخوان کشور یک پارچه رو تیکه تیکه کنن. کدوم کشور یک پارچه؟ کشور یک پارچه زیر چکمه و قدرت نظامی با خورد کردن حقوق مردم، ملیت ها به اصطلاح تونست رو پا بیسته و این مسیر به اصطلاح سیاه و تار رو طی کرد و این حکومت جمهوری اسلامی هم داره دنبال میکنه. ما میخوایم به این دوران سیاه پایان بدیم، میخوایم به اصطلاح شیر نو بسراییم، شنونده جدید پیدا کنیم، گوش شنونده رو با شعر نو آشنا کنیم. ما قصدمون اینه و طبیعتا تلاش خودمون رو میکنیم. این به این معنا نیستش که آقای صادق سخنش رو نگه. نه، کاملا دیدین که تمام مدت به سخنان آقای صادق گوش کردم. تا مدیر اتاق اجازه نداد من مایکمو باز نکردم حتی یک بار و هرگزم نمیکنم، چون قوانین اتاق خیلی اهمیت داره، فوق العاده اهمیت داره. این چیزی است که از مصدق بزرگ یاد گرفتم. بدرود. ممنونم آقای دکتر روشنگ عزیز. من من ببخشید میبینم غلام آقای عزیز، آره مهران صادق جان صحبت دارن، ولی چون آقای یاسر صحبت نکردن اصلا ایشون صحبت کنن، بعد هم آقا صادق کامنت دارن هم من، هر وقت که صلاح دونستید. اوکی، ممنونم آقای یاسر عزیز، ببخشید خیلی منتظر موندین، ما در اختیار شما عزیزم، بفرمایید. خواهش میکنم. سلام، وقت همگی دوستان بخیر. اگه صداهای اطراف خیلی اذیت میکنه من بعداً صحبت میکنم، اگر نه که من به حرفم ادامه بدم. نه خوبه، برای من که خوبه یاسر عزیز. خواهش میکنم، لطف داریم. سلام و عرض ادب دارم. در راستای تاپیک حرف میزنم. بزرگترین دشمن بشر و دشمن پیشرفت بشر از دید من استبداد هست و استبداد یعنی این که من یاسر میگه که هر چی که من میگم درسته و باید به حرف من گوش کنید و فقط حرف من هست که قابل پذیرش و اطاعت هست و این بزرگترین ضربه رو به بشریت و پیشرفت بشر در طول تاریخ زده، میزنه و خواهد زد. بشر چاره ای نداره که به سمت فرهنگ و به سمت دموکراسی حرکت کنه تا بتونه به نهایت توانایی خودش دست پیدا کنه و قله‌های پیش رو روز به روز فتح کنه و جلو بره و پیشرفت کنه. به نظر من ملیت‌های ایرانی هیچ مشکلی با فدرالیسم ندارن و اتفاقا فدرالیسم دموکراسی یعنی تقسیم قدرت.
یعنی تا جایی که میتونیم اجازه بدیم که قدرت تقسیم بشه و به افراد جامعه بیشتر و بیشتر واگذار بشه و فدرالیسم هم در این راستا هست. مطمئناً ملیت‌های ایرانی با فدرالیسم مشکلی ندارند، منتها اگر نغمه‌های مخالفی ما دور و برمون میشنویم از داخل بعضی ملیت‌ها، از بعضی افراد، من مطمئنم که اون افراد آدم‌هایی هستند که با مطرح کردن خواسته‌های دیگری مثل استقلال و تجزیه و اینها باز در صدد رسیدن به اهداف شخصی خودشون هستند و مطمئناً سودای این رو در سر میپرورند که با تجزیه و مستقل کردن هر ملیتی در درون اون ملیت باز یک دیکتاتوری به نفع خودشون ایجاد کنند. یعنی سودای این رو در سر میپرورند. سودای این رو در سر میپرورند که سرزمینی رو مستقل کنند و خودشون در چارچوب اون سرزمین باز تبدیل به یک دیکتاتور و قدرت مایشا و قدرت غالب بشن، وگرنه ملیت‌های ایرانی و اونهایی که به دنبال آزادی و دموکراسی به مفهوم واقعیش هستن مطمئناً از این فدرالیسم استقبال خواهند کرد. در چارچوب فرمایش جناب صادق هم عرایضی داشتم، منتها اگر در دور بعدی گفتگو مجالی باشه بهش میپردازم. هستم در کنار دوستان، ببخشید سرتون رو درد آوردم. ممنونم آقای یاسر عزیز. آقای عزیز شما هستین؟ جناب عزیز هستین شما در روم؟ مایک دارین آقای عزیز؟ آقای مهران شما می‌خواستید کامنت بذارین، کامنتتون رو بگین عزیزم، بعد بله، آقای من یک صادق کامنت بشنویم. داشتم و عرض کنم که خدمت شما بله، من در واقع در دفاع از آقای صادق خواستم صحبت کنم. یعنی به نظرم یه نکته مهمی ایشون تو صحبتشون داشتن، به خاطر همین اگه اجازه بدن من قبل از ایشون کامنت رو بدم. ببینید، من فکر میکنم منظور آقای صادق رو من متوجه شدم. حالا ایشون میگن مثلا اول تیکه تیکه کنیم ایران و بعد مثلا به هم بچسبونیم. این یه نگرانی در ایشون وجود داره. یعنی منظورشون نیست که حالا عملا بیایم مثلا به قول آقای دادیار مثلا هر قسمت ایران یه پارلمان درست کنه، بعد این معنیش این باشه که میخواد تیکه تیکه بشه. نه، ببینید، چون ما الان تو همین اتاق شما که میشینیم بحث میکنیم، خب همه میگن فدرالیستیم، ولی مشخص نیست این فدرالیسم حد و مرزش کجاست. مثلا آقای هوشنگ که از آمریکا تعریف میکنن از تجربه خودشون اونجا، اون فدرالیسمی که توش ذهن ایشون هست یه فدرالیسم آمریکایی دیگه. اون تجربه که ایشون داره که چطور کار میکنه به نظرشون هم خب خوب کار میکنه، میگن خب من این نوع فدرالیسم رو برای ایران میخوام. هموطن دیگه هستن مثلا در بلژیک، یکی در آلمان، اینا خب کشور فدرال هستن دیگه. بعضی هم که اصلا تو هیچ کدوم از کشور فدرال زندگی نکردن و تصورشون از فدرالیسم یه چیز کاملا باز متفاوتی از همه این هموطنان هست. من خودم شخصا همین سوال برام وجود داره. مثلا آقای دادیار که میگن ما یه پارلمان میخوایم، یه پارلمان محلی میخوایم، خب اگه صحبت از تصمیمات در حد اینه که مثلا میخوان جاده خاصی بسازن، پل بسازن، یه بیمارستان بسازن، مثلا نیستی تصمیمات اینطوری که خب در یه سیستم در واقع دموکراتیک اونیتار هم همین حقوق هستش. یعنی هیچ حکومت درست حسابی دموکراتیکی همه چیز رو توی مثلا پایتخت اونجا که تصمیم نمیگیرن که مثلا یه دونه مدرسه توی روستای مثلا لب مرز رو مثلا تو پارلمان بشینن بحث کنن که آقا اینو بسازیم و نسازیم. اینا همون استان، همون شهر، حتی یه روستا خودش میتونه تصمیم بگیره، روستایی که مثلا چند صد نفر جمعیت داشته باشه خودش تصمیم میگیره که مدرسه رو مثلا چند کلاسه بسازه و برای کدوم مثلا چه امکاناتی درست کنه. این چیزا خیلی بدیهیه.
ولی خب اگه اون پارلمانی که آقای دادیار میگن مثلا میخواد بشینه محتوای کتابای درسی رو مثلا تعیین کنن تو اون استان که مثلا ما یه همچین تدریسی میخوایم بکنیم، بعد تدریس هم ما تصمیم میگیریم که به زبان مثلا بلوچی باشه از کلاس اول تا دانشگاه مثلا. خب اگه در همین حدم باشه، من شخصا اون فدرالیسم رو اصلا به نظرم سازنده نیست و مشکل ایجاد میکنه در کشور، در اینکه مثلا یک کشوری که شما بتونید توش زندگی کنی و راحت از هر جا دلت خواست بری یه جای دیگه با بچه‌ها به خاطر کار، به خاطر تحصیل، به خاطر مأموریتی که بهت میدن، به خاطر سربازی، هر چیزی بخوای یهو بیفتی یه قسمت دیگه اون مملکت، چون همونجا مثلا میتونی بری با یه زبونی که یاد گرفتی، همه یاد گرفتن، حالا من میگم اصراری هم ندارم حتما فارسی باشه، از ترکی باشه اصلا، با اون زبون ترکی شما بتونین تمام ایران رو با اون زبون بچه‌ها برن درس بخونن. کلاس سوم دبستان یهو مدرسهشون عوض شد، از مثلا آذربایجان یا مثلا ببخشید از مثلا کردستان خواستن برن مثلا زاهدان یا بلوچستان، همونو بتونه ادامه بده مثلا کلاس چهارم اونجا بخونه مثلا. یا مثلا کار اداری، طرف از یه شهر توریست، مثلا توریست نه، بخاطر کار بازار میره، بیزنس میره، هر چیزی، بتونه با یه زبون اونجا همه جاش مسائلش رو حل کنه، بیزنس کنه، پول در بیاره، پول خرج کنه. خب اینا شما یه زبون مشترک میخواید، میگم فقط هم در حد اداره نه، تو دبستان هم این زبون باید مشترک باشه. ولی اگه نباشه، میگم این مشکل پیش میاد که شما به عنوان یک ایرانی از هر جای ایران که باشید کلی مانع ایجاد میشه اگه بخواید توی کل کشور زندگی کنید. الان هم میدونید دیگه جوری شده که همه دائما در حال مهاجرت هستن، از یک استان به یک استان، شهر به شهر، روستا به شهر میرن خیلیا. و خب اینا خیلی مهمه که ما این مسئله رو روشن کنیم که حالا آقای مثلا دادیار که میگن برای زبان مادری خیلی مهمه، حتما خیلی مهمه، ولی اینکه این مهمیه این زبان رو به چه شکل میخوان اجرا کنن، آیا فقط در حد اینکه آکادمیش باشه خیلی خوبه، فرهنگستانش باشه خیلی خوبه، درسش رو تو مدرسه ها بتونن بخونن، زبان مادریشون یاد بگیرن، خیلی عالیه. ولی اینکه مثلا تحصیل به زبان مادری اونم خیلی خوبه ها، یعنی کاش همه بتونن به زبان مادریشون همه جای ایران و کل جهان اصلا درس بخونن، ولی مشکلات عملی پیش میاد. میگم در اون حالتی که شما بخواید یک کشور داشته باشید که توش همه راحت زندگی کنن، برن بیان، با هم رابطه داشته باشن و این مسائل. من از این زاویه فکر کنم سوال به نظرم بجا بود. حالا باز دوستان میتونن توضیح بدن که به چه شکل این پارلمان محلی حد و حدود مثلا اختیاراتش چی هست و چه برنامه‌هایی مثلا دارن. ممنونم مهران جان. من یک سوال بکنم آقای عزیز، شما تو روم هستی؟ شما مایک داری عزیزم؟ جناب عزیز، من تو بک چنل شما 2 تا پیام دادم، ظاهرا شما ندیدید. بله بله من هستم و شنیدم مواردی که جناب مهران گفتن. آقای عزیز، آقای صادق میخواست یه کامنت بذاره، من میخوام مدیریت رومو بدم به خود شما. من تا شاید یک ساعتی هستم توی روم ولی فقط میشنوم شما رو. بله بدید به جناب هوشنگ و مهران. من یه 10 دقیقه دیگه رو ساعتی دیگه گرفتارم، به جناب هوشنگ و مهران داشته باشید. جناب دکتر هوشنگ شما هستین توی روم تا یه نیم ساعت یه ساعت دیگه؟ من هستم. یه آقای دری دارن آقای مهران اداره بکنن، اگر خواستم من در اوکی ممنونم. آقای مهران، روم در اختیار شماست، شما مدیر روم هستین الان، آقای هوشنگ هم که تشریف دارن و منم در کنارتون فقط میشنوم، نمیتونم صحبت بکنم. فکر کنم آقای صادق میخواستن یه کامنت بدن، آقای دکتر هوشنگ هم بعد از آقای صادق فکر میکنم کامنت داشته باشن. بله بفرمایید آقای صادق، مدیریت با شما آقای مهران، بفرمایید. بله ممنونم از شما. من یه سوال ساده ای دارم. ما وقتی میخوایم با کسی که شناخت نداریم میخوایم صحبت کنیم و بفهمیم طرف مقابلمون از چه شخصیتی برخورداره، ما چون شناخت نداریم میایم رجوع میکنیم به صحبتاش، به حرفایی که میزنه
و از حرفاش سعی میکنیم بفهمیم خب طرف چه شخصیتی داره. من الان یه سوال ساده‌ای دارم. جناب آقای هوشنگ که صحبت میکرد، خب من اومدنم روی مایک اشتباه بود و اینقدر شهامت دارم که میگم آقا من اشتباه کردم، عذرخواهی هم کردم. خب اما هیچ وقت از وقتی اتاق شروع شده به کسی حمله نکردم، به کسی بی احترامی نکردم، همچین اجازه‌ای هم به خودم ندادم و به اون نهاد حکومتی که بهش علاقه دارم هم خودم گفتم آقا من اشتباهاتی که داشتن رو قبول میکنم، انتقادی که منطقی باشه قبول میکنم. اما مثال میگم بیاد یکی اتهام علکی بزنه، خب یا یه کارهای مثبت طرف و مثل الان من یک نفر واقعیت ندیدم، خب از تمام این دوستانی که اینجا خواهان حکومت فدرالیسم هستن، یک نفر، حتی یک نفر ندیدم که بیاد بگه بله پادشاهان پهلوی این اشتباهات رو داشتن اما این کار عمل کردن داشتن که مثبت بوده. یک نفر ندیدم. هر کدوم اومدن حمله کردن بهشون. خب با اینکه من خودم هم منتقدم، خب انتقاد میکنم به خیلی از چیزا که به هر حال تو اون دور حکومتشون بوده، اما من میگم آدم هم باید بیاد وجدانش رو در نظر بگیره. خب بگه که آقا خیلی خوب این مورد بوده که به مردم به هر حال ظلم شده، اینا رو رعایت نکردن ظلم شده یا این کار کردن اشتباه بوده، ولی این کارا هم این خدمت ها هم به مردم کردن. خب جناب آقای هوشنگ، وقتی شما هیچ کدوم اینو قبول نداری، خب وقتی تا اومدی حمله کردی به پادشاهان پهلوی که حتی اونایی که شدیدترین مخالف پهلوی هستن میان وقتی در موردشون صحبت میکنن کارهای مثبتشون هم میگن، خب میگن آقا این اشتباهشون بوده ولی این کارم کردن، ولی شما حتی حاضر نیستی یک نمونه از کارهایی که جناب اجازه بیارید بدید. بالا، بله علیرضا یک جکتارم بیارید بالا، بی نمونه از زحمت دوستان بیارید بالا. بعد شما وقتی حاضر نیستی یک نمونه از کارهایشون رو تایید کنی و همش حمله میکنی بهش، نمیدونم دیکتاتور، ستمگر، نمیدونم همه این انگار بهش میزنی، من حالا چطور باور کنم؟ خب وقتی شما این وجدان رو در نظر نمیگیرید من چطور باور کنم اون هدفی که الان دارید و به اون چیزی که میخواید برسید منصفانه است و میخواید دموکراسی واقعی رو اجرا کنید؟ این سوال من خیلی ساده است. آقای مهران من میتونم یه کوتاه پاسخ بهشون بدم. ما در این اتاق خواهش میکنم. الان قدیم راجع به خدمات به اصطلاح دو پادشاه پهلوی صحبت بکنیم یا حتی از کارهای غیر اصولیشون سخن بگیم. ما راجع به سابجکتی که بالا بود داشتیم صحبت میکردیم که تصادفاً طنز تاریخ اینه که این هر دو پادشاه درست در مقابل این حقوق بودن در این رابطه خاص. از این نظر هیچ کارنامه خوبی در این رابطه نداشتن. ولی مثلا ممکنه ما راجع به حقوق زنان سخن بگیم، خب اون یه مقوله دیگه است. در دوران پهلوی چه کارهایی مثلا شده و چه کارهایی که بعد می شده نشده. این به هیچ وجه داوری شما در رابطه با نگاه من به دو پادشاه پهلوی نیستش. ما در رابطه یه سابجکت مشخص داره سخن میگیم، در اون چارچوب داره صحبت میکنیم. خب اگه بخوام از مثلا فرق کنم کوتاه 28 مرداد صحبت کنیم، خب میتونم از خدمات مشعشع اعلیحضرت همایون هم سخن بگیم، اون یه مقوله دیگه است. پس در نتیجه اجازه بدید که ما در همون چارچوب باشیم و شما که مفصل از کارکرد دو پادشاه صحبت کردیم با اینکه موضوع بحث ما نبود، ما کاملا گوش کردیم. این بارم که به صورت گفتید ما نهایتا گوش کردیم، شک تردید در این. اجازه بفرمایید در چارچوب موضوع اتاق بحث بکنیم که آقای عزیز این اتاق باز کردن با این سابجکت و آقای غلام و آقای مهران هم تا حالا مدیریت کردن. بگذاریم در همون چارچوب بمونه. من تمام. بله اینم پیشنهاد خوبیه آقا صادق. اگه یه موقعی حالا علاقمند بودن آقای دادیار وقت و حوصله‌اش رو انرژی داشتن،
یه اتاق ایجاد کنن در مورد دوران محمد رضا شاه یا شاهان پهلوی مثلا صحبت کنیم، شما بیاید حالا مفصل صحبت کنیم، چون الان حالا بحثی خود در فدرالیسم هست، باز یه مقدار شاید بحث به یه جای دیگه اگه موافق باشید. تمنا میکنم. بله کاملا درست باشه. فرمایید. من منظورم این نبود که بیایم در مورد خدمات پهلوی صحبت کنیم، اصلا این نبود. من میگم که ما وقتی بین خودمون، بین وجدان خودمون، خب اینو رعایت نمی کنیم و پا میذاریم رو حق، خب بعد ناحقا رو میبینیم اما حق رو نمیبینیم. من میگم اینو میگم، نگفتم بیایم در مورد صحبت کنیم. میگم خب من وقتی اینو از شما میبینم، بعد چطور بیام طرحی که برای ایران دارید، خب اون طرح رو ببینم که مثلا توش وجدان رعایت شده، توش شرافت رعایت شده، توش حق و حقوق همه رعایت شده. من اینو گفتم. و یکی سوال ساده ای هم که داشتم از همون موقع اول اتاق تا الان این بوده که جواب مشخصی بهم داده نشده، اینه که من وقتی میگم، مثال میگم پادشاهی مشروطه، این نیست که بیام پادشاهی مثال میگم 50 سال پیش رو تایید کنم که نه حتما باید مثل اون دوره باشه، یا حکومت جمهوری اسلامی که این همه ظلم کرده، مثال میگم در مورد اقوام، یا تو دوران پهلوی که حقوقشون داده نشده، خب من تایید نمیکنم اینا رو. من میگم از این به بعد سامانه پادشاهی باشه که به معنای واقعی دموکراسی و بهش پایبند باشه، به مردمش اهمیت بده، به تمام اقوام اهمیت بده، حقوقشون رو ارزش قائل بشه و پایمال نکنه. و وقتی این همچین حکومتی داشته باشیم که تمام مردم ازش راضی باشن، تمامی اقوام ازش راضی باشن، حقوقشون برسن، چه لزومی داره ما بریم ما فدرالی کنیم حکومت؟ من جواب بله. اینو من می‌خواستم بدونم. حالا بله، حالا میپردازین فدرالیسمی که هموطنان دیگه میگن، خودشون توضیح میدن که چرا یه سیستم فدرال جمهوری بهتر از یه سیستم پادشاهی، حالا مشروطه یا حتی فدرال، چون خب پادشاهی فدرال هم داریم ما دیگه در دنیا. حالا اینو باز خود دوستانی که طرفدار فدرالیسم هستن توضیح میدن. هموطنان جدید که اومدید خیلی خوش اومدید. آقای مهم اومدن، آقای علیرضا یعقوبی اومدن، آقای گلچینفر، آقای افشین و گیلمرد و علی عزیز، آقای ارجمندی و آقای علیرضا هم تشریف آوردن. علیرضا یکتا، خیلی خوش اومدید. همینطور عزیزان که پایین تشریف دارن. بفرمایید آقای مهم، شما هستید. بله، سلام عرض می کنم. صدای من هست آقای مهران؟ بله بله آقای مهم، صداتون هستش، خوبی؟ بفرمایید. و این و صحبت ها حتما دنبال کردید دیگه. والا یه نیم ساعتی هستم. بله متوجه شدم موضوع صدا کمه، بحث صدا بسیار کمه، صداتون صدا صدا نمیرسه. رو بالا میکنم. الان خوبه؟ الان بهتر شد؟ الان بله صدا بهتره؟ بله بله بهتر شد. ببینید، برخی تصورشون بر اینه که فدرالیسم یه نسخه ریاضی هست که همیشه 2+2=4 و همه چیز مشخص از قبل. شما در دنیا هیچ سیستم یک فدرالی رو نمیشناسید در یک کشور که با کشور دیگر 100% مطابقت داشته باشه. این چارچوبه ها، فدرالیسم رو باید در نظر گرفت که یک جعبه، چارچوبهاش مشخصه، اتاقهاش مشخصه، بعد در درون اتاقها میتونید به اصطلاح تغییر تحولاتی بدید و به همین دلیلی که خیلی چیزا رو قراردادیه که بعداً در مجالس مختلف، مجالس ایالتی و مجالس ولایتی و نمیدونم فدرال بحث و گفتگو کرد و به نتیجه
نهایی رسوند. و بعد هم اینطور هم نیست که مثل نسخه قرآن یا تورات باشه که نمیشه تغییرش داد. بر اساس نیازهای جامعه میشه همیشه هم تغییرش داد. من قبلا در مورد فدرالیسم و کنفدرالیسم و کلا سیستم های غیر متمرکز صحبت کردم. وقتی که میگیم غیر متمرکز یعنی منظور معمولا همین سیستم فدرال و کنفدرال تولیدی و یه سری سیستم هایی هم در اسکاندیناوی هست که غیر متمرکزند، البته در سطح فدرال نیستند ولی یه سری خودگردانی یا کمون ها دارند. مثلا اگر یک خطکش رو از 0 تا 10 در نظر بگیریم، یک طرفش رو سیستم متمرکز بگذاریم، یک طرفش رو غیر متمرکز، فدرالیسم از نظر غیر متمرکزی در ردیف به نظر من 7 قرار میگیره، حتی 10 هم نیست. ولی کنفدرالیسم میتونه 9 قرار بگیره، یعنی خیلی نزدیک به غیر متمرکز. و سیستم های سوئد و سایر کشورهای اسکاندیناوی 4 قرار میگیره. چیز آره در ردیف 4 قرار میگیره، یعنی نزدیکتر به متمرکز هست اون طرف خطکش تا غیر متمرکز. و فدرالیسم انواع اقسام مختلف داره. همونطوری گفتیم فدرالیسم همگرا داریم، فدرالیسم واگرا داریم، فدرالیسم همگون داریم و فدرالیسم با تنوع ملی ملت های مختلف داریم. بعد فدرالیسم هم از یک جنبه دیگه هم میشه نگاه کرد، فدرالیسم آمرانه و فدرالیسم داوطلبانه، فدرالیسم استبدادی، یا حداقل بهتره بگیم دیکتاتوری، چون استبداد دیگه نهایت دیکتاتوری، و فدرالیسم دموکراتیک. و اون چی که مد نظر ماست همون فدرالیسم دموکراتیکه و فدرالیسم داوطلبانه، نه بقیه نوع فدرالیسم ها. فدرالیسم همگون نمونهش مثل ایالات متحده آمریکا، نمونهش آلمانه. بیشتر تشکیل شدن از یک زبان و یک ملت. البته خب آمریکا مهاجرت های شکل گرفته، الان اسپانیایی ها هم درصد بالایی رو تشکیل میدن و همچنین مینوریتی های دیگر. ولی اونها به اصطلاح ملت های تاریخی اون سرزمین نیستند که دارای یک سرزمین واحد باشند، یک ایالت واحد داشته باشند و به لحاظ تاریخی، بلکه پراکندن در ایالت های مختلف، در استیت های مختلف و نمیشه مقایسهشون کرد که مثلا با ایران، با بلوچ ها یا با کرد ها یا با ترکمن ها و ترک ها و غیره، فارس ها و غیره. فدرالیسم ملی، وقتی که من صحبت از ملی میکنم یعنی چند ملیتی، چند ملتی. سوئیس، اتحاد جماهیر شوروی یک نمونه بود، سوئیس هم نمونه زندهش هست. یوگسلاوی هم یک نمونه بود که از ملت های مختلف تشکیل شده بود، بیشتر شبیه ایران. یوگسلاوی میشه گفت بیشتر شبیه ایرانه. کانادا هم ملیه ولی خب هرچند که از 2 ملت تشکیل شده. بلژیک همینطور. هند هم دیگه واقعا ملیه دیگه، از ملت های گوناگونی تشکیل شده. فدرالیسم همگرا من صحبتش کردم. من منظورم اینه که دولت ها یا واحد های جداگانه برای اینکه با هم دیگه اتحاد بکنن با یکدیگر، اونا متحد میشن و یک دولت فدرال رو تشکیل میدن. آلمان نمونه بارزشه. زمانهای قدیم مناطق مختلف آلمان توسط شاهان یا
سران اداره می شدن به طور مستقل و بعد از جنگ های آلمان، جنگ های 30 ساله که بیشتر چیز مذهبی داشت، این کشورهای کوچک متحد شدند و آلمان رو به شکل یک سیستم فدرال در آوردند. سوئیس هم یک نمونه دیگر از فدرالیسم همگراست، آمریکا هم همینطور. اما فدرالیسم واگرا، منظور چی از فدرالیسم واگرا؟ وقتی که میگیم واگرا یعنی دولت‌های واحد، البته که بیشتر به زور اسلحه اینا واحد شدن، مثل یوگسلاوی که کمونیست ها قدرت رو به دست گرفتن و یه سری ملت ها رو احزاب کمونیست از بالا به پایین مثلا به زور در یک سیستم فدرال به نام یوگسلاوی گنجاندند و با مرگ تیتو و رشد ناسیونالیسم سرب با سرکردگی میلو سلوویچ بود، فکر میکنم اسمش میلوسوویچ، بله میلوسویچ بله، با افراطگرایی یعنی بیشتر ملی سربگرایی میلوسویچ، به هر حال این فدرالیسم از بین رفت و به جنگ داخلی تبدیل شد و متاسفانه یک جنوسید، نسل‌کشی هم شکل گرفت. ولی از اونجایی که این ملت ها و این کشورها با اینکه جدا شدن همسایه هستند و باید مراودات داشته باشند، خصوصا در مورد بوسنین هرسگوینا که دو ملت، در واقع یه ملت ولی دو مذهبند، یکی مسلمانند و دیگری سربند، سه ملت کرواسا هم هستند در بوسنی هرسگوینا. اینا با وجود اینکه همدیگر رو کشتند، ده هزار از همدیگر رو کشتند و چندین سال جنگیدند و منطقه رو با خاک یکسان کردند، الان مجبورند کنار بیاند با هم دیگه و هرچند که تنش هست هنوز، چون اون زخمها ترمیم نیافته بعد از اون جنگ داخلی، ولی با وجود این به این نتیجه رسیدند که به هر حال گذشته رو باید نقطه گذاشت و به جلو نگاه کرد، نسل های جدید. بنابراین فدرالیسم واگرا نمونهش همون این بود که نمونهش بلژیکه که مثلا به واحدهای فدره ایالت که از یکدیگر متمایزن تشکیل شده و یه سیستم فدرال رو درست کردند. یوگسلاوی نمونه دیگر بود و ایران هم تقریبا همینطور میشه. یعنی این ملت ها که با رضا شاه اومد اینا رو با زور اسلحه به هم وصل کرد و حکومت های نیمه خودمختار و خودمختار رو مثلا سلسله پهلوی سرنگون کرد، میخواست یک سیستم مرکزگرایی درست بکنه. این به زور اسلحه بوده، این پیوند داوطلبانه نبوده و اینا هم خب طبیعتا همینطور میشه. یعنی به این شکل از سیستم متمرکز رو ما متلاشی میکنیم، یک سیستم غیر متمرکز فدرال درست میکنیم، یعنی این واگرایی. و اما فدرالیسم آمرانه و از بالا، من دو تا مقوله دیگه صحبت میکنم بعد میکروفون تحویل دوستان میدم. بله ما اینجا یه خود لطفاً بله همه جنبندیش یه بکنید دقیقه که یه دقیقه دیگه خواهش طول میکنم، میکشه. بفرمایید. فدرالیسم آمرانه و از بالا، همونطور که از اسمش پیداست، آمرانه یعنی اتحاد غیر داوطلبانه دولت‌ها یا واحدهای جداگانه با زور، همونطوری که من مثال زدم مثل شوروی سابق که کشورهای مختلف تحت چتر کمونیسم اتحاد جماهیر شوروی رو تشکیل دادن، یا یوگسلاوی که من مثالش الان زدم، از طریق نیروی قهری اینا شکل گرفتن. البته کانادا هم تا حدودی همینطوره علاوه بر اتحاد جماهیر شوروی.
به هر حال بین درگیری ها بین انگلیسی زبانان و فرانسوی زبانان و اون تضادهایی که بین انگلیس و رقابت های بین انگلیس و فرانسه بود، اینا هم به کلونی هاشون هم کشیده شد، از جمله کانادا. فدرال و در نهایت فدرالیسم دموکراتیک که همونطوری که گفتم این مد نظر ماست. ما اینو باید درست بکنیم که اتحاد داوطلبانه ملت ها که یک واحد فدرال، یک سیستم فدرال رو در یک منطقه جغرافی درست میکنند. نمونهش سوئیس، ایالات متحده آمریکاست و امثال اون. ممنونم که به من گوش دادید و فرصت فراهم شد که من چند کلمه صحبت بکنم. خواهش میکنم مهم عزیز. شما فدرال‌های مختلف رو مثال زدید که میشه در مورد هر کدومش صحبت کرد. خیلی هم ممنون. آقای دادیار شما برگشتید، کارتون تموم شد بله که بله من الان پس هستم در روم. بفرمایید، مرسی، چون سپاس منم باید گذارم. برم، یه سری کار برام پیش خیلی اومده. شما ممنون. لطفاً اداره کنید. مهر ورزیدی، سپاس گذارم. مرسی. نوبت ها به ترتیب الان از یاسر باید آغاز بشه. بله یاسر جان صحبت کردن، آقای مهم صحبت کردن، آقای گلچینفر صحبت نکردن. آقای گلچینفر، آقای علیرضا، آقای گیلمرد اینا سخن گفتن؟ آقای علی آقا؟ میگم دیگه از آقای گلچینفر به بعد صحبت نکردن. آقای گلچینفر و آقای گیلمرد و آقای ارجمندی. علی آقا. بسیار بسیار خوب، مرسی، سپاسگزارم از سپاسگزارم. گلچینفر جان بفرمایید. بله با درود. ببینید باز متاسفانه حالا یه سری مباحث هست که تکرار میشه همیشه توی این اتاق و به نظر من مبنایی هم نداره. یعنی این که ببینید، این که مثلا گفته میشه که ما مثلا کشور ایران رو رضا شاه درست کرد و یه کشوری هم هستش که با زور به وجود اومده. اولا که اعمال زور خب تو تمام، یا شاید بتونیم بگیم در بسیاری از کشورها بوده و در یک دوران هم خب بر شکل رسم بوده. ولی اگر ما حتی همون رضا شاه رو بخوایم بیایم مقایسه بکنیم مثلا با آتاتورک و با هیتلر و با استالین و با اون موسولینی و کسانی که هم دوره خودش بودن، ما می‌بینیم که ورود ایران به اون دوره صنعتی و دورانی که حالا بوروکراسی مدرن می‌خواست شکل بگیره، اتفاقا خیلی مسالمت آمیز بود در ایران نسبت به جای دیگه. ما نسل کشی ارامنه داشتیم توی همسایگیمون، اتفاقات خیلی فجیع افتاد توی خود آلمان، اونجا هم با برخوردی که با یهودی‌ها کردن. ولی در ایران میشه گفتش به نسبه ما این مراحل را به صورت آرام طی کردیم. دومی که شما حتی اگر ما بپذیریم که کل این دوره استبدادی بوده، شما نمیتونی واقعیت تاریخی رو نمیتونی انکار بکنی که مثلا بیایی بگی که برگردیم ما به 100 سال پیش. خب دستاوردهایی هم داشته همین سیستم‌های استبدادی که الان مثلا ما خودمون رو وقتی مقایسه میکنیم ما با یه جایی مثل بلژیک، ببین بلژیک زبانی مثل زبان فارسی نداره که پیوند بده اون گروهایی که اونجا هستن، یا خود سوئیس هم این مشکل رو داره. یعنی هیچ زبانی که بخواد گروه‌های مختلف رو به هم پیوند بده اونا ندارن، ولی ما در ایران داریم. ما در ایران زبان فارسی داریم که طبق بعضی از آمارها که من میخوندم 97% مردم ایران به این زبان تسلط دارن و اون 3% هم که این زبان رو نمیدونن عمدتاً در سن و سالی هستن که دیگه هدف برنامه‌های آموزشی نیستن. بنابراین امکاناتی که داریم و اینا رو باید، یعنی نوع حالا فدرالیسم یا هر نظامی که در آینده ایران میخواد شکل بگیره باید با توجه به ظرفیت‌های کشور خودمون باشه، پتانسیل‌های کشور خودمون باشه و
نمیشه نادیده گرفت. شما نمیتونید 100 سال تاریخ رو خط بزنید. تمام. آقای عزیزم مثل که نیست. آقای گیلمرد. بله جناب گیلمرد عزیز. گیلمرد جان هستی؟ سلام میگم به همتون. نمیدونم صدا میاد یا نه، واضح هست اصلا یا نه؟ بله بله. بله. صحبت مطرح شد. حالا کم و بیش من یه نیم ساعت یه ساعتی بودم اینجا و خوبه. حالا حتی اگه بعضی تکراری باشه بالاخره لازمش اینه که این صحبت انجام بشه. ظاهرا اندازه کافی همه چیز روشن نشد، ولی در هر صورت هم که آقای گلچین گفت به نظر من درست به نظر میرسه. ما ظرفیت های موجود رو باید در نظر بگیریم. اون چیزایی که داریم در حقیقت مسائل ماست برای ساختن یه ایران مدرن و مترقی. و اینجوری که به نظر میاد چاره ای نیست به جز اینکه متمدنانه گیلمرد جان رفتار. انگار نون امروز گرونتر شده ها، کمتر خوردی؟ یک کم صدا رو بالاتر ببر، من نمیشنوم. مال این فیلتر شکن عزیزا. بذار من برم اوکی بیرون. اوکی. آخه دست چلاق سیدلی بیشرف. خب حالا آغاز الان کنید. الان صدام بهتره قربون. آره آره. خیلی خوب. در صورت اگه صدام کیفیتش خوب نیست آزار نمیدم خیلی دوستانو، ولی اصل قضیه اینه که بخوایم اگر متمدنانه رفتار کنیم باید بفهمیم که تمدن امروزی اون چیزی که در حقیقت طلایه‌دار انسان خردمنده ارزش گذاری به در حقیقت میراث فرهنگی و این میراث درست توی 100 سال گذشته به صورت سیستماتیک سرکوب شده، ولی خوشبختانه از بین نرفته هنوز و ما در حقیقت باید دنبال یه سیستمی بگردیم که بتونه در حقیقت این تمدنی رو که توی این سرزمین ریشه داره یه جوری دوباره بالنده بکنه و از این حالت سرکوب شده بیاردش بیرون. من چون مطمئن نیستم که خیلی صدام خوب میاد داره فعلا به همین بسنده میکنم و گوش میدیم ببینیم بقیه بچه‌اش. سلام دوستان عزیز، آقای دادیار و بقیه. من فکر میکنم نوبت من باشه، اگر نیست خفه میکنید. قربون بفرمایید بفرمایید. زنده باشید. بفرمایید علی ممنون. جان، نوبت شماست. زنده باشید. ممنون. دوستان عزیز، هموطنان عزیز، هم زبانان، کسانی که همدیگر رو میفهم، یک نقطه بسیار مهمی رو خدمت شما میگم که شاید بسیاری از شما بهش توجه نکردید. اون اینه که من خاطره 500 یا 600 سال دارم. علتشو الان بیان میکنم، شاید برای شما بعضیا کسل کننده باشه، برای بعضیا شاید هم جدید. من کلاس اول، دوم، سوم هر تابستون بابای آقای دادیار می اومد. البته شاید پیش از اون پس از اون هم اومده بود، اما این 3 سالی که من اونجا بودم تابستون می اومد پیش پدر بزرگان. بعد
یک پدر بزرگم 127 سال عمر کرد، یکی 98 سال. بعد بابای آقای دادیار یک کم از در سنی از اونا کوچکتر. بعد اینها پدر بزرگ پدری هم که 127 سال عمر کرد از عمویش مولا درویش نقل میکرد، او نیز 120 سال عمر کرده. بعد از اون هم نقل کرد از پدرش به نام مهران و اون هم از اون نقل کرد، یعنی به شکلی که از نقل‌های مستقیم به این شکل شد که ما بلوچ‌ها همیشه در حالتی بودیم که دفاعی، یعنی ما رو نکشن، از بین نبرن. زمانی که من دارم صحبت میکنم دوران صفویه، میخوای قبل از اون برم اون دوران همون چی بهش میگن ایلیاتی، چی بهش میگن مال دوران مغولی. ولی به هر حال دولت نمیخوام از تاریخ صحبت کنم، همه شما تاریخ خوندی، اما مسئله این است که خاطره تمام این خاطرات این ضرباتی رو که از طریق ایران بر ذهن بلوچ و بر جسم بلوچ کردن تا حد نسل کشی. 3 بار قاجار حمله کرد تا حد نسل کشی. اینها رو ما فراموش نکردیم. در بلوچستان امروز تا امروز که الان دارم صحبت میکنم، هر کس خارج از بلوچستان بیاد میگن گجر، یعنی قاجار. اون میخواد ترک باشد یا عرب باشه یا کرد، فرق نمیکنه، غیر بلوچ باشه میگن از لشکر اونهاست. تمام این سالها بر ما ظلم شده، هیچ وقت به ما گوش نکردن، هیچ وقت گوش نکردن. ما این درد رو داریم، اما حاضر شده ایم با تمام این مسائل بشینیم این کشور حفظ کنیم. در این حال اگه ما حفظ نکنیم، مگه ما بلوچستان خودمون رو برمی‌داریم کجا میریم؟ ما همسایه اونا هستیم، به هر شکل باید با اونا زندگی کنیم. اگه من جدا بشم، نشم، پدرال بشم، فلان بشم، هرچی باشه من اونجا هستم، اونا هم هستن. هیچ کس این تکه زمین رو نمیتونه پاره کنه. مسئله اینجاست عدالت بین همه برقرار بشه. رفتاری که با من بلوچ یا کرد یا عرب یا ترکمن یا گیلک یا لور یا غیره شده، رفتاری تبعیض‌آمیز بوده. نمونهش رو نگاه کنید، ببینید رهبران مشروطیت، کسانی که سردار اسد، خواهرش و اینا میان مشروطیت رو نجات میدن، رضاخان میگیره اینا رو قتل عام میکنه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه طرف رو انگلیسی ها اردشیرجی رو اونجا چیز کردن، مأمور کردن برو رضاخان آموزش بده که ایران چطوری جمع کنه. 2 سال در دیویزیون قزاق همدان به ایشون درس میده که چه کار بکن. هدف چی؟ هدف اینه که در مقابل روسیه اول تزاری بعد شوروی ایستاد، ایران به عنوان سفر باشه در مقابل هند. اما دنیا جغرافیا امروز تموم کرده، این مسائل حل شده. چینی بلند شده، بعد آمریکا در حال افوله، غرب در حال افوله. اما ما ایران بیماری داریم. ایران بیمار به این شکل که ساختار حکومتش بر علیه مردم خودش هست. آیا ما میتونیم به هم دیگه چیز کنیم، یعنی قبول کنیم، چی بهش میگن، به هم دیگه اعتماد کنیم، بشینیم با هم روی یک میز مشکل رو بدون تابو باز کنیم، با هم صحبت کنیم؟ آیا این قدرت در بین رهبران و سیاسیون ایران وجود داره؟ اگر وجود نداره، من ترسم از اینه که ما داخل یک غوغای خونین خواهیم شد. خدا نکنه.
بعد جریان فدرالیسم رو ول کنید، یک مفهوم غربی است. ساتراپی رو هم ول کنید، بیایید یک مفهوم جدید رو انتخاب کنید که چطور بر ملتی بر ملتی دیگه غالب نشه. این حاکم یا حکومت مرکزی بر بقیه غالب نشه، اون بر سر اونا حکم نکنه، اون ضعیفتر یا جمعیت کمتر مورد ظلم قرار نگیره. این راه پیدا کنیم، نه اینکه مثلا بگیم فدرالیسم یا فلان. در صورتی که اگه فدرالیسم بد بود، هند با 23 ایالت، 22 زبان رسمی، 403 زبان و لهجه و 203 تا دین، هیچ وقت یعنی یک جنبش بسیار در تمام ایالت ها یک جنبش همگانی که بخواند از هند جدا بشن وجود نداشته. در این حال دوستان از آمریکا مثال میزنن. آمریکا ساختارش میدونی بر اساس چیه؟ چرا فدراله؟ آیا رفتید موضع اقوام یا ملت های ایران رو در واشنگتن دیدید که چندین ملت، حدود فکر میکنم الان من یادم نیست، من سال 2011 رفتم، حدود من الان اگر یادم باشه 211 ملت و این اروپایی ها از بین بردن. اما جریان این شد بر اساس محل اقامت اون 211 ملتی رو که از بین بردن این ایالت ها به وجود اومد. اینها را الان همون هایی که بودن در محدوده های درست کردن که شما اونجا زندگی کنید. البته کانادا یه مقدار بیشتر بهشون حقوق داده، بهش میگن فرست نیشن، و بر اساس تحقیقات بقیه انسان شناسان و تاریخ شناسان ایرانی، من بلوچ فرست نیشنم، مانند کرد و لور و بقیه بر اساس گفته های بقیه ای که من شنیدم بقیه همه مهاجرن. بیایید این زمین مال همه هست، بیایید یک راه و تفاهمی درست کنیم، به همدیگه اعتماد بکنیم. وقتی که اعتماد کردیم یعنی همه تابوها رو میز بذاریم، اونجا رو اونا بحث کنیم و راه حل پیدا کنیم. زنده باشید. ممنون. بله، درود بر شما جناب ارجمندی عزیز. بسیار بسیار سخنان زیبا و در وفاق ملی سخن گفتید، خیلی زیبا بود. دوستان عزیز، من تا از وقتی که رومو باز کردم از ساعت 2 خوردی تا هم اکنون هیچ کس رو متوجه نشدم. البته تا اون زمانی که من بودم، من کمتر بودم، از دور اینجا و اونجا میشنیدم، چون در کار یک تدریس زبان بلوچی بودم و حواسم به هر دو طرف تا حدودی بود. بیشتر اونجا بودم و کمتر اینجا. اما از دوستان عزیز نشنیدم که پیرامون تفصیلی از این تیتر، از این عنوان بدن. اگر ملیت‌های ما ایرانی هستند، چرا از فدرالیسم میترسیم یا داریم تعارف میکنیم؟ اونهایی که فدرالیسم رو قبول نمی کنند و نمیپذیرند، مثلا یکی از دوستان میگفت که مردم آذربایجان حاضر نیستند اداره امور خودشون به عهده بگیرند. اگه از مردم آذربایجان بپرسن که شما دوست دارید خودتون در آذربایجان اداره امور خودتون داشته باشید، آقای صادق شاهپرست میگفت نه، میگن نمیخوایم تهرانیا امور ما رو بگردانن. خیلی جالبه نه؟ مثلا از بلوچا بپرسیم، مثلا از آقای گلچیپر بپرسیم شما میپذیرید خانه خودتون رو خودتون اداره بکنید یا همسایتون؟ بعد گلچیپر بگه نه هرگز، اون وقت من جدا میشم از خانم، اگه خودم بخوام بگردونم همسایه بگردونه خیلی بهتره.
آقا خب واقعا همچون منطقی هم باید شاهپرست باشه، شاهی باشه، که از مردم آذربایجان اگه بپرسیم شما اداره امور خودتون رو خودتون اداره بکنید بهتره یا تهرانیا، بگه تهرانیا. جالبه نه دوستان عزیز؟ شوخی میکنیم با هم، بچه گول میزنیم. آقای کسی که از فدرالیسم میترسی، از چی میترسی؟ بلوچ ها رو به زور نگه داشتی تو ایران، نه؟ بلوچ ها ایرانی نیستن، میترسیم. اگه یک کم ماها رو شل بکنیم از ایران در میرن. خب غلط کردید، یه ملتی رو به زور نگه داشتید، گوه خوردید. چرا مردم رو به زور نگه میداری تو مملکتتون؟ چرا؟ تو دنیای حقوق بشری من اینجا رو موضوع گذاشتم، اگر ملیت های ما ایرانیان چرا از فدرال میده؟ یکی نمیره روش. آقا ما ایرانی هستیم یا نه؟ اگه ایرانی هستیم چرا میترسیم ما از میهنمون فرار میکنیم؟ حتما میهنتون کچله دیگه، گر گرفته، کثافته، ریدین توش. چرا میترسید کردا از اینا میخوان فرار کنن برن؟ خب حتما ریدین، کثافت کردین. نمیپذیریم. مردم حاضر نیستن اداره امور خودشون رو به گردن بگیرن. آقا ما ایرانی هستیم، ما میهنمون رو به اندازه هر ایرانی دوست داریم. ما این میهن رو حفظ کردیم، حالا به ما مشکوکیم؟ ما میخوایم در بریم، کجا میخوایم بریم؟ خیلی مسخره است واقعا. هر روز دارن به ما توهین میکنن. آقا ما فدرالیسم قبول نداریم، ایران تکه تکه میشه، یعنی ما میخوایم بریم؟ دیگه طاقتشو نداریم، خداییش دیگه طاقتشو نداریم. بازی میکنی با ما. آقا اگر شما فدرالیسم بخواید ایران تکه تکه میشه، یعنی شما میخواید برید، یعنی شما ایرانی نیستید، یعنی ما شما رو به زور نگه داشتیم. خیلی مسخره است واقعا. این توهین سالهای سالتون رو واقعا. یعنی میخواد بگید که بلوچ‌ها برحقم به شما میگن گجر؟ همینجوری خوبه بهتون بگن گجر؟ بیگانه؟ بگذارید این مردم بغلتون بکنن، بگذارید بچهای سعدی و فردوسی رو دوست داشته باشن. چرا میبرید این اقوام، این ملیت ها رو به اونجا که میگن زبان فارسی رو ببندید، نوروز رو تعطیل بکنید، نام ایران رو بدل بکنید؟ چرا این کارو میکنید؟ خیلی جالبه، واقعا خیلی جالبه، خیلی جالبه. بهترین ایرانی ها رو. آقا شما مرزداری، آقا اگه مرزداری چرا میترسی؟ ما مرزداری کردیم، واقعا مرزداری کردیم. حمل جیان 8 دوره با پرتغالی ها جنگید تا چابهار رو نگه داره برای مام میهن ایران عزیز. کردها جلو همه توپ های عثمانی ایستادن، یه دونه توپ نداشتیم ما. مردم رفتن دم توپ، همه کردها کشته شدن. قهرمانانشون اونجا بودن، کردستان رو نگه داشتن برای ایران. از کردها میترسن. خیلی جالبه. نشستی تو اصفهان و کرمان و شیراز، برای خود تو شیرازی گل و بلبل کاشتین، بعد مردم اونجا مردن. عرب های بیچاره همه نخلاشو سوخت، زندگیشون سوخت، اهواز رو نگه داشتن. حالا اگه بگن اهواز رو میگیم اهواز، آقا عرب ها به هر اسمی یه میذارن، میگن الشمس. به روزم اگه بگن روز میگن الشمس. الان باید بردارن. ببخشید دوستان، واقعا آدم اعصابش خورد میشه از این هم میهنانی که نفهمن.
آقا فدرالی برای هندوستان 1,300,000,000 با 100 مذهب و 1000 زبان خوبه، تو ایران مردم فرار میکنن ازش. برای بلژیک خوبه، برای آلمان خوبه، برای امریکا خوبه، برای انگلیس خوبه، برای ونزوئلا خوبه، برای اسپانیا خوبه، برای اندونزی خوبه، برای ایران که بیاد کچل میشه. خیلی جالبه واقعا، خیلی سخته فهمش. تقسیم قدرت سخته. درود بر اماغلی، حیدر اماغلی گفت تهرانی‌ها همه ایران رو خراب کردن، فقط تهران رو درست کردن. حالا فقط باید تهران رو خراب بکنیم، همه ایران رو آباد بکنیم. همین کارو میکنیم. مگه حتما باید تهران باید باشه پایتخت؟ چرا کردستان نباشه پایتخت؟ چرا کردستان نباشه؟ بو گرفته دیگه. مدارس تو زمستان تعطیل میکنی به خاطر بو گرفتگی هوا و دود، میبریمش کردستان. اولین رئیس جمهور بعد از انقلاب هم میذاره یکی از کردهای عزیز که دم توپای ترکیه ایستادن ایران حفظ کردن. مگه حتما باید تهرانی، کرمانی، شیرازی باشه؟ نمیشه. سپاسگزارم دوستانی که میخوان سخن بگم، مایک بزنم. من امیدوارم که یکی از هم میهنان ما این تیتر رو برای ما واقعا معنی بکنه. اگر ملیت های ما ایرانیند چرا از فدرالیسم میترسیم؟ سپاسگزارم اگه اینو معنی بکنید. فقط نوبت بفرمایید جناب مهم سرکار. نوبت منیره، تازه اومدن رو استیج. بفرمایید منیر جان. نه بذار منیر صحبت کنه. آقا منیر صحبت کن. خانم ببخشید. درود بر شما. خیلی ممنون که به من وقت دادید. ببینید این قضیه رو بعد از دو زاویه نگاه بکنید. یک، باید نگاه بکنیم که یعنی من همیشه به مسائل موقع نگاه میکنم به جوری نگاه میکنم که خب ما راه حل چیه و ما چجوری اون هدف اونجاست، ما چجوری به اون هدف برسیم. بحث فدرالیسم من تقریبا آقای عزیز میدونن تقریبا هر روز سعی میکنم 1-2 ساعت توی این اتاق باشم که شیوه ها رو آدم تک تک ما باید یاد بگیریم که چجوری با آدمایی که مخالف فدرالیسمن، خیلی هاشون اینا دو گروهن. یک گروه آدمایی هستن که واقعا آدمای سیاسی نیستن، توی کلاب هاست هم پر هستن، خیلی از آدما پایین هستن یا بالا نشستن و صحبت میکنن، اصلا متوجه نمیشم فدرالیسم دقیقاً چیه. فدرالیسم و این دستگاه دولتی هم که به اصطلاح ارزشی ها که فدرالیسم رو در مساوی میذارن با بحث جدایی طلبا و استقلال طلبا و اینا، حالا هر چیزی که اونا استفاده میکنن، ما باید یه مقدار راهمون، یعنی این دو بخش رو از هم تفکیک کنیم که یه بخش آدمای واقعا نمیدونن و یا شرایطشو ندارن یا آگاهی ندارن، بخت ندارن و با این پروپاگاندا عادت کردن. یه بخش هم که آدمایی هستن که بحث منافع، اینجا بحث منافع و طبقاته در این رابطه و بحث منفعت شخصیه. برخورد ما با این دو گروه باید دو شیوه متفاوت باشه که من خیلی از مواقع توجه کردم که آقای عزیز تقریبا رعایت میکنم، به جز این دفعه من تازه اومدم تو اتاق، برای متوجه نشدم که نظر یعنی مخاطب آقای عزیز چه کسی بود. ولی ما باید میگم این مهمه که ما با آدمی که مستقیم یعنی با کی چجوری برخورد کنیم. من مثال خودم رو میزنم، من چپ هستم، من یعنی از 15-16 سالگی این تفکر رو قبول داشتم، تبعیض و مخالفش بودم اینا در هر سطحی. ولی من خود من حدود 20 سال پیش توسط دوستی که آذری بود یا ترک بود به من گفت که این احساس تعلق ایران، حالا من اون موقع بحثم این بود که آقا جان ملت یه مجموعه جمعیتی که توی منطقه هستن اگه هرچی جدا بشن خب ضعیفتر میشن، کشورهای مختلف اطراف هستش و این کمک نمیکنه. اگه مثل یوروپیان یونیون موقعی که با هم باشیم مسلما بیشتر کمک میکنه و قوی‌تر هستی، و یعنی در صورتی که تمام
مسائل اون جمعی که تو محدوده قرار گرفتن، حالا اسم شما ایران میذارین، اینا منافعشون به اصطلاح برقرار باشه. ولی به من گفت آقا جان این حسی که تو داری که فکر میکنی کردستان نمیتونه جدا بشه، تو از کجا این ذهنیت رو داری؟ یعنی مگه مال توه؟ این مثل یه پتکی بود تو سر من که خب واقعا راست میگه. منی که حالا تو تهرانم، هر جا هستم من خب زمینه کرد دارم، ولی این از کجا من آوردم؟ خب این آموخته تمام مدارس و تو جامعه ایرانی بود دیگه. بنابراین من میگم این، باز تاکید میکنم برمیگردم به حرف اولم که برخورد با آدمای مختلف، یه بخشی که به نظر من زیادم هستن این بخش تو ایران، که این امنیت، بحث منافع و این امنیت موقعی که بهشون داده بشه، لزوما امنیت مالی هم اینا نیست، این حس روانی درونشونه که آقا جان اینا اگه مثلا هر کدوم جدا بشن، بحث جدایی و بحث مسائل دیگه است. بنابراین برخورد ما با اون آدمای عادی و ارزشی که اصلا هدفمند، یا میتونه همین سلطنت طلبا باشه، آدمایی که بحث تبعیت ارزی میکنن، اینا ما برخوردمون جدا باشه، یه مقدار فکر میکنم راه یه ذره بازتر میشه که حداقل صدای ما رو بشنون. مرسی که وقت دادید. من یک کامنت دارم اگه کسی بفرم. دیگه صحبت الان یکی از مسئولین همین آخوندا گفته که خدای نکرده اگر تهران، البته خدای نکرده رو من میگم، زلزله بشه، زلزله بیش از مثلا 6 ریشتر یا 7 تا 8 اونور برسه، 0.5 تا 1 میلیون آدم کشته صدا رو میشن. ببریم بالاتر آقا معین، صداتون خیلی ضعیف. بله، 0.5 میلیون تا 1 میلیون آدم کشته میشه و تمام اینفراستراکچر زیرساختهای تهران از بین میره. خدا نکنه این پیش بیاد. به هر حال انسان های مختلف اونجا زندگی میکنند و هیچ که لایق این سرنوشت نیست. فرقی نمیکنه از هر طبقه و قشر و ملیت و اینا. ولی صداتون پایین، ما نمیشنویم. ولی واقعیتش اینه که الان بهتر شد. الان بهتره. میکروفون جدید بله میخرید. الان خوبه، الان بهتره. خوبه اگه همینجوری ادامه پیدا کنه، ولی یهو م، وسطش طور ضعیف نشه. بله، من تازه غذا خوردم، هنوز به انرژی تبدیل نشده. واقعیتش اینه که کل ایران فلج میشه الان اگه تهران همچین حادثه پیش بیاد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه تمام اون چی که تمام استانها لازم دارن در تهران است، تمام تصمیم گیری ها در تهران است، تمام به اصطلاح سیستم های بانکی، نمیدونم، میشه گفت همه چیز این در تهرانه. مثلا اونایی که برای کامیون دارن تصمیم میگیرند با که مواد غذایی رو هم نقل بکنند. وقتی که تهران با زلزله همچنینی روبرو بشه، یعنی تمام ایران فلج میشه. خب این هم یک دلیل میشه که چرا همه چیز رو اونجا متمرکز کردند. به خاطر حداقل ضربه نپذیری باید پراکنده بشند، هم وزارت ها پراکنده بشند، هم ادارات تصمیم گیرنده پراکنده بشند، هم امکانات پراکنده بشند. لابد هلیکوپترهایی که در حوادث استفاده میشه اونجا هستند، هواپیما و نمیدونم همه چیز، فرودگاه های اصلی کشور اونجا هستند. خب اینا باعث میشه که همه چیز از بین رفت دیگه، کل کشور فلج میشه. بله. در مورد تایتل اگه ملیت های ما ایرانی هن، چرا از فدرالیسم میترسیم؟ ببینید
کردها فکر میکنید چرا در خراسان کرد است؟ چون کردستان این شمال غربی ایران قرار داره، یعنی غرب ایران قرار داره. اون شمال شرق ایران چرا کرد است؟ یک جمعیت بزرگ کرد است. به خاطر اینکه کردها کرمانجیا جنگجو بودند. یکی از شاهان دقیقا یا نمیدونم یا در زمان کدوم شاه بود، اونا رو بردن اونجا که مرز رو حفظ بکنند، بجنگند با مهاجمان. خب وقتی که نیاکان شما این کارو کردن، به کرده اعتماد کردن، بردنشون اونجا که بجنگند برای حفظ این سرزمین، بعد میترسیم که اگر کرده ها شریک قدرت و ثروت بشن، بنابراین ایران از بین میره. این سوالی است آقای دادیار، این سوال رو خب طبیعتا اون ما نباید پاسخ بدیم، بلکه اونایی که میترسند پاسخ بدند، که این نیستن در این اتاق. گرم هستند میان سرکی میزنن پایین، یه دشنامی فحشی مینویسند و بعد میرند. بله ممنون. دوستان کسی صحبت میکنه یا نه؟ من نمیشنوم. صحبت شما تمام شده؟ بله بله، من عرضی فعلا ندارم. چیه نوبت شما؟ نوبت نوبت تمام شد، همه صحبت کردن. از بالا دوباره هر کی صحبتی داره صحبت بکنه. آقای علیرضا عزیز تشریف دارین در اتاق؟ علیرضا رو من نشیدم صحبت بکنم. علیرضا در خدمتتون هستیم. با درود به همه دوستان عزیز. درود. چی بگیم دیگه، به قول معروف واضح و آزاد. امروز عزیزم عصبانی شد که حق طبیعیش بود، چون هر روز آدم بیاد به آدم بگن تو میخوای تزیه بشی و هر روز آخر وای بخوره آقا من ایرانیم، یه حالت بدی پیش میاد و حق طبیعی عزیز بود که عصبانی بشه. ما میریم میگیم که آقا ما میخوایم به جهان مدرن بیایم، راهی نداریم. این دوستان ما بحثمون سیاسی، تو بحث سیاسی ما نمیتونیم با هم دیگه تعارف بکنیم. آقا ما تو رون قرون وسطا زندگی میکنیم، چون درون قرون وسطا زندگی میکنیم 100 ساله الان میخواستیم یک انقلاب انجام بدیم که وارد عصر مدرن بشیم، شکست خوردیم. انقلاب دوم انجام دادیم، شکست خوردیم. دوباره داریم انقلاب انجام میدیم دیگه، که از قرون وسطا جدا بشیم به عصر مدرن بیایم. همین. طرف اصلا نمیدونه، میاد میپرسه آقا راجع به دوران محمد رضا شاه و رضا شاه اصلا نمیدونه ما راجع به چی داریم صحبت میکنیم. اصلا نمیدونه مقوله سیاست چیه. میگه اون موقع محمد رضا شاه و رضا شاه کار خوب کردن. آقا اصلا کار خوب قرار نیست محمد رضا شاه و رضا شاه بکنه، اصلا قرار نیست. ما قرار کارها رو دولت انجام بده، پول مهندسا بسازن، مدرسه معلمان به قول من بگردونن، تو آزمایشگاه شیمیدانان برن کار بکنن. آخه این چه حرفیه؟ طرف میاد میگه که رضا شاه و محمد رضا شاه کارهای خوبی کردن. اصلا تعجب میکنن. تو اروپا زندگی میکنن، بعد شما تو خارج از کشور زندگی میکنن، این جهانم دیدن. آقایان عزیز، ما میخوایم به قول معروف فرد و ور داریم، به جاش دولت بذاریم. تمام دعوای مشروطه این بود دیگه. میگفتن این پادشاه
پادشاهیش از خدا مستقیم گرفته. مشروطیت اومد گفت نه، اینو مردم از خدا گرفتن، مردم واسه شدن دادن به پادشاه. قبلا پادشاه میگفت من خداوند خودشونی به من داده و ملت هیچ کاره گوسفندان منن، من خدای اینام، من نماینده خدا بر روی زمینم. تو مشروطیت فقط اومدن این مردم بیچاره بعد از یک عالم کشته دادن، چون نفهمیدن که برای چی دارن مبارزه میکنن، اومدن گفتن ما از خدا میگیریم، یعنی مردم واسطه شدن که این تاج از خدا بگیرن بذارن سر پادشاه. ولی باز نپذیرفتن. آقایان عزیز، قرار نیست که جاده رو محمد رضا شاه یا رضا شاه بسازه. مگه معذرت میخوام، رضا شاه محمد رضا شاه پول دارن جاده بسازن؟ اصلا مخترم مهندس بودن، دکتر بودن، پزشک بودن. این کار دولته. تو جهان مدرن کار فرد نیست که. نشون میده که بابا، من خیلی خوشحال میشم بچه‌ای که طرفدار سلطنتن، واقعا خوشحال میشم یه روز بیان اینجا راجع به فردوسی و سعدی و حافظ صحبت کنن. باور میکنی اصلا هیچ سوادی ندارن. این بدبخت گوسفندان آقای رضا پهلوی هن. دیگه بسه دیگه بس. بابا من خفه میشه. حقدار عزیز داد میزنه، خفه میشه آدم. طرف میاد میگه آقا رضا شاه کار خوبی کرده. چه کار خوبی کرده؟ یکی بیاد بگه آقا رضا شاه قرار بود کار بکنه. تو مشروطیت، قانون مشروطیت که اجرا گذاشتیم برای چی بوده؟ که شاه رو از کار بندازیم، کار باید دولت انجام بده. او آقا اومده تو سر دولت زده، خودش شده رئیس دولت، نمایندگان مجلس خودش انتخاب میکرد، نخست وزیر خودش انتخاب میکرد، خودش شده بود همه کاره. من فرمان میدم برو برو، همه باید بترسن. بابا تیمورتاش کشت، بدبخت داور وادار به خودکشی کرد، شاعران میکشت، نویسندگان میکشت، هر کی صدای اعتراضاشون رو میکشت. این مرد دیگه قصابه دیگه، آدم کشه دیگه. ما چرا داریم با الان خمینی جاده میسازه، یعنی دستگاه نظام جمهوری جاده میسازه، اتوبان ساخته، به قول من زیر دریای ساخته، بالا دریای ساخته، موشک میسازه، جاده خیلی اتوبان ساخته، مترو ساخته. حالا ما اینا رو باید نگاه کنیم. اینا احتیاجات هر نظام اجتماعی که بیاد این کار میکنه، چی دیکتاتور باشه چه اون چی که دعوای ماست بحث سیاسی. آقا اداره جامعه است، چگونه باید انجام بگیره. حل مشکلات در سیستم اداره جامعه. و ما معتقدیم که آقا اینو باید دولت ها انجام بدن، نه اشخاص. ما این اعتقاد داریم. این ما از خودمون یاد نگرفتیم، از جهان غرب یاد گرفتیم، از جهان بورژوازی یاد گرفتیم، از جهان سرمایه‌داری یاد گرفتیم، از انقلاب فرانسه و بعد یاد گرفتیم. اینه دیگه، احترام بذارین دیگه. ما گفتیم انسان ها با هم برابرن. باز این کلمه رو ما خودمون نگفتیم عزیزان من. تو امر سیاست اینو باز ما از جهان غرب یاد گرفتیم. جهان غرب این افکار رو آورد به هر دلیلی، به دلیل اقتصادی، یعنی زیربنای اقتصادی داشته، این تونسته بیاره این فکر رو آورد. این فکر پا گرفت دیگه. ادیان با هم برابرن، به قول ما انسان ها برابرن، قوم ها با هم برابرن، ملیت ها با هم برابرن، زبان ها با هم برابرن. یعنی نابرابری رو از بین ببرید. یعنی این دیگه سخت نیست. من نمیدونم چرا اینقدر ما باید سخت بگیریم برای خودمون. ما برای اینکه به جامعه مدرن میسیم میگم ما سکولار، دموکرات، فدرال. سکولار یعنی چی؟ یعنی امر دخالت دین در دولت رو برداریم. نه یهودی دخالت بکنه، نه ارمنی دخالت بکنه، نه آسوری دخالت بکنه، نه بهایی دخالت بکنه، نه شیعه دخالت بکنه، نه سنی. مسئله شخصیشون، دینشون به قول من فکرشون، مسئله شخصی. خب بعد ما اون بر میگردیم میگیم باید بین فرق ثروت
این نابرابری وحشتناک از بین بره. یعنی انسان ها حق داشته باشن یه خونه داشته باشن برای زندگی، حق داشته باشن یه بقول کارت بیمه داشتن برن دکتر میرن پشت در بیمارستان نمیرن. پایان عزیز، اصلا بحث زندگی است. پادشاهان، ولایت فقیه، ایران شهری ها زندگی رو از مردم دریغ داشتن. تنها کاری کردن غارت به چواول ثروت ملی بوده، هیچ کاری دیگه نکرد. خانم شمس پهلوی یه قصر مرمر داشت، کاخ مرمر، کاخ چی بود، مروارید. خانم اشرف پهلوی هم تو موناکو یه قصر ساخته. قربان برم، خانم اشرف پهلوی چی کاره بوده که این همه پول داشته قصر ساخته؟ یکی به من بگه. حقوق پادشاه، حقوق رئیس جمهور، حقوق نخست وزیران مشخصه چقدر حقوق دارن. اینا از کجا پول در آوردن؟ اینا یکی به من بگه. ارثی پدر، پدرشون که یه قزاق بوده که قربان برم، تازه شده پادشاه. خب پادشاه یه حقوق معینی داره دیگه، 12000 تومان، بیشتر که نیست. یه 4000 تومان هم حق سفره داره، میشه 16000. الان بگی مثلا اگه یه رئیس جمهور باید داشته باشه 30 میلیون 40 میلیون داشته باشه حقوقش، یه حق سفره هم بهش میدن، اونم مثلا 10 میلیون 20 میلیون. بعدش هم طبق قانون اگر پادشاهی انعامی از بقول یک کشور دیگه که میاد یه چیزی بهش هدیه میده، اونو باید بده به دولت و دولت باید یه هدیه بده به اون کسی که یه هدیه آورده برای ایران. مثلا پاشا چه کاره است من نمیدونم این حرفا چیه. آره به صورت قرون وسطایی پاشا همه کار است، به صورت شاه عباسی، رضا شاهی، محمد رضا شاهی، ولایت فقیه، اینا همه کارن. اصلا مردم به هیچ چیز رو حساب نمیکنه، براشون هم فرقی نمیکنه. کارشون اینه که دزدی کنن، چوابل کنن و ثروت ملی رو ببرن. این اون دعواست، دعوا سر زندگی مردم. شما میخواید مردم زندگی بکنن یا نکنن؟ اگه میخواید مردم زندگی بکنن باید یک دولت داشته باشی. این دولت هم میخواید داشته باشی، به قول من دولت باید ملی و دموکراتیک باشه. خب این دولت ملی دموکراتیک یعنی چی؟ یعنی شرکت تمام مردم در سیستم اداره جامعه. کشور ایران هم که دیگه در هر شمس القمری میفهمی این کشور چند ملیتیه دیگه ما باید به زور به قول من قانع کنیم چند ملیتی. یعنی شما نمیفهمید، بنده میرم تبریز هیچ کلمه هیچ ترکی رو نمیفهمم، رو کورس نمیفهم، اصلا گنگم لالم. مثل که اومدم روز اول تو آلمان یا روز اول اومدم تو بلژیک نمیفهمم. خب چجوری میشه بگیم ما دوتا یکی می نگاه به خودت بکن، یکی نگاه به اون بکن؟ نمیفهمی آقا. اون زبان داره برای خودش، خب باید حق داره با زبان خودش درس بخونه، به زبان خودش دانشگاه بره، به زبان خودش زندگی بکنه. خب اینو دیگه ازش محروم نکنید دیگه، اینم که محروم میکنید. بعد اون حق داره بگه آقا من اگر میخوام برم بجنگم برای دفاع از ما میهن چی به من میرسه؟ میگه تو برو بجنگ بمیر، ولی حق نداری در اداره سیستم کشور دخالت کنی. تو اصلا هیچ کاری حق نداری خودت به محرز رأی بذاری. نمونهش قاسملو و غنی بروریان به محضی که مردم کردستان انتخاب کردن، آقای ولی فقیه اینو چی کرد؟ رد صلاحیت کرد و لشکر کشی کرد به کردستان. یا آقای محمد قاضی رو محمد رضا شاه گرفت کشت دیگه. میگم شو تعارف نداریم که کشت، اومد تسلیم شد. آقای محمد رضا شاه اینو کشت، فرمان داد که اینو بکشید. هیچ کم نمیکنه دادگاه مستقل بود، دادگاه مستقل نبود، دادگاه نظامی بردن. فرمانده کل قوا آقای محمد رضا شاه، فرمانده کل قوا آقای محمد رضا شاه. خب این از اینش. از 32 بعدم که همین ما دیدیم، الانم که میبینیم نمایندگان مجلس همه فرمایشیه. پس برای این کشور به شیوه قرون وسطایی اداره میشه عزیزان من. ما باید این کشور رو از این وضعیت نجات بدیم، از جنگ داخلی نجات بدیم. الان جنگ داخلی آقایان چرا باور نمی کنید؟ عزیز 10 بار شما گفت آقا ما شما رو میبینیم وحشت میکنیم، شما رو میبینیم فکر میکنیم همین میخواید سر ما رو ببرید. این حق این مردم، این ترس قانونیه.
شما برید کردستان، من اون سالایی که کردستان بودم از 60 تا 67 هر 100 متر به 100 متر یه پایگاه نظامی بود. مثل که با قول معروف یک کشور اشغال کرده بودن و تو سر اون مردم میزدن. هر روز کردا که داشتن میرفتن یه بار بازجویی میشدن، برگشتن خونه یه بار بازجویی میشدن. این واقعیت یا واقعیت، من دارم دروغ نمیگم. 60 تا 67 اینجوری بود. الان دیگه نمیدونم. خیلی خوب، الان هم که ما دیگه هر روز در تظاهرات کردستان میبینیم. زمان شام هم اینجوری بود. به زور ساواک، به زور ارتش مردم ساکت می‌کرد. به محضی که ساواک ریخت همه شهرهای ایران یک پارچه شعله آتش شدن. کردستان اصلا دیگه مردم کردستان وقتی بیرون اومدن به نمایندگان خودشون رای دادن. آقا مردم کرد نمیخوان آقای گل شیفته یا علیرضا یکتا رو نماینده خودش بدن. کی رو باید ببینن؟ نه نمیخواد. میخوان از خودشون نماینده داشته باشن. حق ندارن. حتی باید تو انتخاب بکنی براش. اگه تو انتخاب نکنی مردم انتخاب بکنن، از کشور بیرونش میکنی، میکشیش، اعدامش میکنی، شکنجهش میکنی. وقتی اینا رو قبول داری، خب دیگه با من چرا داری صحبت میکنی؟ چرا می تو اتاقای ما؟ چرا میخوای با ما گفتگو بکنی؟ ما داریم اینجا بحث سیاسی میکنیم. ما بحث خوب بودن یا بد بودن این شخص یا اون شخص نمیگیم. بحث سر استبداد، دیکتاتوری، عدم اداره کشور به شکل شیوه مدرن. همین. ما طرفدار مقول یک نظام سیاسی هستیم که بر پایه سکولار دموکرات فدرال باشه. شما بر پایه استبداد میخواید کشور اداره کنید. شما میگید کردها حق ندارن. نه کردها حق دارن، اونها هم انسانن. ما همه رو برابر میدونیم. اگه برابرن، خب چرا زمان به زمان کردی تدریس نمیشه؟ اگه برابرن، چرا نمایندگان کردان هیچ وقت در مجلس ما حضور نداشتن؟ همش نمایندگان فرمایشی بود. همش نمایندگان فرمایشی بود. چرا این همه چیز میذاریم؟ فیلتر میذاریم. من رضا شاه همش فیلتر میذاش، خودش انتخاب میکرد. رضا شاه خودش انتخاب میکرد، تو سر نمایندگان میزد، مجلس میبست. اصلا یه کاری میکرد عجیب غریب. یه لومپن لات بود آقایان، تعارف هم دیگه نکنید. مثل خامنه‌ای یه لومپن، یه لاته. من رضا شاه هم همینجوری. مگه میشه تو یه نویسنده شاعر بکشی، زندان بفرستی؟ یعنی اصلا، یعنی آقا معذرت میخوام، راحت بگید. ما نباید به قول من به هیچ وجه از خودم در برابر شما دفاع نمیکنم. شما با ما بگید. شما ایران میان پرستید، پس این آقایانه که میلیاردها پول دزدیدن از کشور رفته، برید دنبال اونا دیگه. چرا اونا نمیگیرین؟ چرا به اونا فوش نمیدین؟ چرا به اونا توهین نمیکنین؟ آقا این پدر سوخته ثروت ملی برده کشور خارج. برو تو موناکو، برو تو موناکو قصر آقای خانم اشرف پرویری ببین. آقا 45 سال، 50 سال، 60 سال مرده، سنش یه روز کار نکرده. قربانت برم. خیلی چون حرفیه. من از 30 سال 40 سال تو آلمانم. صبح باید ساعت 6 بلند شم، سن 70 سالگی برم سر کار تا 6 بعد از ظهر، تا لقمه زندگیمو در بیارم. 60 سال اومده تو آمریکا، اصلا مثل که بالانس میزنه. زنکش هم ور میداره تو خیابونا، میاره فوش میده، میگه مرگ بر چپی و مجاهد، ای مرگ بر پدر تو، جد آباد تو. آقا ما دیگه تعارف با شما نمی کنیم. رو کراست. ما به شما پاسخ نمیدیم، شما پاسخ کنید. نه، ما دیگه نمیگیم بگیم آقا فدرالیسم اینه، فدرالیسم اینه. ما میگیم این کشور باید سکولار دموکرات فدرال باشه. راه دیگری نیست. همون جنگ داخلی رو ادامه بدید، بکشید، زندان ببرید، شکنجه بکنید، ولی سرانجام ما پیروز خواهیم شد. بدون تعارف پیروز خواهیم. همونجوری که اروپایی‌ها پیروز شدن، همونجوری که هند پیروز شد، ما پیروز خواهیم شد. شکست خوردگان شمایید. ننگ تاریخ شمایید که به قول معروف مدافع حکومت‌های استبدادی دیکتاتوری هستیم. نه آقا، ما دیگه در برابر شما تعارف نداریم. هی بگیم نه ما کشور ماست، همونجوری که ثروت دزدیدید میرید بیرون، این بارم میخواید به ثروت بدزدید، اجازه ورود به شما نخواهیم داد. رو کراست. هیچ توافقی هم با سلطنت طلبها و ایران شهری‌ها به قول معروف ولایت فقیه نداریم. نه اصلاح طلبش، نه به قول معروف چی میگم محافظه‌کارش. نه آقا، تمام شد. این کشور باید سکولار دموکرات فدرالی داره بشه. هیچ راهی نیست. سرتون رو بزنین به دیوار، خودتون رو بکشین، اصلا ارتش بیارین، ما رو تکه تکه بکنین، 100 بار ما رو بکشین، سرانجام ما پیروز خواهیم شد.
همونجوری که مردم ویتنام بر علیه آمریکا پیروز شدن، همونجوری که مردم الجزایر بر علیه فرانسه پیروز شدن، همونجور ما کمر دیکتاتورها رو خواهیم شکست تو ایران. ما ملاها رو به زوالدان تاریخ خواهیم فرستاد، تعرفا با این شکست نخواهیم. این سرنوشت جامعه آینده ایران. بدون مرگ ملا، بدون مرگ سلطنت طلبا، بدون مرگ ایران شهری ها، این کشور مدرنی نخواهد شد. این ستا دشمن خونی ما، هدفشون هم چه بابل بغارت ثروت ملی ایران. هیچ اون رضا شاه که سواد نداشت، اون محمد رضا شاه نمیدونست فردوسی کی، حافظ کی، سعدی کی. اون بقیه شو این رضا پهلوی هم که نمیدونه. خانومش هم که آدم بی سواد به قول عقب افتاده است. طرفدارانش هم که همه لات چاقو کشن. 4 تا طرفدارش بیاد همینجا. ببین تو هند نماینده مجلس بریم بخونین آقایان، باید تاریخ، جغرافیا، ادبیات کشورش بدون. شما نمایندگان سلطنت طلبا رو بیارین تو همین اتاق، هر کدامشون ادعا دارن، راجع به هر مقوله‌ای که مربوط به ایران و تاریخ ایران صحبت کن. اگر تونستن 10 دقیقه صحبت کنن، اگر تونستن 5 دقیقه صحبت کنن راجع به حافظ، راجع به سعدی، راجع به مولوی، راجع به اینا، ادبیات ایران دیگه، ستون فقرات ایران دیگه، ادبیات فارسی دیگه، بلد نیستن آقا. اینا فقط چه بلغار، دزدی، شکنجهگر شدن، آدم کشتن بلدن. فقط همین، هیچ کار دیگری برای نیستن. نه سواد سیاسی دارن، نه سواد به قول معروف اکادمیکه دارن، هیچی. من خواهش میکنم اگه کسی پیدا کرد 2 تا سلطنت طلب باسواد که راجع به تاریخ و ادبیات ایران بلد باشه، یه روز دعوت کنید تو همین اتاق، بیاد همینجا صحبت کن راجع به فردوسی، شاهنامه ها، راجع به شاهنامه که خیلی هم خودشون میگن ما بلدیم. باور بکن ما با 1000 نفر اینا نشستم، دیدم این اصلا لای شاهنامه رو باز نگردم، اصلا نمیدونن چیه، اصلا یه تیترش هم نخوندن، عقب افتادن. خب با اینا ما چیکار کنیم؟ لومپن لاتن آقا، رو کراست. میبخشید من اینقدر سریع شفاف صحبت میکنم، خیلی شفاف صحبت. سازمان های سیاسی بلدن، بله آقا، حزب توده ایران بلده، ادبیات بلده، مجاهدین ادبیات بلدن، فدایان ادبیات بلدن، کردها حزب دموکرات کردستان ابراهیم یونسی داشت، عزیز یوسفی داشت، محمد غازی داشت، مثلا کار ادبیات هرچی یاسمی داشت، خیلی داشتن، اصلا خیلی داشتن. بفرمایید آقای سلطان، 4 تا شاعر برام بیارید، 4 تا شاعر که ادبیات فارسی صحبت کرده باشه. شهریاره، هوشنگ ابتهاجه، اخوان ثالثه، نیماست، محمود دولت‌آبادیه، احمد دولت‌آبادیه، هوشنگ گلشریه، که اینا رو زندان کردین که شما چه در زمان شاه چه در زمان جمهوری اسلامی. خب کنشگران سیاسیتون کیه؟ زندان رفتن به خاطر آزادی، به خاطر حقوق انسانی، کدامشون؟ اگر رفتن از ما یکی رو نشون بدید. به جرم اینکه آدم کشتن، شکنجه کردن، اینا رو بردن زندان. تازه اونجا ما میگیم آقا زندان اعدام کردن هم قبول نداریم، دادگاه سالانه بذاریم اینا وکیل داشته باشه بیان اونجا صحبت بکنن. ولی واقعیت که اینا چون شکنجه آدم کشتن کاری نکردن، واقعا کاری نکردن. طرف میاد اینجا بگه رضا شاه آقا به قربانت برم، جدت برم، نه ساختمان سازی بود نه مهندسی بود. اون کار به قول مهندس دکتر منم بلد نیستم، من شغلم دبیری. به هیچ جای آقای مامور داشتن نمیتونست کار دبیری بکنه. من مدرسه معسل رو آموزش میدادم، نه آقای مامور داشت. اصلا مامور هیچ کاره بود، جلوی من میگیره، اصلا مزاحم من بود. من باید بهم میگه باید تو مدرسه بگی چی شاه خدا نه شاه خدا میهن یه همچی چیزی. یعنی اول باید شاه بگی، بعد بگی خدا، بعد بگی میهن سوم بود برای اینا. اینقدر این احمق بود. بابا رودکی 1200 سال پیشش نمیفته بوی جوی مولیا نهایتم. میدونین قضیه چیه؟ به خود سلطنت ما خود بچه های ایرانی نمیدونن این شعر چی بوده که اون همه از رادیو بوی جوی مولیا نهایتم، یاد یار مهربان نهایتم، میر ما هستو، بخارا آسمان ما سوی آسمان نهایتم.
میر کیه؟ میگه اصل کاری آسمانه. میر سر رسو بخارا بوستان، سر سوی بوستان آیدن. رودکی زن خود 200 سال پیش عقلش میرسید ولی هنوز در کودن ما نمیرسه. می نویسه شاه خدا میهن، یعنی میهن سومه، خاک تو سرتون. بعد میگن ما میهن پرستیم. حق داشت عزیز هرچی گفت، واقعا حق داشت. من دردش فهمیدم. رودکی 1200 سال پیش خجالتی داره، میگه شاه خدا میهن. اون میگه اول میهن، اول میهن. برید اون شعر بخونید، اون مال 1000 سال. حالا من راجع به فردوسی نمیگم، راجع به شاعران دیگر ایران نمیگم، راجع به آثار نیما و اینا نمیگم. کی رو زنده گذاشتن؟ به کی؟ کدام نویسنده شاعر زندان نرفت در این 100 سال اخیر؟ فرخ یزدی که کشت میشه، کشت، رضا شاه کشت. میرزاده عشقی رو تو وسط همدان گلوله زد. وقتی گفتن یه شاعری مرده، گفت ما 100 تا سرباز کشته میشه، حالا یه شاعر زپرتی هم مرد دیگه. همینجوری گفت. اصلا ملکه نمیفهمید. زنجیر پاره میکرد روز عاشورا، دست سینه ایران میانداخت. برید کتابای میرزاده عشقی رو بخونید، آقا تابلو سیاهش رو بخونید. برید کتابای فرخ یزدی رو بخونید، شعراشو. مملکت از سلام 4 طرف علیکم. بحر شکار، بحر این لقمه شیرین همه مشغول به کار. داد بیداد مگر ایران مرده. اون موقع گفت اینا دزدی دارن میکنن و به خاطر همین شعر فرخ یزدی رو برد تو زندان، اونجا کشت. میرزاده عشقی رو به خاطر تابلوی سیاهش کشته. دیدی من که راجع به زبان صحبت میکنه، مگه بی خود بود طرف بر بگره؟ اگر این بی پدر ملت ایران است و چنین پدر روح پدرش. نشه عارف قزوینی میگه، عارفی که همه میشناسیم دیگه، هنوزم به قول من شعراشو میخونیم. دادش در اومد گاگا این بی پدر ملت ایران است، بچینیم پدر روح پدرش. 3 نقطه گذاشت. خیلی خود دوستان زیاد صحبت کردم، بالاخره وعده‌مون کردیم بیایم از عزیز واقعا حق عزیزه. آخه عزیزی که شاعر، عزیزی که سعدی رو میشناسه، حافظ میشناسه، عزیزی که دائم میگه آقا این سرزمین منه، این کشور منه. طرف شما میخواید تزیه بشی؟ آخه بی خود عزیز ما این است. همون بحث فدرالیسم ما رو ادامه بدیم و خاطرجم باش. فردا روزهای دیگه هم ما ادامه خواهیم داد بحث فدرالیسم. و یقین هم داشته باشید این کشور سرانجام باید بدون چون چرا به شکل سکولار دموکرات فدرال اداره بشه. وگرنه جنگی که الان جنگ داخلی تو ایران، الان ما داریم با هم دیگه می جنگیم، جنگ داخلیه برای رهایی از جنگ داخلی و رسیدن به یک صلح، چاره غیر سکولار. جناب گلچین، شما مسئولیت اداره اتاق داشته باشین. خدا نیامرزت علی رضا. بسیار خب. آقای دادشاه فکر کنم صحبت نکردن. آقای دادشاه هستی شما؟ آقای دادشاه بلوچی هستی؟ آره من هستم، ببخشید من آره هستم، ولی من یه 5 دقیقه وقت می‌خوام. اوکی. آقای بهمن نادر، بسیار خب 5 دقیقه دیگه میام برمیگردیم. بعد از آقای بهمن برمیگردیم به شما. آقای بهمن نادر هستی؟ هستم ولی چیزی صحبت نمیخوام بکنم، فقط منم بالا به علیرضا یه فوشی بدم. آقای عزیز، رفت آقای عزیز.
عزیز فراری داده دیگه، عزیز که اونجاست، من اینجا هستم. رحمان هم پیش شماست، من به قول من اینجا هستم. رحمان جان باک خورد. یه 30 ثانیه چیزی میخوام بگم. جالبه تو دادگاه هم جمهوری اسلامی هم دادگاه شاه می نوشتن برای زندانی علیه امنیت کشور و همکاری با کشورهای بیگانه. امنیت ملی. اصلا من نمیدونم این از کجا آوردن اینا. یعنی عزیز امنیت کشور به هم زده بود. عزیز پول برداشت از کشور اومد بیرون. والا بلا من عزیز از نزدیک دیدم، این رحمانم از نزدیک دیدم. نمیدونم اگه خیلی پول دزدیدم به من یه مقدارم به من ندادن، من باید از اینا شکایت کنم. اونا هم باید از من شکایت کنم. بابا ما صبح تا غروب میریم کار. والا بلا زندگیمون هم مشخصه. ولی اتهامی که به ما میزنن یعنی اتهام نه، مت تو دادگاه نظامی، عین دادگاه انقلاب جمهوری اسلامی. 4 تا افسر قزمید نشسته بود اونجا. میاد عزیزم بیاد، جای تو خالی عزیز. مرسی. نه میدونی علیرضا جریان چیه؟ جریان اینه که یه طرف عکس رضا شاه رو برداشته، یه طرف عکس محمد رضا شاه، وسط هم خودش اومده اینجا میگه اگر فدرال بشه ایران تکه تکه میشه، اینا میرن. یعنی توهینی بالاتر از این که اینا میرن ایران تکه تکه میشه، ایران تجزیه میشه. کی تجزیهش میکنه؟ بلوچ‌ها. کی تجزیهش میکنه؟ کردها. آخه این حرفه آدم واقعا دیوانه میشه. بعد بنده تمام عمرم رفتم توی 5 سال که کار کردم توی ایران، رفتم 50 روستا رو رانندگی کردم، کتاب دادم به بچه ها. بعد اومده ملا اومده ما رو بیرون کرده، پدر اون ما رو رفته زندان کرده. اومدیم تو دوره خمینی این از کار بیرونمون کرده. رفتیم طلاهای زن بچه رو فروختیم، ملک میراث پدری اگه داشتیم فروختیم، ماشین زیر پا رو فروختیم. اومدیم توی خلیج فارس مسقط رانندگی کردیم. تا رانندگی کردیم شبا تو رودخانه، به شرافت ما شبا من شبها توی مسقط توی رودخانه خوابیدم، توی رودخانه. بعد کار گیر آوردم چی؟ با بنز 5 تن بلند شدم از مسقط رفتم دبی، فروخت و میوه و اینا رو می آوردم 4 صبح می رسوندم توی مسقط. طرف بلند شده اومده بدون اینکه یک کرون از آقا چی آدم بگه 62 میلیون دلار رو برداشته اومده دزدیده اومده این عکسش زده اینجا میخوام بیارم شاش کنم. انگار مثلا ما رو گاو زاییده، ایشون تخم طلایی بوده. عزیز ببین قربان دارم، از زندان بگو، از حکم اعدامت بگو، اون مجاهد رو بگو، بچه های مجاهد بگو، بچه های تودی رو بگو. بابا آقا چی بگه آدم؟ ببین اینا آقا طرف رفته بهترین کارش این بوده که فروغی رو که رفته حکمت فلسفه رو نوشته و زندان کرده، پسر 36 ساله وزیر امور خارجه رو برداشته با چاقو کشته بدون محاکمه. مصدق بزرگ رو برداشته محاکمه دادگاه نظامی برده، میگه دوباره میری شاش میکنیم، دوباره پسرش میبری شاه میکنیم. آخه بابا یه چیزی انصاف هم خوب چیزی خدا وکیلی. اون وقت میگه من حقوق بشری هم هستم، من ایران هم دوست، حالا جالب ایران هم دوست دارم ولی همه ایران دوستا رو میکشن. آقا عزیز شما اینا هم میخواد ایران رو تقسیم بکنید. قربان دارم این پدر سوخته میخوان ایران تجزیه کنن، اینا وطن فروش، اینا میخوان ایران تجزیه کنن. جدی میگم عزیز، اینا وطن فروشن، اینا قصد تجزیه ایران دارن. خیلی عجیبه ما علیه اینا باید واقعا، بشین دادگاه الهی انسانهایی شکایت میبینیم کنیم. آدم واقعا دق میکنه. آقا این ایران گل و بلبله، کی میخواد از ایران بره بیرون؟ چرا میخوان این وطن به این زیبایی عزیز رو میخوان جان اینا خرابش بکنن؟ عزیز اونا میخوان از ایران برن بیرون، اونا میخوان ایران تجزیه کنن، اونا دارن ثروت ایران میدزدن. این پدر سوخته دزدن، این پدر سوخته میهم فروشن، اینا با بیگانگان همکاری میکنن.
ما کجا کاری که اینا هم چرا ما خودمون موضع دفاعی قراریم؟ نه آقا ما از این موضع ما حمله است. هر سرکردن هر ایران شهری هر ولایت فقیه بیاد ما به اینا میگیم خائن به مملکت، دزد ثروت ملی ایران، آدم کش و قاتل جوانان ایران. تمام شده رفت دیگه، بحثی نداری. سلام آقای عزیز. توقع پیدا کن؟ هر کاری که آرمان داره بلکه مثل که باز جوانه دیوانه اسم منتانه روی سلام به تمام آقایان آقا خانم هایی که تشریف دارن ملیت های ما ایرانی هست و سرازی باتری که تلفون هم تمام الان خاموش میشه. ببخشید من بعدا میام باید این رو خاموش کنم. مرسی. چون وقت نیست خب این چارجش تموم شده. مرسی. جناب بهمن جان هستی شما؟ بهمن عزیز، رفیق بهمن. بله عزیز بله جانم. بفرمایید. والا آخه چی میگم، همه حرفا رو زده شده دیگه، تکرار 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 فقط ملال آوره. منتها یه چیزی هست، ببینید مشکل میدونید کجاست از نظر من؟ مشکل اینجاست که ما مسئله انسان را یک دید و یک تعریف درست ازش نداریم. ما اگر تعریف درستی از انسان داشته باشیم باید بپذیریم که همه انسانی و از حقوق برابر باید برخوردار باشیم. ولی وقتی این درک رو نداشتیم بعضی ها انسان تر میشه و حقوقی بالاتر خواهند داشت. بحثی که اینجا وجود داره بحث این نوع شکل حکومتیه و یک پیشنهاده که یک سری آدم ها اینو بهتر تشخیص میدن، استدلالی هم دارن براش. این نیست که این آیت از آسمان افتاده است، نه، تجارب جامعه بشری تاکنون در مورد نظام سیاسی که میخواهد از حقوق و برابری انسانها در مقابل قانون مبتنی بر اعلامیه جهانی حقوق بشر دفاع کند، تا کنون دستاوردش این بوده است: سیستمی به نام فدرال. حال اینکه این سیستم در آینده تکامل جامعه بشری باز هم پاسخگو باشد یا نباشد هیچ کس این را نمی‌داند، ولی تاکنون این است. و ما وقتی هم نگاه جهان معاصر می‌کنیم، پیشرفته ترین کشورها
از این سیستم استفاده میکنند و این سیستم حاکم است بر اتخاذ سیاست‌های آن کشور در مورد حق و حقوق انسان‌های مقیم در آنجا. حال دوستانی کسانی دیگری هستند که نوع دیگری را مطرح میکنند. یک نوعش حکومت‌های فردی است که یک نفر در اون بالا بنشیند و برای دیگران، برای همگان تعیین تکلیف بنماید. حال این یک نفر اون قدرت را از کجا گرفته؟ این چیزی که این آقایون سلطان و خانمای سلطنت طلب مطرح میکنن، این آقا این قدرتش را از این که از پدرش گرفته، چون زاده آن پدر است، نه چون صلاحیت دارد. چون زاده آن پدر است، پس میبایستی حاکم بر سرنوشت 80 میلیون انسان باشد و آنچه را که خودش میخواهد انجام بدهد. این در دنیای مدرن و در دنیای امروزی یک مقدار من فکر میکنم خنده آور باشد. اگر چنانچه صلاحیت ها از تولد و زاده شدن از یک خانواده به من به ارث میرسد، واقعیتش اینه که نه با علم سازگاری دارد نه با عقل. من میتوانم پسر فلان عالم دینی باشم و حتی نماز خواندن هم بلد نباشم و میتوانم بچه یک روستایی ساده باشم و بسیار بسیار مسائل اساسی را درک بکنم، تحصیل بکنم و بتوانم پاسخگوی نیازهای جامعه بشری نیز حتی باشم در بعد تئوریک. حال شما این را بیایید مقایسه بکنید با این فکری که من میگم. فدرالیسم چیزی نیست، فقط تقسیم قدرت است، تقسیم قدرت مرکزی. و تجربه ما، تجربه جامعه ما در طی قرون این رو نشون میده که قدرت مرکزی متمرکز هیچگاه پاسخ ضرورت‌های یک زندگی انسانی برای مردمان مقیم در این کشور نبوده است. زندان و شکنجه و درب دری و فقر و فلاکتی که همه شاهد آن بودیم. در روستاهای ایران مردمانش، در بسیاری از روستاها من شاهدم، مردمانش توالت نداشتن، میرفتن. ما یه اصطلاحی داشتیم بهش میگفتیم برو توالت صحرایی، یعنی برو تو اون صحرا. در حالی که کشوری که زیر دست این آقایان بود یکی از ثروتمندترین کشورهای جهان مثلا به شمار می آمد. این هاست که بایستی این آقایان باید بیان به اینها پاسخ بدن، نه اینکه خدمات کرد. مثلا خدماتشون چیه؟ اینها نمیدانند که جامعه انسانی وارد مرحله مدرنیسم شد در نزدیک 200 سال پیش و با خودش حرکت تکاملی جامعه اجزایش را با خودش همراه میکند. وقتی که انقلاب صنعتی در انگلیس شد، جامعه جهانی رفت به طرف نظام دیگری و اون نظام دیگری اقتضا می کرد که برای مدیریت جامعه مدیر داشته باشد
و این مدیرها در دانشگاه ها ساخته می شدند. لذا بایستی دانشگاه بزنه، چون مکتبخانه دیگه پاسخ مدیریت جامعه مدرن را نمیدهد. حال ما این را بیاییم بنویسیم به پای یک نفر، یا مثلا صنعت مدرن میاد تو جامعه جهانی، خب ما باید ازش بهره برداری بکنیم، البته نه به این نوعی که اینها ازش بهره برداری کردن. حال ما این را بنویسیم به پای، یعنی ما تکامل جامعه بشری را به پای یک نفر می نویسیم. این یعنی من از کلمات استفاده نمی کنم که سوء تعریف شه، ولی واقعا متاسفم باید بگم این یعنی بیخردی محض که تو تکامل جامعه بشری رو به اسم یک نفر بنویسی. خلاصه این که آن چیزی که امروز تجربه شده در جهان و برای کشور ما با این رنگارنگی که وجود داره ما فکر میکنیم که درست است و پیشنهاد میکنیم، تقسیم قدرت است در شکل یک نظام حکومتی، یک نظام سیاسی به اسم فدرالیسم و با تعریف خاصی که از فدرالیسم شده و در جهان تعریفی دقیق است، علمی است و و در شرایط مشخص کشورها میتواند تا حدودی اشکال مختلفی هم به خودش بگیرد. ما وقتی پذیرفتیم باید قدرت تقسیم بشود، حال یک خصوصیت جامعه ما دارد. فدرالیسم که من ازش دفاع میکنم فدرالیسم استانیه، ولی یک خصوصیت در جامعه ایران داره دست هیچ کس نیست. همین این در جاهایی همگام است با فدرالیسم ملیتی. چرا که مثلا شما بخواید به استان فرض میکنیم بلوچستان به عنوان یک استان در آنجا بشود یکی از استانهای فدرال. خب ساخت جغرافیایی جامعه ما این است که آنها همه بلوچ هست، یا در کردستان همچنین، یا در ترکمن صحرا همچنین. ولی تعریف فدرالیسم که من ازش دفاع میکنم فدرالیسم استانی است که قدرت بین استانهای مختلف تقسیم شود تا دیگر شاهد این نباشیم که در یک جا انقدر ثروت ریخته در یک بخش از یک شهر، فقط یک بخشش، نه جنوب تهران نمیگم، انقدر ثروت در شمال تهران ریخته که دارن بالا میارن. و در بلوچستان کتابی میخوندم نوشته بود، رفتیم اونجا، اسم خوبی هم داره، حالا حافظم یاری نمیکنه اسم کتابم بهتون بگم. رفتیم مدرسه، گفتیم بچه ها کو؟ گفت رفتن چرا، یعنی رفتن از بیابان علف جمع کنن و بخورن، هم گیاهان خوردنی البته، توجه میکنیم. ولی بچه فلان آقا در شمال شهر تهران فقط پول کیف مدرسه به اندازه حقوق 3 ماهه کارگر یک خانواده کارگری است. ببخشید زیاد چربریختم. آقای عزیز مایکت بازه ولی صدایی نمیاد، نمیدونم جریان چیه. آقای گوشینفر اصلا صدای من داشت یا من داشتم برای خودم حرف زدم؟ نه صدای شما می اومد ولی کاملا مفهوم بود. آقای عزیز مایکش بازه ولی صدایی نمیاد، من نمیدونم جریان چیه. صدای تو رو میشه گوش نکرد.
بهمن جان صداد ملکوتی بود، ما هم گوش کردیم. اتفاقا من و پوریا با هم گوش کردیم. که ثروت و پول و امکانات میاد میره برای زعفرانیه و کامرانیه و قصر فلان و کاخ فلان و حاج آقا فلانی دیدید دیروز توی ونکوور واسه خودش داشت با خانم بچه ها میرفت، پاسپورت اسرائیلی یا کانادایی دستشه، میرن میان کیف دنیا رو میکنن، با هم دیگه لواط میکنن، با جناقه میپره رو با جناقه، نمیدونم بچه ها رو میگیرن تجاوز میکنن، سرشون گرمه، به این میگن اسلام عزیزان. و آمادن اگر یه موقعی شما مثلا خواستید اعتراض کنید یه گلوله تو مغزتون بزنن. این کل ایران و ایرانی خواهد بود از 1402 به این طرف، برای اینکه خوب متوجه بشید که چه خبره. ببین یه مقام دولتی اومده گفته که چون الان تصاویر داره میاد همینجور سراسر مملکت مردم بدبخت وایسادن تو، بفرمایید ببینید تصاویری از صف کیلومتری مقابل جایگاه‌های سوخت در بوکان، مردم همینجور از زاهدان گرفته تا کردستان همینجور وایسادن تو صف، 2 لیتر بنزین و اینا. یه مقام دولتی اومد گفته آقا دیگه پول نداریم بنزین وارد بکنیم، منتظر بنزین نباشید زیاد. بنزین برای چی تونه؟ تمام مملکت ببینید آتش سوزی در خیابان امام رضا، همینجور روزانه خبر در مورد اینکه ساختمون‌ها، کارگاه‌ها، پالایشگاه‌ها، نیروگاه‌ها دارن میسوزن روزانه، چندین و چند مورد. حالا من اصلا نمیدونم موردی داره ما بشینیم وقت بذاریم برای شما توضیح بدیم که کجا داره میسوزه و کجا نمیسوزه. حالا میخوام این رو بگم که با در نظر گرفتن اتفاقاتی که داره میفته شما خودتون میتونید حدس بزنید که دوران 1402 دوران ورود به جهنمیه که جمهوری اسلامی براتون تدارک دیده. و این جهنم اگر برنامه کاوه آهنگر فردا رو بشنوید میبینید که این جهنم، این چیزی که الان دارید در کنار اون چیزی که قراره تا چند ماه دیگه بهش برسید هنوز بهشته. مردم از تشنگی، گرسنگی، بی بنزینی، بی برقی و اینا دارن میمیرن، سرشون میزنن، خودکشی میکنن و این در کنار اون چیزی که در راه هستش بهشت است. بنابراین خودتون رو آماده بکنید برای خروج از بهشت و حرکت به سوی جهنمی که نظام تدارک دیده. این چند تا زندانی گل بلبل که برن خونشون خواهید دید که اتفاقات بزرگی در راه هست برای شما.
برادران تلاویوی واشنگتنی چیز گنده آماده کردن. اگر بخواید بدونید چیه، برنامه فردا، برنامه کاوه آهنگر رو عزیزان تماشا بفرمایید. براتون بر اساس اخبار و گزارش‌ها توضیح خواهم داد که به قول علما سر گنده قضیه هنوز زیر لحاف آخونده. ای وای به روزگار، با ما باشید. از ایجاد کیاس، وحشت، پنیک، هراس جلوگیری بکنن. اعداد در مورد تاریخ و غیر و ذالک و اینا روش حساب نکنید. اتفاقات بسیار بدی در بازه‌های بسیار کوتاه در راه. اینو فردا با هم باز میکنیم. بیننده این برنامه باشید. مهمه و میخوایم ببینیم که این وجه استثنایی که برای ایران قائل میشن از چی ناشی میشه. با ما باشید. دانش و اینها و یهو میبینید خودشونو از زیر قید و بند استثمار و استحمار سیستم خواستن خودشون راحت بکنن. بعد اون طبقه بالا که به عنوان لاشخور نشسته داره این پایینیا رو غارت میکنه، چیکار بکنه؟ اون بالا چیزی که احتیاج داره یه مش به قول معروف انسانهای مطیع و تابع و رام احتیاج داره. دوسیل باشن، به قول معروف آدم‌هایی که حرف گوش کنن. چجوری آدم ها حرف گوش کن میشن؟ زمانی که اومدی در ذهنشون یه چیزی رو انقدر اهمیت دادی و بزرگ کردی که تبعیت کردن از اون براشون عادی باشه. اصلا مذهب یه مرحله جلوتر هم میره، میگه تو از این منبع تبعیت بکنی عادی که هیچی، فوق‌العاده است. میدونی چرا؟ چون بعدا میبرم بهت حوری میدم، مثلا میبرم تو بهشت. تو اینجا مثل بره منو دنبال کن، هرچی میگم انجام بده، اجازه بده حاصل کارت رو بگیرم، استثمارت کنم، بچاپمت، غارتت بکنم، دخترای 8 سالت رو به ازدواج خودم در بیارم، پسرات رو مورد تجاوز بدم تو کلاس قرآن، عرض کنم هست و نیستتو ببرم، به من خمس بده، زکات بده، نمیدونم کار کن، نوکری کن، مریضم شدی بگو خدا خود شفا بده و اینا. بعدش هم لشتو یه جوری ببرن زیر خاک دفن بکنن که گندش منو خفه نکنه، من این بالا به شکم و زیر شکمم برسم. این کل سیستم چیزی که بهش سیستم طبقاتی میگن در طول این چند هزار سال گذشته تاریخ. بنابراین مذهب ابزاریه که طبقه حاکم مورد استفاده قرار میده که بتونه توده ها رو رام بکنه. توده ها رو اصطلاحاً در علوم اجتماعی میگن خر بکنه، خرشون بکنه، گولشون بزنه و بیاره تبدیلشون بکنه به کسانی که بشه سوارشون شد. این کلمه که میگفتن توده ها رو خر بکن به معنی این بودش که خر دیدید طفلک حیوانیه، از بچگی میبینه ننه باباشو یاد میگیره که من باید برم اونجا یه پالون بندازم روم سوارم بشم، منم هی ببرم و بیارم، بار ببرم، آدم ببرم و اینها. خب ما چیکار میکنیم در سیستم طبقاتی؟ همون کار خر میکنیم دیگه. 30 سال 40 سال خدمت میکنیم بهش، کار میکنیم، بچه درست میکنیم یعنی جفتگیری میکنیم مثل جناب اولاق به طور مثال. عرض کنم بچه ها رو تربیت میکنیم یعنی دوباره جانشین برای خودمون که کمرمون زیر بار چیز داره خم میشه و اینا باید بندازنمون یه گوشه‌ای بکشنمون ببرن دفنمون بکنن، بچه بیا جایگزین بشه. عرض کنم سواری میده، همه این کارا رو که اون طفلک اولاق میکنه ما هم میکنیم دیگه. کار مذهب تبدیل انسان به اولاق هست. مذاهب ابراهیمی ساخته و پرداخته شدن برای این جنبه اهانت و این حرفا نداره ها. نگاه بکنید میبینید مکانیزم 99% شباهت داره. زندگی انسان مذهبی در نظام طبقاتی 99% شباهت داره به زندگی اولاقی که داره هر روز برای 30 سال مورد استثمار قرار میگیره. تفاوتش فقط اینه که اون طفلک 4 پا داره، ما 2 پا داریم، یه ذره گوشاش ظاهرا بلندتر است. اصل قضیه همینه. حالا ممکنه یه کسی اینو میشنوه بگه چقدر داره اهانت میکنه و فلان حرفا، ولی مزخرفات اهانت و توهین و فلان احترام به عقاید و اینا رو خود این شل ناموسا درست کردن که بتونن اون کثافت مذهبشون رو محافظت بکنن. کسی بهش دست نزنه، کسی خواست دست بزنه برن بزننش، بکشنش. محاربه سلمان رشدیه بریم بزنیم بکشیمش، کسرویه بریم یه گلوله تو مغزش بزنیم.
این داستانا رو برای این ساختن. حالا شما وقتی که دوستان آقای عزیز توی بک چنل بر من نوشتن که یه مشکلی پیش اومده، روم رو باید ببندن و دوباره باز بکنن، چون مثلا که خودشون الان اصلا نمیتونن صحبت بکنن. یعنی که روم بسته میشه ولی دوباره باز میشه.